2 ساعت می شد که از خواب برخاسته بود، اما همچنان زیر لحاف پر قویش دراز کشیده و گوش به صداهای بیشماری سپرده بود که فقط در استانبول شنیده می شد و در همان حال داشت به شکلی بسیار دقیق در ذهنش مانیفست نهیلیستی شخصی خود را می نوشت. بند اول: اگر دلیلی برای دوست داشتن زندگیت آنطور که اکنون می‌گذرد نداری، نشان نده که انگار زندگی کنونیت را دوست داری. در مورد این تز مدتها فکر کرد و تشخیص داد که می‌تواند آن را در مانیفست خود بگنجاند. وقتی که خواست برود سراغ بند دوم، یکی در خیابان محکم روی ترمز کوبید. بعد صدای راننده به گوش رسید که داشت با فحش و فلاکت حنجره‌اش را پاره می کرد. مخاطب آبری بود که یک دفعه پریده بود وسط خیابان و به چراغ قرمز سر 4 راه هم توجه نکرده بود. راننده آنقدر فریاد کشید تا صدایش در میان همهمه شهر گم شد. بند دوم: اکثریت قاطع مردم فکر نمی کنند و آنهایی که فکر می کنند هیچ وقت جزئی از اکثریت قاطع مردم نمی شوند. پس انتخاب کن که جزو کدام دسته ای. بند سوم: اگر نمی توانی انتخاب کنی، فقط زنده باش، مثل یک قارچ یا یک گیاه. نمیتوانم تصور کنم که تو هنوز درست در حالت نیم ساعت پیشت دراز کشیده ای. آخر چه از جان رخت خواب میخواهی دختر تنبل؟ خاله بانو بدون آنکه نیازی به در زدن احساس کند سرش را کرده بود توی اتاق. امروز روسری بسیار جالبی به رنگ سرخ پررنگ بر سر داشت که از دور میشد او را به جای یک گوجه فرنگی رسیده عظیم گرفت. ما یک سماور را به انتظار شاهزاده خانم خالی کردیم. دیگر از رخت خواب بیا بیرون. بوی سجک سرخ کرده به مشامت نخورد؟ گرسنه نیستی دختر؟ خاله بدون آنکه منتظر جواب بماند در را دوباره محکم بست. آسیا زیر لبی چیزی گفت و لحاف را تا بالای گوشش کشید و غلط زد به آن طرف. بند 4: سؤالی را که پاسخش برایت اهمیتی ندارد مطرح نکن. در میان شلوغی‌های همیشگی صبحانه آخر هفته می توانست بشنود که چطور آب جوش از شیر باریک سماور جاری است. چطور 7 تخم مرغ در میان دیگ سوپ در جوش و خروشند. سجک در تابه جلز و ولز می کند و کسی با کانال‌های تلویزیون ور می رود. از کارتون گرفته تا موزیک ویدیوهای پاپ و اخبار داخلی و خارجی. ننه کلثوم مسئول سماور بود و خاله بانو مأمور سرخ کردن سجک. اشتهای بی‌نظیرش پس از 40 روز عزلت‌گزینی موفقیت آمیز که او را به مقام پیشگویی رساند دوباره بازگشته بود. آسیا این را هم می‌دانست که خاله فریده به این دلیل سرگرم بازی با کانال‌های تلویزیون است و نمی‌تواند تصمیم بگیرد که کدامشان را تماشا کند، چون در سرزمین شیزوفرنی پارانویا برای همه اینها در یک زمان جای کافی وجود داشت. از کارتون گرفته تا موزیک و اخبار. درست همانطور که در زندگی آرزویش این بود که وظایف متعددی را با هم به عهده بگیرد و البته هیچ کدامشان را به پایان نمی رساند. بند 5: وقتی که دلیل یا توان کافی برای به انجام رساندن کاری را در خود نمی بینی، هنر شدن را بیاموز. بند 6: وقتی دلیل و یا توان کافی برای شدن در خود نمی بینی، فقط باش. آسیا! در باز شد و خاله زلیحا خودش را انداخت داخل اتاق. چشمان سبزش مثل 2 نگین گرد یشم می درخشیدند.
چند قاصد دیگر باید روانه کنیم تا بیای کنار ما بشینی؟ بند 7. اگر دلیل و یا توان کافی برای بودن نداری، فقط طاقت بیاور. آسیا، چه کار داری؟ سر آسیا با موهای سیاه فرفری پرکلاغی پیدا شد. در حال بیرون آمدن از رخت خواب، لگدی به دمپایی بنفشش که کنار تخت بود زد. یک لنگه از زیر دستش در رفت، ولی موفق شد که لنگه بعدی را وسط میز آرایش شوت کند. دمپایی خورد به آینه و از آنجا مثل یک چتر نجات چرخ زنان آمد و نشست روی زمین. بعد هم شلوار پیژامای خوابش را به شکلی مضحک چنان بالا کشید که نشد آن تأثیر دراماتیکی که می‌خواست بگذارد به دست آید. ای خداهای من! یعنی من حتی صبح یکشنبه‌ام نمی‌توانم یک لحظه آرامش داشته باشم؟ خاله زلیحا بعد از این که با نگرانی پرواز دمپایی را دنبال کرد گفت: متاسفانه در این دنیای بزرگ لحظه‌ای که 2 ساعت طول بکشد وجود ندارد. چرا اینقدر اعصاب مرا خراب می‌کنی؟ اگر این یکی از آن بحران‌های نوجوانی است که داری پشت سر می‌گذاری، باید به تو بگویم که 5 سال دیر کردی دختر خانم. حالا دیگر 19 سالت است. آسیا یک نفس گفت: دقیقاً همان سنی که تو مرا بدون داشتن شوهر پس انداختی. می‌دانست که نباید اینقدر بیرحم باشد، اما بود. خاله زلیحا دم در ایستاده و به آسیا خیره شده بود، مثل هنرمند سرخورده‌ای که تمام شب را نوشیده و به خلق یک اثر هنری پرداخته و بعد خوش و خرم به خواب رفته. اما ظهر روز بعد وقتی برخاسته و نتیجه کار را دیده، تازه فهمیده چه افتضاحی در عالم مستی به بار آورده است. انگار تازه فهمیده باشد چهره‌ای که مدتها به آن خیره شده در حقیقت عین خودش است. اینقدر شبیه و در عین حال یک انسان کاملا متفاوت. به نظر می رسید که دخترش از نظر شخصیت با او هیچ فرقی ندارد، اما ظاهرش هیچ به او شباهت ندارد. همان بی‌اعتمادی، عناد و تلخی که او هم وقتی همسن آسیا بود داشت، بدون آنکه بفهمد نقش همان وصله ناجور را که خودش در خانواده کازانچی داشت به دخترش داده بود. خوشبختانه هنوز به نظر نمی رسید که از زندگی خسته شده باشد یا وحشت وجودی آزارش دهد، اما میل به خراب کردن بنیادهای زندگی در او دیده می شد و جرقه‌ای از آن در چشمانش می درخشید. وسوسه شیرین نابود کردن خود که روشنفکران و مردان ملول و افسرده درگیرش هستند. در مورد ظاهر اما خاله زلیحا دقیقاً می دانست که هیچ شباهتی میانشان نیست. او زن زیبایی نبود و احتمالاً هیچ وقت هم نمی شد. نه اینکه چهره یا اندامش اشکالی داشته باشد. در اصل هر کدام از اجزای بدنش به تنهایی بی‌نقص بودند. قد و وزن مناسب، موهای فرفری مشکی، چانه قشنگ. اما در ترکیبشان اشکال وجود داشت. زشت نبود به هیچ وجه. یک زیبایی متوسط داشت که آدم می توانست با میل نگاهش کند، اما در خاطر نمی ماند. چهرهش چنان معمولی بود که خیلی ها همان بار اولی که او را می دیدند گمان می کردند قبلا هم با او برخورد داشتند. او به شکلی غیر عادی معمولی بود. نه زیبا بلکه ملوس بود. بالاترین تعریفی بود که می شنید. البته هیچ اشکالی نداشت، اما در این فصل از زندگی ملوس آخرین توصیفی بود که می شد در رابطه با او به کار برد و این به شدت آزارش می داد. 20 سال دیگر حتما بدنش را از منظری متفاوت می دید. آسیا به آن دسته از زنانی تعلق داشت که علیرغم زیبا نبودن در سنین نوجوانی
و جذاب نبودن در سنین جوانی به میان سالی که می رسیدند خیلی بهتر می شدند. البته اگر تا آن وقت دوام می آوردند. متاسفانه کوچکترین نشانه ای از ایمان در آسیا به چشم نمی خورد. او بدبین‌تر از آن بود که به رودخانه زمان اعتماد کند. درون او یک سر آتش بود، بدون کوچکترین اعتقادی به عدالت و نظم الهی. حتی در این زمینه فقط و فقط به مادرش شباهت داشت. با چنین شخصیت و روحیه‌ای او به هیچ وجه نمی‌توانست سرشار از صبر و اعتماد در انتظار روزی بنشیند که چهره و اندامش به نفعش عمل کنند. در حال حاضر خاله زلیخا می توانست به وضوح ببیند که اطلاع از پیکر معمولی و ملال‌آورش در کنار عوامل دیگر تیری است به قلب جوان دختر. ای کاش می توانست فقط به او بگوید که ظاهر زیبا فقط بدترین آدمها را جذب می کند. ای کاش فقط می توانست به او بگوید که چه شانسی است زیبا به دنیا نیامدن. که حالا مردان و زنان به او لطف بیشتری می کنند و زندگیش بدون امتیازی که اینطور در حسرتش است ساده تر، بسیار ساده تر خواهد گذشت. خاله زلیخا همچنان ساکت به سمت میز آرایش رفت. دمپایی را برداشت و گذاشت کنار آن لنگه دیگر جلوی پای لخت آسیا و بعد ایستاد روی دختر سرکشی که فوراً چانه را بالا داد و پشت را صاف کرد. درست مثل یک اسیر جنگی که ممکن است سلاحش را از دست بدهد ولی غرورش را هرگز. خاله زلیخا فرمان داد برویم. دختر و مادر پشت سر هم به سمت اتاق نشیمن حرکت کردند. صبحانه را از مدتها پیش بر میز کشویی چیده بودند. آسیا با تمام ترش رویی دید که میز وقتی اینطور تزیین می شود چقدر با فرش آجری زیر پا که پر از نقش‌های گل و گیاه بود همخوانی دارد. فرش و میز روی آن هر دو انگار یک طور تزیین شده بودند. زیتون سیاه بود، زیتون سبز پرشده با فلفل، پنیر گوسفندی، پنیر گیس بافت، پنیر بز، تخم مرغ پخته، عسل مومدار، خامه گاومیش، مربای خانگی زردآلو و توت، گوجه با نعنا و روغن زیتون و همه هم توی کاسه های چینی. بوی برک تازه از آشپزخانه می آمد. پنیر، اسفناج و کره و جعفری که همه با هم مخلوط شده بودند و در میان دو لایه نازک خمیر برشته می شدند. پتیت ما که در این فاصله 96 سالش شده بود در آن سوی میز نشسته بود و استکانی چای ظریفتر از خود در دست داشت. با قیافه‌ای سردرگم و پریشان به قناری که در قفس توی بالکن نشسته بود طوری نگاه می کرد انگار تازه متوجه وجود او شده است. شاید همینطور هم بود. او که دیگر مرحله 5 آلزایمر را پشت سر گذاشته بود کم کم آشناترین چهره‌ها و اتفاقات زندگی را هم با هم قاطی می کرد. هفته گذشته به عنوان مثال سر نماز عصر وقتی به سجده رفت حرکت بعدی را از یاد برد. کلماتی را که باید در نماز به کار می برد یک بار تبدیل به زنجیری از حروف شدند و همه با هم مثل 1000 پای پشمالو به راه افتادند. بعد از گذشت مدتی 1000 پا ایستاد. برگشت و انگار که پشت دیوار شیشه‌ای باشد دستی از دور برای پتیت ما تکان داد. پتیت ما سرگردان و گیج، چادر به سر و تسبیح کهربایی به دست آنقدر رو به قبله نشست تا بالاخره یک نفر وضعیتش را فهمید و کمکش کرد. وقتی که او را بر کاناپه نشاندند و سرش را بر بالین نرم گذاشتند با وحشت و سرگشتگی پرسید باقیش چه می شود؟ سر سجده باید گفت سبحان ربی اعلا، حداقل 3 بار.
من هم گفتم سبحان ربی اعلی، سبحان ربی اعلی، سبحان ربی اعلی. با عجله و بریده کلمات را تکرار می کرد. ولی خب بعد چی؟ باید چطور ادامه بدهم؟ خوشبختانه وقتی که پتیت ما سؤال را مطرح کرد، تصادفاً خاله زلیخا دم دست بود و چون او نماز را هم به اندازه دیگر وظایف مذهبی کلاً به جا نمی آورد، اصلاً نفهمید منظورش چیست. البته می‌خواست هر کاری از دستش برمی آید انجام دهد تا ترس پیرزن از میان برود. به همین دلیل قرآن را آورد و آنقدر ورق زد تا سوره‌ای پیدا کرد که به نظر می رسید کمی تسلی بخش است. ببین اینجا چه نوشته؟ وقتی که به نماز جمعه دعوت می شوید با عجله بروید و نمازتان را به جا بیاورید. وقتی که نماز به پایان رسید پراکنده شوید و به بخشش الهی ایمان داشته باشید و بسیار سپاس گویید تا خدا را توفیق یابید. معنی این حرفا چیست؟ پتیت ما پشت سر هم پلک میزد. حالا سرگشته تر از پیش بود. من فکر می کنم حالا که نماز را هر طور که بود تمام کردی دیگر نباید درباره‌اش فکر کنیم. اینجا درست همین را نوشته، نه؟ بیا پتیت ما، بیا پراکنده شو و با ما شام بخور. فکر خوبی بود. پتیت ما نگرانی را برای جمله فراموش شده را کنار گذاشت و خوش و خرم با آنها شام خورد. اما ماجراهای این چنینی داشت پشت سر هم تکرار می شد. غالباً دیده می شد که او سرگشته و در خود فرو رفته است، چون ساده ترین چیزها را از یاد می برد. مثلا کیست؟ در چه زمانی هستند؟ چند شنبه است و این بیگانگان که با آنها دور میز نشسته و شام می خورد چه کسانی هستند؟ اما اوقاتی هم بود که به زحمت می شد باور کرد بیمار است، چون حافظش درست مثل یک جام ونیزی تازه جلا داده شده شفاف بود. امروز نمی شد چنین نظری داد. هنوز نمی شد. آسیا بانگ زد. صبح بخیر پتیت ما. البته بعد از این که خلاصه دست و صورتش را شسته و دندانش را مسواک زده بود و داشت با پاهای بنفشش سلانه به سمت میز صبحانه می رفت. خم شد و ماچ آبداری به گونه پیرزن گذاشت. از دوران کودکی پتیت ما جای خاصی در قلب آسیا داشت. خیلی به او علاقه‌مند بود. برخلاف خیلی از افراد، خانواده پتیت ما توانایی دوست داشتن بدون خفه کردن را داشت. غر نمی زد. هیچ وقت ایرادگیر و ترش رو نبود. مراقبت و مواظبتش رنگی از ادعای مالکیت نداشت. هرچند یک بار چند دانه گندم تبرک شده می‌گذاشت توی کیف آسیا تا او را از چشم بد حفظ کند. تا روزی که بیماریش آشکار شد، در کنار مبارزه با چشم بد، کاری که بهتر و بیشتر از همه می‌کرد خنده بود. پیشترها او و آسیا خیلی با هم می‌خندیدند. پتیت ما با موجی تمام نشدنی از خنده‌های ملیح و کوتاه و آسیا با فوران تیز و زنگدار. حالا دیگر آسیا نگران سلامتی مادر بزرگ بود، ولی در این حال سرزمین خودمختار فراموشی را که او در آن به راه خود می رفت پذیرفته بود. آخر پیرزن هم از همان خودمختاری دائم برخوردار بود و هرچه از آنها دورتر می شد آسیا خود را به او نزدیکتر احساس می کرد. صبح بخیر نواده خوشگل من. پاسخ پتیت ما همه را تحت تأثیر حافظش قرار داد. خاله فریده کنترل به دست در میان برنامه‌ها می‌گشت. بدون اینکه هیچ کدامشان را نگاه کند گفت: بالاخره شاهزاده خانم تنبل ما بیدار شد. با این که رد پایی از سرزنش در لحنش بود ولی دوستانه گفت. امروز صبح موهایش را بلند مایل به خاکستری کرده بود. در این فاصله دیگر آسیا می دانست که تغییر رنگ مو
نشانه یک تغییر رادیکال در حال و احوال اوست. به دنبال رد پایی از جنون در او میگشت. اما غیر از این که به شدت جلب تلویزیون شده و با لذت به تماشای خواننده پاپ بسیار بی استعدادی نشسته بود، چیز دیگری کشف نکرد. باید آماده شوی. میدانی که امروز مهمانمان میرسد. این را خاله بانو وقتی که خوش و خرم از رساندن سهمیه نشاسته به بدن با یک سینی پر از بورک وارد اتاق میشد گفت: پیش از رسیدنش باید خانه را مرتب کنیم. آسیا همانطور که سعی می‌کرد سلطان پنجم را با پا از شیر سماور دور کند، برای خودش چای داغی ریخت و آرام پرسید: چرا برای آمدن یک دختر آمریکایی اینطور دست پاچه شده اید؟ لبی به چای زد و فوری صورتش را در هم کشید و دنبال ظرف قند گشت و 1، 2، 4 حبه قند راهی همان استکان کوچک شد. منظورت از این که چرا دست پاچه ایم چیست؟ مهمان ماست، دارد از آن طرف کره زمین می آید. خاله فریده دستهایش را باز کرد تا نشان بدهد که کجا و در چه فاصله آن طرف کره زمین قرار دارد. صدایش با تصور کره زمین از فرط هیجان زنگدار شده بود. احساس می‌کرد نقشه جهان را با تمام جریانات هوایی و دریاییش جلوی چشم دارد. آخرین بار این نقشه را روی کاغذ وقتی در دبیرستان بود دید. کسی نمی‌دانست که او نقشه را با تمام جزئیات به خاطر سپرده، با همان شفافیت روز اولی که آن را کشف کرد. ننه کلثوم که هنوز با سرسختی داشت ثابت می‌کرد شایستگی این را دارد که در زندگی قبلی ایوان مخوف بوده باشد، حرفشان را قطع کرد و گفت: مهمتر از همه این است که مهمان را دایی‌ات فرستاده. دایی من؟ کدام دایی؟ همان که تا امروز ندیدمش؟ آسیا چایش را امتحان کرد و دید که هنوز تلخ است. 1 حبه قند دیگر هم در آن انداخت. آهای ملت، چشمهایتان را باز کنید. مردی که همه از آن حرف میزنید از وقتی که پایش به آمریکا رسیده 1 بار هم برای دیدار ما نیامده است. تنها دلیلی که برای زنده بودن او در دست است کارت پستال هایی است که گاه و بیگاه از مناظر آریزونا برایمان میفرستد. آسیا با چشمانی خشمگین ادامه داد: کاکتوس در زیر نور آفتاب، کاکتوس در سایه، کاکتوس با گل بنفش، کاکتوس با پرنده سرخ. این آدم حتی زحمت فرستادن 1 نوع کارت پستال دیگر را هم به خود نمی دهد. خاله فریده که می‌خواست جانب عدالت را نگه دارد گفت: عکس زنش را هم می‌فرستد. این عکس‌ها که کلاً اهمیتی ندارند. 1 زن بلوند چاق جلوی خانه آجریش که البته ما را تا به حال به آن دعوت نکرده است. زن بلوند چاق که زیر 1 کلاه مکزیکی لبخند میزند. زن بلوند چاق که در حال درست کردن پنکیک در آشپزخانه لبخند میزند. خسته نشدید از بس هر ماه عکس 1 آدم ناشناس را برایتان فرستاد؟ اصلاً چرا مرتب لبخند میزند؟ خدای من، ما این زن را تا به حال از نزدیک ندیده ایم. آسیا چای را سر کشید، هرچند هنوز داغ بود. خاله فریده تذکر داد: مسافرت امنیت ندارد. همه جاده ها پر از خطر است. هواپیماها دزدیده می شوند، ماشین ها تصادف می کنند، حتی قطار هم از خط خارج می شود. همین دیروز در ساحل دریای اژه 8 نفر در تصادف رانندگی کشته شدند. عاجز از نگاه کردن در چشم طرف مقابل آنقدر چشم گرداند تا بالاخره روی 1 زیتون سیاه توی بشقاب ثابت ماند.
همیشه وقتی خاله فریده اخبار وحشتناک صفحه حوادث روزنامه را بازگو می کرد، سکوتی سنگین برقرار می شد. این بار هم همین شد. در این سکوت ننه کلثوم چهره در هم کشید. نگران این بود که تنها پسرش اینطور خار و خفیف شده است. خاله بانو با ریشه شالش بازی می کرد. خاله فریده سعی می کرد به یاد بیاورد که کایوت چه جانوری است. اما 24 سال تدریس او را در پاسخ دادن قوی و در پرسش به همان اندازه ضعیف کرده بود. پتیتما از جویدن تکه آخر سوجوک در بشقابش دست کشید. خاله فریده سعی کرد چند تصادف دیگر را هم که درباره‌اش خوانده بود به خاطر بیاورد، اما به جای اتفاقات وحشتناک، کلاه مکزیکی آبی آسمانی را که زن مصطفی در یکی از عکس‌ها به سر داشت به خاطر بیاورد. اگر در استانبول از این کلاه‌ها پیدا می‌شد، او شب و روز آن را از سرش بر نمی داشت. در این اوضاع کسی ندید که چهره خاله زلیحا یک دفعه غمگین شد. آسیا با تأکید گفت: ما باید با حقیقت روبرو بشویم. در طی همه این سالها شما دایی مصطفی را به عنوان تنها پسر خانواده پرستیدید، ولی او همین که از قفس پرید همه تان را فراموش کرد. یعنی روشن نیست که این مرد کوچکترین اهمیتی به خانواده‌اش نمی‌دهد؟ پس چرا باید برای ما مهم باشد؟ ننه کلثوم حرفش را قطع کرد. بچه 1000 تا کار دارد. در اصل او تک پسرش را به همه دخترانش ترجیح میداد. خارج زندگی کردن که به این آسانی ها نیست. خیلی دور است. آسیا گفت: معلوم است که خیلی دور است. مخصوصاً اگر این را در نظر بگیریم که باید شناکنان از اقیانوس آتلانتیک بگذرد و تمام اروپا را پیاده زیر پا بگذارد. و گازی به پنیر گوسفندی زد تا زبانش را که با چای سوزانده بود تسکین دهد و با تعجب دید که چه پنیر خوبی است. نرم و شور، همانطور که دوست داشت. چون به نظرش سخت آمد که هم لذت ببرد و هم نق بزند، برای چند لحظه سکوت کرد و با عصبانیت پنیر را جوید. خاله بانو از این فرصت کوتاه استفاده کرد تا مثالی بزند. داستان مردی که تصمیم گرفته بود بدون وقفه دور دنیا سفر کند تا به این ترتیب از مرگ بگریزد. او به هر سمتی که بگویی رفت. به سمت شمال و جنوب، شرق و غرب. در قاهره ناگهان اسرائیل را جلوی روی خودش دید که با نگاهی مشکوک و در عین حال دقیق به او خیره شده بود. اما نه حرفی زد و نه به دنبالش آمد. مرد بدون فوت وقت قاهره را ترک کرد و رفت تا به یک شهر کوچک و دورافتاده‌ای در چین رسید. خسته و تشنه خود را به اولین میخانه رساند. آنجا اسرائیل پشت میز نشسته و با صبر و حوصله در انتظار او بود. این بار اما با خیالی راحت. با صدای تیزی به مرد گفت: من از دیدن شما در قاهره خیلی متعجب شدم، چون مقدر شده بود که در چین جانتان را بگیرم. آسیا این قصه را از حفظ بود، درست مثل خیلی قصه های دیگر که زیر این سقف مرتب تکرار می شد. آنچه نمی فهمید و گمان نمی کرد که هیچ وقت بفهمد، هیجانی بود که خاله هایش به وقت گفتن قصه‌ای که همه جزئیاتش آشکار بود از خود نشان می دادند. هوای اتاق نشیمن مطبوع می شد. انگار روزمرگی که برمیگشت همه را در پناه خود می گرفت. انگار زندگی یک تمرین همیشگی باشد که در آن هر کسی نقش خودش را به خاطر سپرده است. در دقایق بعد که در آن زنان از این شاخ به آن شاخ می پریدند و هر حرفی به حرفی دیگر گره می خورد، آسیا سرزنده تر شد. دیگر هیچ ربطی به آن دختری که صبح از خواب بیدار شده بود نداشت.
گاهی خودش هم از این تغییر حالت متعجب می‌شد. چطور می‌توانست با کسانی که از همه بیشتر دوست می‌داشت رفتاری این چنینی داشته باشد؟ گاهی حال بود و گاهی بیحال. فکر می‌کرد که در این رابطه هم به مادر شباهت دارد. از پنجره باز صدای یک نواخت و دائمی سمیت فروش، نان کنجدی فروش می آمد. خاله بانو به سمت پنجره دوید و کله سرخش را بیرون آورد. سیمیتی بیا اینجا. دانه‌ای چند؟ نه این که قیمت سیمیت را نداند. معلوم است که می دانست. حرف او بیشتر اجرای یک مراسم اجباری بود و نه سؤال. به همین دلیل هم به محض این که سؤال از دهنش بیرون آمد رفت روی جمله بعدی. باشد، ما 8 تا سیمیت می خواهیم. هر یک شنبه او 8 سیمیت برای صبحانه می خرید. برای هر کدام از افراد خانواده یکی و یکی هم برای برادر غائب که در دیار غربت بود. آه، چه عطر فوق‌العاده‌ای دارد! خاله بانو که صورتش از شادی برق میزد و سیمیت‌ها را مثل حلقه آکروبات‌های سیرک پیش از اجرای برنامه توی دستش کرده بود آمد و توی بشقاب همه یکی گذاشت و دانه‌های کنجد را همه جا ریخت. حالا که ذخیره نشاسته را جلوی خود انبار کرده بود با آرامش تمام شروع به خوردن کرد. سیمیت را با بورک و بورک را با نان. اما خیلی زود، حالا معلوم نیست از سوزش معده و یا هجوم افکار تیره چهرهش غمگین شد. تقریباً مثل وقتی که می‌خواست برای مشتریانش فال بدی را بازگو کند. ابروهایش را بالا کشید که نشان از جدی بودن نکته‌ای که می‌خواست همین حالا در میان بگذارد داشت. یکی بود، یکی نبود. در قلمرو عثمانی 2 تا سبدباف زندگی می کردند. هر دو سخت کوش بودند. اما یکیشان معتقد بود و دیگری همیشه عبوس و بدعنق. یک بار گذار سلطان به روستای آنها افتاد. سلطان به آن دو گفت: من سبدهاتان را با دانه‌های گندم پر می کنم و اگر خوب از آنها مراقبت کنید تبدیل به سکه‌های طلا خواهند شد. سبدباف اولی با خوشحالی پذیرفت و سبدهایش را پر کرد. دومی که تقریباً به بداخلاقی تو بود پیشنهاد را رد کرد و می‌دانی که آخرش چه پیش آمد. آسیا گفت: معلوم است که می‌دانم. چطور می‌شود آخر قصه ای را که حداقل 100 بار شنیدم ندانم؟ اما آنچه تو نمی‌دانی این است که چه تأثیری این قصه ها می‌توانند در خلاقیت بچه بگذارند. به دلیل همین قصه ابلهانه من در سالهای دبستان همیشه با یک ساقه گندم زیر بالشم به خواب می‌رفتم به امید این که فردایش تبدیل به سکه طلا شود. حالا بعدش چه شد؟ یک وقتی وسطای کلاس 3 موضوع را برای بچه‌ها تعریف کردم که به زودی با گندم‌هایی که به سکه تبدیل خواهند شد ثروتمند می‌شوم و از همان موقع تبدیل شدم به موضوع شوخی و خنده کلاس. تو از من یک احمق ساختی. از میان همه شوک‌ها و کابوس‌هایی که آسیا در طی دوران کودکی تحمل کرد، هیچ کدام تلخ‌تر از خاطره قصه دانه‌های گندم نبود. همان وقت بود که دوباره آن کلمه را شنید. کلمه‌ای که در سالهای بعد همیشه همراهش بود و وقتی که کمتر از همه انتظارش را داشت دوباره به گوشش می‌خورد. حرامزاده. تا ماجرای دانه گندم در کلاس 3 کلمه حرامزاده را فقط یک بار شنیده بود و زیاد هم اهمیتی نداده بود. البته بیشتر به این دلیل که معنایش را نمی‌دانست. همکلاسی ها اما در یک چشم هم زدن آگاهش کردند. آسیا این بخش داستان را برای خودش نگاه داشت و به جایش یک چای داغ ریخت. خوب گوشهایت را باز کن آسیا. با ما هر چه دلت خواست می توانی دعوا و مرافعه کنی.
اما وقتی مهمانمان رسید بهتر است زبانت را نگه داری و با ادب باشی. انگلیسی تو از من و از باقی افراد خانواده بهتر است. اظهارات خاله بانو را به هیچ وجه نمیشد به حساب فروتنی گذاشت، چون از حرفش اینطور برمی آمد که بالاخره کمی انگلیسی بلد است و این خلاف واقعیت بود. طبیعتاً در دبیرستان انگلیسی هم خوانده بود، اما هر چرا که آموخته بود در طی سالها از یاد برده بود، چون در کار پیشگویی نیازی به زبان خارجی نداشت. دلیلی هم برای یادگیری مجدد انگلیسی نمیدید. برعکس خاله فریده از اول علاقه‌ای به آموختن انگلیسی نداشت و در مدرسه آلمانی را انتخاب کرد. در همان وقت علاقه‌اش را به همه دروس به جز جغرافیا و تغییرات فیزیکی زمین از دست داد و به همین دلیل در زبان آلمانی هم پیشرفت چندانی نکرد. پتیتما و ننه بلقیس هم که از همان اول داخل بازی نبودند. میماند خاله زلیها و خاله جوریه که زبانشان چیزی بین مبتدی و پیشرفته بود. البته با تفاوتی عمده. خاله زلیها به زبان عامیانه و اصطلاحات خاصی که فقط به درد صحبت کردن با مشتریان خارجی کارگاه خالکوبی میخورد حرف میزد. برعکس خاله جوریه به زبان کتابی و گرامر کاملا درست تسلط داشت. همان زبانی که در دبیرستان درس میداد. به همین دلیل می توانست تفاوت میان جملات ساده، مرکب و پیچیده را تشخیص دهد. می دانست که کجا قید یا صفت باید بیاید. چیدمان کلمات اصلی و چسبیدن کلمه اضافه به آن را تشخیص می داد. فقط حرف زدن بلد نبود. تو باید مترجم باشی عزیزم. تو جملات ما را برای او و مال او را برای ما ترجمه خواهی کرد. خاله بانو به خاطر نشان دادن اهمیت حرفی که می‌خواست بزند چشمها را در هم کشید و به پیشانی چین انداخت. تو شرق و غرب را مانند پلی که میان دو فرهنگ زده شود به هم پیوند خواهی زد. آسیا چینی به دماغش داد که انگار بوی وحشتناکی در خانه فقط به مشام او خورده است و بعد لبش را به معنای این که به همین خیال باش جمع کرد. هیچ کس متوجه پتیتما نشد که از جا برخاست و به سمت پیانویی که سالها کسی پشت آن ننشسته بود رفت. گاه و بیگاه از آن به عنوان میزی برای گذاشتن کاسه بشقاب‌های اضافه استفاده می‌شد. خاله بانو به حرفش ادامه داد. چه خوب که شما دخترها همسن هستید. با هم دوست می‌شوید. آسیا با علاقه‌ای که تازگی داشت به خاله بانو خیره شد و از خود پرسید که بالاخره یک وقتی به این نتیجه خواهد رسید که او دیگر بچه نیست. در دوران کودکی هر بار که بچه‌ای به سن و سال او پا به خانه‌شان می‌گذاشت، خاله ها آن دوتا را می‌فرستادند توی اتاق و می‌گفتند حالا با هم بازی کنید، دوست باشید. هم سن و سال بودن برایشان معنای فهمیدن همدیگر را داشت. مثل قطعات یک پازل که در کنار هم مفهوم پیدا می‌کردند. خاله جوریه به زمزمه گفت خیلی هیجان انگیز است و وقتی به کشور خودش بازگشت می‌توانید دوست مکاتبه‌ای شوید. خیلی به داشتن دوست مکاتبه‌ای اهمیت می‌داد. به عنوان یک معلم کمالیست، طرفداران کمال آتاتورک به کمالیست معروفند و وفادار به جمهوریت اعتقاد داشت که هر زن ترک حالا در هر مرتبه اجتماعی که باشد وظیفه دارد نماینده مغرور کشورش در برابر جهان باشد. راهی بهتر از داشتن دوست مکاتبه‌ای برای انجام وظیفه وجود داشت؟ خاله جوریه به خیال بافی ادامه داد. شما دخترها ما بین سان فرانسیسکو و استانبول نامه رد و بدل می کنید. چون برایش غیر قابل فهم بود که کسی بدون داشتن برنامه آموزشی با یک خارجی نامه پراکنی کند، شروع کرد به نطق درباره پس زمینه آموزشی چنین ارتباطی. مشکل ما ترک ها این است که همیشه درک غلطی از ما دارند.
دنیای غرب باید ببینند که ما کاملا با عربها تفاوت داریم. ما یک کشور با معیارهای جهانی و مدرن هستیم. خاله فریده یک بار صدای تلویزیون را بلند کرد، طوری که توجه همه به یک ویدیو کلیپ ترکی جدید جلب شود. وقتی که آسیا با دقت بیشتری به خواننده پاپ دیوانه نگاه کرد، دید که آرایش مویش به نظر آشنا می آید. خیلی آشنا. نگاه او میان صفحه تلویزیون و خاله فریده در رفت و برگشت بود. خلاصه فهمید که آرایش جدید موهای خاله از کجا نشأت می‌گیرد. بخش بزرگی از مردم آمریکا توسط یونانی‌ها و ارمنی‌هایی که از ترکیه به ایالات متحده رفتند، شستشوی مغزی شدند. خاله جوریه داشت همچنان به سخنرانیش ادامه میداد. به همین دلیل به غلط گمان می‌کنند که ترکیه سرزمین میدنایت اکسپرس است. تو به دختر آمریکایی نشان خواهی داد که ترکیه چه کشور زیبایی است و به این ترتیب در راه دوستی بین الملل و درک متقابل قدمی به جلو برداشته خواهد شد. دوستان عزیز، میدنایت اکسپرس فیلمی از آلن پارکر در مورد جوان دانشجویی است که قصد بردن قاچاقی حشیش به استانبول را داشته و دستگیر و به 30 سال زندان محکوم شده است. اسم فارسی فیلم قطار سریع السیر نیمه شب است. آسیا با دلخوری نفس عمیقی کشید و اگر خاله بزرگه دست از پافشاری برمی داشت، می توانست در همین حال باقی بماند. از این گذشته موجب می شود که انگلیسیت پیشرفت کند و تو هم شاید بتوانی به او کمی ترکی یاد بدهی. دوستی فوق‌العاده‌ای نخواهد شد؟ صحبت از دوستی شد. آسیا از جا برخاست و دست به سمت سیمیت نصفش دراز کرد و به راه افتاد تا به سراغ چند دوست واقعی برود. دختر خانوم، کجا می روی؟ صبحانه هنوز تمام نشده. این را خاله زلیحا گفت که از وقتی پشت میز نشسته بودند دهانش را باز نکرده بود. به این دلیل که او 6 روز هفته از ساعت 12 تا 9 شب در کارگاه شلوغ و پر رفت و آمد تتو یا همان خالکوبی کار می کرد و بیش از دیگران از این صبحانه های طولانی روز یک شنبه لذت می برد. آسیا پاسخ داد: همین الان یک فستیوال فیلم چینی برگزار خواهد شد. و صدایش از تلاش برای جدی و صادقانه حرف زدن کمی سخت‌تر از حد معمول شده بود، گفت: یکی از استادها به ما مأموریت داده که در این آخر هفته به محل برگزاری فستیوال برویم، فیلمی ببینیم و بعد آن را نقد کنیم. خاله جوریه که هیچ وقت به شیوه‌های جدید تعلیم و تربیت اعتماد نداشت، ابروها را بالا کشید و گفت: این دیگر چه نوع وظیفه‌ای است؟ خاله زلیحا اما دنبالی قضیه را نگرفت. باشد، برو فیلم چینیت را ببین، اما خیلی دیر نکن دختر خانوم. میخواهم که قبل از ساعت 5 در خانه باشی. امروز غروب میرویم فرودگاه دنبال مهمانمان. آسیا کیف مدل هیپیش را برداشت و با عجله به سمت در رفت. تازه میخواست خارج شود که صدایی کاملا غیر متعارف در اتاق پیچید. کسی داشت پیانو میزد. نواهای شرمناک و لرزان که در جستجوی ملودی گم شده بودند. آسیا زیر لب گفت: پتیت ما. در چهرش میشد دید که دوباره به یاد آورده است. پتیت ما در شهر سالونیک متولد شد. هنوز دختر بچه‌ای بیش نبود که با مادرش زنی بیوه به استانبول آمد. سال 1923 بود. زمان ورود پتیت ما به استانبول را نمی شود از یاد برد. آخر همزمان با تأسیس جمهوری مدرن ترکیه بود. تو و جمهوریت با هم قدم به این شهر گذاشتید. من با نگرانی در انتظار هر دوتان بودم. این را همسرش رضا سلیم کازانچی که سالها بعد عاشق او شده بود گفت:
شما دوتا به سلطه گذشته برای همیشه پایان بخشیدید. در کشور و در خانه من. وقتی تو آمدی زندگی پرنورتر شد. پتیتما پاسخ داد: وقتی که نزدت آمدم غمگین بودی و قوی. من برایت شادی آوردم و تو به من قدرت بخشیدی. به راستی پتیتما چنان زیبا و دوست داشتنی بود که در سن 16 سالگی صف خواستگاران به بلندی طول پل قدیمی گالاتا می شد. دختر اما در میان خیل خواستگاران که در خانهشان را می زدند فقط به یک نفر علاقه داشت. مرد بلند و قوی هیکلی که از پشت میله های پرنقش و نگار دیده بود. رضا چانه پر و سیبیلی باریک داشت. چشمانی تیره، گرد و جدی و 33 سال بزرگتر از او بود. یک بار ازدواج کرده بود و می گفتند زنش موجود سنگدلی بوده که او و پسرش را رها کرده و رفته است. پس از خیانت همسر و با این که باید به تنهایی از پسرش مراقبت می کرد، سالها از ازدواج مجدد سرباز زد و تک و تنها در خانه پدری روزگار گذراند. آنجا ماند و با ثروتش که با دوستان قسمت می کرد و خشمش که برای دشمنان نگاه می داشت. در آغاز دیگساز بود و صنعتگر. بعد به تجارت رو آورد. آنقدر باهوش بود که در زمان مناسب و مکان مناسب به کار تولید پرچم بپردازد. فقط با نیروی خود تاجر شد. در دهه 20 که دوران پرتنش انقلابی در جمهوری جدید ترکیه به حساب می آمد، البته به صنعتگران در برنامه‌های تبلیغاتی دولت عزت و احترام فراوان می گذاشتند، اما از پول خبری نبود. رژیم جدید به معلم نیاز داشت تا شاگردان قهرمان و از خودگذشته تربیت کند. به ثروتمندانی نیاز داشت تا یک بورژوای ملی را به وجود آورد و به پرچم سازانی که کشور را با پرچم ترکیه زینت دهند. به دیگساز حتما نیازی نبود. این طور شد که رضا سلیم به تهیه پرچم رو آورد. با اینکه شغل جدید برای او کلی پول و دوستان بانفوذ به ارمغان آورده بود، اما وقتی دولت همه شهروندان را به داشتن نام خانوادگی ملزم کرد، او ترجیح داد با همان صنعت اولیه‌اش شناخته شود. کازانچی به فارسی همان دیگساز است. با تمام ثروت و شکل و شمایل خوبی که داشت، اما به دلیل سن و سال و ماجرای ازدواج اولش، زنان پشت سرش می گفتند که خدا می داند زن اول چرا ترکش کرده. شاید هم اخلاقش فاسد بوده باشد. او آخرین مرد روی زمین بود که مادر پتیتما او را لایق همسری دختر در پرقو نگه داشته‌اش می دانست. حتما خواستگاران بهتر از او وجود داشتند. اما پتیتما در برابر مادر ایستاد و حرف خود را به کرسی نشاند. این فقط قلب او بود که تصمیم می گرفت. شاید پتیتما در چشمان تیره رضا سلیم نه با ادراک بلکه به طور غریزی چیزی دید که در این دنیا فقط نصیب آدمهای محدودی می شود. قدرت این که دیگری را بیش از خود دوست بداری. با اینکه در 16 سالگی پتیتما جوان و بی تجربه بود، ولی آنقدر حساسیت داشت که بفهمد عاشقی این چنین داشتن چه شانس بی‌نظیری است. چشمان رضا سلیم کازانچی درست مثل صدایش مهربان و درخشان بودند. او این احساس را در انسان ایجاد می کرد که در کنار او احتیاج به نگرانی نیست. امنیت و آرامش حتی به وقت خطر. این مرد هیچ وقت ترکت نمی کرد. اما این تنها دلیل پتیتما برای احساس نزدیکی با رضا سلیم کازانچی نبود. در حقیقت داستان زندگی او از خیلی پیشتر دختر را به خود جذب کرده بود. احساس می کرد که روح مرد از وقتی همسرش او را ترک کرده تا چه اندازه زخم خورده است. او می توانست این زخمها را درمان کند.
می شود گفت که همه زنها با علاقه به درمان تکه پاره هایی که دیگر هم جنسانشان به جا می گذارند می پردازند. پتیتما به زمان زیادی برای تصمیم گیری نیاز نداشت. او یا با این مرد ازدواج می کرد و یا کلاً دور شوهر را خط می کشید و هیچ کس حتی تقدیر هم نمی توانست در تصمیم او خللی وارد کند. همانطور که پتیتما به طور غریزی به رضا سلیم باور داشت، او هم تا آخرین نفس خود را شایسته چنین اعتمادی نشان داد. این زن موطلایی چشمابی که به جای جهاز مفصل یک گربه مودراز سفید با خود آورده بود، بزرگترین شانس زندگی مرد شد. حتی یک بار هم پیش نیامد که زن آرزویی حالا هر قدر هم عجیب داشته باشد و او برآورده‌اش نکند. اما پسر 6 ساله خانه طور دیگری بود. لونت کازانچی هیچ وقت پتیتما را به عنوان مادر نپذیرفت. در سالهای پیش رو هر بار فرصتی پیش آمد سعی کرد که با او از در مخالفت در بیاید و مسخره‌اش کند و به این ترتیب کودکیش را با تلخی که سعی در پنهان کردنش داشت به پایان رساند. اگر اصلاً برای آدمی تا این اندازه تلخ کودکی پایانی داشته باشد. در دورانی که زندگی زناشویی بدون فرزند اگر به دلیل بیماری غیرقابل علاجی نبود، توهین به مقدسات به حساب می آمد. پتیتما و رضا سلیم فرزند مشترکی نداشتند. نه به این دلیل که مرد از همان ابتدا خیلی مسن بود، بلکه به دلیل جوانی زن و عدم علاقه او به بچه بزرگ کردن و وقتی نظرش برگشت، دیگر به راستی مرد پیر شده بود و لونت کازانچی تک فرزند باقی ماند که باید نام خانواده را زنده نگه می داشت. مسئولیتی که علاقه خاصی به انجامش نداشت. پتیتما با این که از اخلاق تند و تلخ ناپسری دلخور و ناراحت بود، اما در اصل دختری پر جنب و جوش، گرم و خیال پرداز بود. خواسته ها و آرزوهایش هم به همان اندازه زیاد و چشمگیر بودند. در این دنیا چیزهایی وجود داشت که برای او از بچه شیر دادن جالبتر بود. مثلا نواختن پیانو. خیلی زود سر و کله یک پیانوی براق بنتلی محصول شرکت انگلیسی پیانو استراند در بهترین جای اتاق نشیمن پیدا شد. روی همین پیانو پتیتما اولین درس پیانو را از اولین معلم پیانو، یک بلاروس که از چنگ بلشویک ها گریخته بود و مقیم استانبول شده بود، آموخت. پتیتما بهترین شاگردش بود. نه فقط استعداد، بلکه پشتکار این را داشت که پیانو را برای تمام عمر همدم و همراهش کند و نواختن را فقط به چشم یک سرگرمی برای گذراندن وقت نبیند. رحمانینوف، بورودین و چایکوفسکی آهنگسازان مورد علاقه‌اش بودند. هر وقت در خانه تنها بود و پاشای اول را بر زانو داشت، قطعات این آهنگسازان را می نواخت. اما اگر می خواست برای مهمانان قطعه ای اجرا کند، سراغ آهنگسازان کاملا متفاوت می رفت. غربی ها مثل باخ، بتهوون، موتزارت و شومن و برای مناسبت‌های خاص که شخصیت‌های دولتی و زنان نازپرورده‌شان هم حضور داشتند، ریچارد واگنر. پس از شام آقایان با گیلاس مشروبشان می نشستند کنار شومینه تا در مورد سیاست جهانی بحث کنند. سالهای آخر دهه 20 قرن 20 از آن سالها بود که همه از سیاست‌های دولت با احترام و تایید یاد می کردند. دفاع هرچه شدیدتر و رگ گردن هرچه برآمده تر بهتر. آخر دیوار موش و موش هم گوش داشت. به همین دلیل پیشاهنگان فرهنگی و سیاسی در جمهوری نوین ترکیه هر وقت خطر یک بحث جدی نزدیک می شد به سیاست‌های جهانی رو می آوردند که در هر صورت آش شعله قلمکار بود و موضوع جالبی برای بحث و گفتگو. به جایش زنان به سمت دیگر خانه می رفتند. در جامهای کریستال
شراب لیکور با طعم نعنا می نوشیدند و لباسهای همدیگر را سبک سنگین می کردند. در این میان دو دسته کاملا متفاوت از زنان در کنار هم قرار می گرفتند. زنان خانه‌دار و زنان شاغل. زنان شاغل یا زنانی که میشد به آنان لقب دوست و همراه را داد. همان الگوی زنان جدید ترک که پیشاهنگان اصلاحات آنها را به شکلی آرمانی تحسین می کردند و باعث افتخار بودند. یک گروه جدید متشکل از زنانی که به پیشرفت علاقه‌مند بودند. قضات، وکلا، معلمان، تاجران، کارمندان عالی رتبه و آکادمیسیان‌های زن. در مقایسه با مادرانشان خود را در چهار دیواری خانه محبوس نکرده و این امکان را داشتند که در بخش‌های اجتماعی، اقتصادی و فرهنگی فعالیت و رشد کنند. البته به شرطی که در این راه از جنسیت خود و زن بودنشان بگذرند. بیشترشان دوپیس‌های سیاه، قهوه‌ای و یا خاکستری به تن داشتند. رنگ‌های عفت، عصمت و وفاداری به رژیم. موهایشان کوتاه بود و آرایش و زینت‌آلات نداشتند. سعی می‌کردند تا آنجا که می‌شود حرکات و رفتارشان زنانه نباشد و هر بار که همسران خانه‌دار با هم به شکل تحریک آمیزی به آنان می‌خندیدند، انگشتان زنان شاغل کمی محکمتر کیف‌های کوچک چرمیشان را می‌فشرد. انگار که اطلاعات کاملا سری را در آن پنهان کرده باشند و قسم خورده باشند که تحت هر شرایطی از آن محافظت کنند. زنان خانه‌دار برعکس در چنین مهمانی‌هایی ساتن سفید صورتی و یا آبی آسمانی به تن می‌کردند که نشانه فضل، معصومیت و شکنندگی بود. آنها از زنان شاغل که برایشان بیشتر جنبه رفیق داشت و نه یک زن کامل زیاد خوششان نمی آمد. زنان شاغل هم خانه‌دارها را که به چشم آنها بیشتر جنبه کنیز خانگی داشتند و نه یک زن کامل نمی پسندیدند. می شود گفت که هیچ کدامشان از نظر دیگری به اندازه کافی زن نبود. هر بار که اختلاف میان کنیزها و رفقا زیاد می شد، پتیت ما که خود را از هیچ کدوم از این دو دسته نمی دید، به خدمتکارش اشاره می کرد که لیکور نعنا را در جام‌های کریستال و شیرینی مارزیپان را در زیر دستی‌های نقره بیاورد. به این نتیجه رسیده بود که ترکیب این دو تنها راه برای آرام کردن اعصاب زنان ترک در هر شرایطی است. وقتی که شب از نیمه می‌گذشت، رضا سلیم کازانچی از همسرش می‌خواست که برای مهمانان محترم پیانو بنوازد. پتیت ما برای این کار آماده بود. در کنار آثار غربی سرود ملی ترکیه را هم می‌نواخت که غیرت و میهن پرستی از آن تراوش می‌کرد. مهمانان بیش از همه وقتی مارش جمهوری نواخته می‌شد، دست می‌زدند و هورا می‌کشیدند. همان مارشی که در سال 1933 به مناسبت 10 سالگی جمهوری به عنوان سرود ملی شناخته شد. آن را باید چندین بار می‌نواخت. سرودی چنان همه‌گیر که حتی شبها هم در گوششان زنگ می‌زد. دورانی بود که بچه‌ها هم با ریتم پرشتاب سرود به خواب می‌رفتند. به این ترتیب در دورانی که به برکت یک سری اصلاحات اجتماعی نقش زنان در مجامع عمومی تغییر پیدا کرده بود، پتیت ما هم در خلوت خانه خود به یک نوع استقلال دست یافت. با اینکه علاقه‌اش به نواختن پیانو هیچ وقت کم نشد، اما به زودی سرگرمی‌های دیگری هم پیدا کرد. در سالهای بعد فرانسه آموخت. داستان‌های کوتاهی نوشت که البته قصد چاپشان را نداشت. در عرصه‌های مختلف کار با رنگ روغن استاد شد. با لباس‌های ساتن و کفش‌های ورنی به مجالس رقص رفت و همسرش را هم به دنبال خود کشید. پارتی‌های مفصل ترتیب داد و دست به کارهای خانه نزد. رضا سلیم هر آنچه که زن نازپرورده‌اش می‌خواست فراهم می‌کرد. در حالت عادی او مردی آرام و عادل بود که هوای همه را داشت. اما مثل خیلی های دیگر در زندگی ضربه‌ای خورده بود که
هنوز التیام نیافته بود. بنابراین فقط در یک مورد آن بخش بد وجودش خود را نشان میداد: همسر اولش. حتی سالها بعد وقتی پتیت ما در مورد همسر اول او سؤالی طرح می‌کرد، رضا سلیم کازانچی ساکت می‌ماند. چشمش به شکلی غیر معمول تیره و تار می‌شد و می‌گفت: کدام زنی می‌تواند پسرش را بگذارد و برود؟ و چهرهش را از نفرت در هم می‌کشید. اما نمی‌خواهی بدانی که چطور چنین چیزی اتفاق افتاد؟ پتیت ما خودش را به طرف مرد می‌کشید و روی زانویش می‌نشست و چانه‌اش را نوازش می‌کرد. انگار از او بخواهد که این سؤال را از خود بپرسد. رضا سلیم پافشاری می‌کرد: این فاحشه کثیف و کارهایش برایم اصلاً اهمیتی ندارد. حتی سعی نمی‌کرد صدایش را پایین بیاورد تا لونت نشنود چه چیزهایی در مورد مادر می‌گوید. یعنی با یک نفر دیگر رفته؟ پتیت ما ولکن معامله نبود. با اینکه می‌دانست دارد پا را از گلیم خود بیرون می‌گذارد، اما این را هم می‌دانست که برای فهمیدن این که حدش کجاست ناچار به گذشتن از آن است. چرا سرت را توی کارهایی که به تو مربوط نیست می‌کنی؟ این جواب تند رضا سلیم کازانچی بود. نکند می‌خواهی همان بلا را تو هم سر من بیاوری؟ و به این ترتیب پتیت ما حد خود را شناخت. غیر از این لحظاتی که صحبت از زن اول در میان بود، زندگی آنان سالها به آرامی گذشت. در صلح و صفا و آسوده. به معنای واقعی کلمه غیر عادی در مقایسه با خانواده‌های دور و بر. همین رضایت سرچشمه حسادت اقوام، دوستان و همسایگان بود. تا آنجا که می توانستند در زندگیشان دخالت می کردند. بهترین بهانه نداشتن فرزند بود. خیلی ها سعی کردند رضا سلیم را تا دیر نشده به گرفتن همسر دیگری ترغیب کنند. طبق قوانین جدید ترکیه، مردان در آینده فقط اجازه داشتن یک همسر را داشتند و به این ترتیب او باید همسر اول را طلاق میداد. دلیل جدایی را تقریباً همه می توانستند بگذارند به حساب نازایی و یا سرکشی. در مقابل چنین اندرزهایی رضا سلیم کازانچی گوشهایش کر می شد. روزی که او هم چون باقی مردان کازانچی به شکل غیرمنتظره‌ای مرد، پتیت ما به چشم بد ایمان پیدا کرد. باور داشت که چشم اطرافیان حسود از دیوارهای عمارتی که چنان غرق خوشبختی بود گذشته و شوهرش را کشته است. امروز دیگر از آن زمان خاطره‌ای در ذهنش باقی نمانده است. وقتی انگشتان چروکیده و استخوانیش بر شستی‌های پیانوی قدیمی می‌لغزید، زندگی مشترک با رضا سلیم برایش همچون نور لرزان یک فانوس دریایی به نظر می‌رسید که در میان دریای طوفانی آلزایمر سوسو می‌زند و او را دیوان در آپارتمانی تازه تعمیر شده روبروی برج گالاتا، در محله‌ای که خیابان‌هایش هیچگاه به خواب نمی‌روند و سنگ فرش‌هایش اسرار زیادی در سینه دارند، آسیا کازانچی لخت و آرام در پرتو آخرین اشعه خورشید که از پنجره خانه نیازمند به تعمیر روبرو منعکس می‌شد، در میان هیاهوی مرغان دریایی نشسته بود. مثل یک مجسمه بود که توانایی هنرمندی که او را از سنگ مرمر تراشیده به خود جذب کرده باشد. همانطور که افکارش او را به سرزمین خواب و خیال می برد، دود غلیظی که همین حالا فرو داده بود در بدنش پخش می شد. سینه‌اش را می سوزاند و او را سر شوق می آورد تا دوباره آن را آهسته و بیمیل با بازدم بیرون بفرستد. به چه فکر می کنی عزیزم؟ آسیا گفت: دارم به بند 8 از مانیفست نهیلیستی خودم فکر می کنم. و چشمان مه گرفته‌اش را گشود. بند 8:
وقتی که میان جامعه و خودت دره عمیق وجود دارد و بر آن فقط پلی لرزان می‌بینی، می‌توانی با خیال راحت پل را به آتش بکشی و خوب و خوش در سمت خودت بمانی، مگر این که به دره علاقمند باشی. آسیا پک دوم را زد و دود را در سینه نگه داشت. بیا بگذار من به تو بدهم. کاریکاتوریست الکلی این را گفت و سیگاری را از دست او گرفت. روی او خم شد و سینه پرمویش را به او چسباند. آسیا دهانش را باز کرد و چون یک جوجه کور که در انتظار دانه است به انتظار ماند. مرد دود را مستقیم به دهان او فوت کرد و او با ولع آن را بلعید، انگار که در حال تشنگی به یک شیر آب رسیده باشد. بند 9. اگر دره درون بیش از دنیای خارج تو را به خود جذب می کند، در درون خودت سقوط کن. کارشان را چند بار تکرار کردند. او دود را به سمت دهان دختر فرستاد و آسیا هم آن را به درون خود کشید. پشت سر هم تا آخرین پک در گلویش ناپدید شده بود از آن خارج شد. شرط می‌بندم که حالت بهتر شده. کاریکاتوریست الکلی به زمزمه و با چهره‌ای که نشان از اشتیاق به سکس بیشتر داشت گفت: چه چیزی از یک همخوابگی درجه 1 و ماریجوانای مرغوب بهتر است؟ آسیا گونش را از درون گاز گرفت و به این ترتیب میل به اعتراض را در خود سرکوب کرد. به جای آن سرش را از پنجره باز بیرون آورد و دستها را از هم گشود، انگار بخواهد همه شهر را با تمام زشتی‌ها و زیبایی‌هایش در آغوش بگیرد. در همان هنگام مرد به تمام کردن بیانیه‌اش مشغول بود. صبر کن، در مورد هیچ چیز به اندازه یک سکس بعد مبالغه نمی شود و هیچ چیز هم به اندازه... آسیا به کمکش آمد. به اندازه ریدن خوب دست کم گرفته نمی شود. کاریکاتوریست الکلی که فقط یک شورت به پا داشت و شکم کمی برآمده از نوشیدن آبجوش را بیرون انداخته بود، به شدت سرش را تکان داد، به سمت دستگاه دیویدی رفت تا ترانه‌ای از جانی کش را که می‌دانست آهنگ مورد علاقه اوست بگذارد. بعد همانطور که خود را با ریتم آغازین ترانه تکان می‌داد، به سمت دیوان بازگشت. در هم کشید، انگار سوزنی نامرئی به جانش فرو رفته باشد. چقدر افتضاح است! چه چیزی افتضاح است عزیزم؟ چشمهای درشت و ناآرامی که به مرد خیره شده بود می توانست متعلق به آدمی باشد که 3 برابر او سن داشت. دختر نالید: این مدیر برنامه یا هماهنگ کننده یا هر کس دیگر برایش در اروپا و آسیا و حتی به نام هورا پروستریکا در اتحاد شوروی تور می‌گذارد. اما اگر به عنوان یک هوادار در استانبول زندگی کنی، به هیچ جغرافیایی تعلق نداری. ما افتادیم روی مرز. تنها دلیلی که در اینجا کنسرت برگزار نمی شود همان موقعیت جغرافیایی استانبول است. بله، ما باید همگی روی پل بوسفور جمع شویم و تا می توانیم فوت کنیم تا شهر به سمت غرب کشیده شود. اگر نشد برگردیم و شانسمان را برای شرق امتحان کنیم. مرد این را گفت و زد زیر خنده. این وسط ماندن هیچ فایده‌ای ندارد. مفاهیم دو پهلو هم در سیاست جهانی با استقبال روبرو نمی شود. اما آسیا که داشت در آسمان 7 پرواز می کرد حرف او را نشنید. یک سیگاری دیگر آتش زد و آن را گذاشت لای لبهای ترک خورده‌اش. پک محکمی از بی‌تفاوتی را به سینه داد. بعد دیگر انگشتان مرد را بر پوستش و زبانش را بر زبانش احساس نکرد. من فکر می کنم باید یک راهی برای پیدا کردن جانی کش قبل از اینکه بمیرد باشد. من فکر می کنم که این آدم باید به استانبول بیاید و پیش از مرگ بداند که یک هوادار اینطوری
کاریکاتوریست الکلی به نرمی لبخند زد. چال کوچک گونه چپ دختر را بوسید و خیلی نرم شانه‌اش را نوازش کرد تا به پستانهای درشت او برسد و هر دو را لمس کند و در پی آن بوسه‌ای گستاخانه، بی دغدغه اگر نخواهیم بگوییم، وحشی و تا حدی به زور. با چشمهای براق پرسید: دوباره کی همدیگر را ببینیم؟ آسیا شانه بالا انداخت و خود را کنار کشید. شاید وقتی که دوباره همدیگر را اتفاقی در کافه کندرا دیدیم. مرد خود را به سمت او کشید. اما کی دوباره همدیگر را اینجا در خانه من میبینیم؟ آسیا که به میلش برای بی حرمت کردن مرد میدان میداد، فشفش کرد و گفت: منظورت این است که کی همدیگر را در فاحشه خانه تو میبینیم؟ هر دو میدانیم اینجا خانه تو نیست. خانه جایی است که همسرت باشد. این آپارتمان فاحشه خانه محرمانه توست. جایی که میتوانی بنوشی و ترتیب زنها را بدهی بدون آنکه زنت بویی ببرد. اینجا با خرگوش‌های کوچولویت مشغول هستی. هرچه بچه تر، احمق‌تر و مست و ملنگ‌تر بهتر. کاریکاتوریست الکلی آهی کشید و لیوان راکی را برداشت. با همان اولین هورت نصف لیوان را خالی کرد. چهرهش غرق بیچارگی عمیقی شد، طوری که آسیا برای یک لحظه ترسید که سرش داد بزند و یا به حق حق بیفتد. نمیتوانست تصور کند که این همه درد سکوت را تاب بیاورد. به جایش مرد با صدایی گرفته گفت: تو میتوانی گاهی خیلی بیرحم باشی. در اتاق سکوت ترسناکی برقرار بود. صدای داد و بیداد بچه‌ها که بیرون فوتبال بازی می‌کردند روی سکوت افتاده بود. با توجه به سر و صدا میشد حدس زد که یکی از پسرها کارت قرمز را گرفته و حالا دیگر اعضای تیم دارند با تمام قوا با داور، حالا هر چه که هست، بحث می‌کنند. آسیا صدای کاریکاتوریست الکلی را از دور میشنید. تو چیزی سیاه در وجودت داری، چون در چهره شیرینت دیده نمی شود. در نظر اول به سختی به چشم می آید، اما همانجاست. قدرتی تمام نشدنی برای نابودی داری. اما من که کسی را نابود نمی کنم. آسیا احساس کرد که احتیاج به دفاع از خود دارد. من فقط میخواهم آزاد باشم و خودم و تمام این کثافت‌ها مرا به حال خودم بگذارند. یعنی تو را به حال خودت بگذارم تا سریعتر و زودتر خودت را نابود کنی؟ این همان چیزی است که میخواهی؟ تو مثل پشه که جذب نور میشود میل به نابود کردن خودت داری. آسیا به دشواری نفس میکشید. وقتی که تو سراغ الکل میروی تا مرز بیهوشی مینوشی. وقتی میخواهی از چیزی انتقاد کنی طرف را زیر پا له میکنی. وقتی که ناامید میشوی دیگر نمیتوانی از جا بلند شوی. چرا اینطور خشمگین هستی بچه جان؟ شاید به این دلیل که به عنوان حرامزاده به این دنیا آمدم. آسیا بعد از اشاره به این موضوع پک دیگری زد. من اصلا نمیدانم پدرم کیست. سوال نمی کنم و کسی هم به من نمی گوید. گاهی که مادرم به من خیره می شود احساس می کنم که او را در چهره من می بیند، اما حتی یک کلمه هم بروز نمی دهد. ما همه طوری برخورد می کنیم که انگار چیزی به نام پدر وجود ندارد. به جای آن البته پدری در آسمان هست. وقتی خدا را داریم که در آن بالا نشسته و مراقب ماست، دیگر به پدر چه نیازی داریم؟ مگر همه فرزندانش نیستیم؟ نه اینکه بگویم مادرم کثافت کاری کرده. مادرم تلخترین آدمی است که در زندگیم دیدم و مشکل درست همینجاست. من و مادرم در حالی که خیلی متفاوتیم بسیار هم شبیه هم هستیم.
او ابری از دود را به سوی میز ماهاگونی که کاریکاتوریست الکلی چند تا از بهترین کارهایش را در آن نگاه می داشت فرستاد. چند تا از آن کارها که می ترسید زنش در حال عصبانیت نابودشان کند. همانجا هم اولین نمونه های کار 2 سریال جدید که در آن اعضای مجلس را به شکل جانور می کشید به چشم می خورد. تصمیم داشت به زودی این 2 سریال را چاپ کند. مخصوصاً حالا که دادگاه تصمیم گرفته بود مجازات 3 سال حبس تشبیه کردن نمایندگان مجلس به گرگ‌های در لباس گوسفند را برای مدتی نامعلوم معوق بگذارد، البته به شرطی که این عمل شنیع دیگر تکرار نشود، و او تصمیم داشت دقیقاً همین کار را تکرار کند. چه فایده‌ای دارد که برای آزادی بیان بجنگیم وقتی نشود اول از آزادی طنز دفاع کرد؟ در گوشه میز تحریر و زیر نور اخرایی یک چراغ مطالعه خیلی هنری، مجسمه چوبی دون کیشوت به چشم می‌خورد که روی یک کتاب خم شده بود. آسیا این پیکره را خیلی دوست داشت. خانواده من از یک مشت زن وسواسی تشکیل شدند. فقط می‌خواهند گرد و خاک را از روی خاطرات پاک کنند. مرتب دارند از گذشته حرف می‌زنند، اما از یک گذشته تر و تمیز و گردگیری شده. این روش برخورد کازانچی با مشکلات است. وقتی چیزی دارد عذابت می‌دهد، صاف و ساده چشمهایت را ببند، تا 10 بشمار، آرزو کن که هیچ وقت اتفاق نیفتاده باشد و تا سر بگردانی می‌بینی که به راستی اتفاق نیفتاده. هورا! هر روز کپسول دیگری از گذشته را قورت می‌دهیم. آسیا با ذهن مه گرفته‌اش از خود می‌پرسید که دون کیشوت دارد چه کتابی را می‌خواند. در آن صفحه‌ای که نگاهش می‌کرد چه نوشته شده بود؟ پیکر تراش سعی کرده بود که چند کلمه‌ای بر چوب بکند. با کنجکاوی از روی کاناپه بلند شد و از نزدیک به تماشای مجسمه پرداخت. متاسفانه چیزی روی صفحه چوبی نوشته نشده بود. پوکی طولانی از سیگار گرفت، سر جایش برگشت و شکوه و شکایت را ادامه داد. همه این خانواده آشنا و خوشبخت اعصابم را خراب می کند. عکس برگردان یک خانواده سعادتمند. میدانی؟ گاهی به پتیت ما حسودیم می شود. او دیگر تقریباً 100 ساله است. چقدر آرزو داشتم که من دچار بیماریش می شدم. آلزایمر شیرین، حافظه صاف و ساده یهو ناپدید می شود. اصلم این اصلاً خوب نیست. آسیا پافشاری کرد. شاید برای آدمای دور و برت خوب نباشد، اما برای خودت عالی است. خب باید گفت که این 2 موضوع به هم مربوط می شوند. آسیا حرف او را نشنیده گرفت. میدانی؟ امروز پتیت ما بعد از این همه سال نشست پشت پیانو و من شنیدم که چقدر خارج میزند. ناراحت کننده است. این زن زمانی رحمانینوف را می نواخت و حالا دیگر نمی تواند یک آهنگ بچگانه را درست بزند. یک لحظه ساکت ماند. فکر کرد که چه گفته. گاهی اول حرف می زد و بعد فکر می کرد. چیزی که می خواهم بگویم این است که او که نه، ولی ما می دانیم. آلزایمر آنقدر که به نظر می آید بد نیست. گذشته فقط زنجیری است که باید از شرش خلاص شد. یک بار غیر قابل تحمل. اگر می توانستم بی گذشته باشم چقدر خوب بود. اگر هیچ کس نبودم و می شد که از 0 شروع کنم و تا ابد در همان نقطه بمانم. به سبکی پر. نه خانواده‌ای، نه خاطراتی و نه این کثافتکاری. هر کسی به گذشته نیاز دارد. کاریکاتوریست الکلی با حالتی میان خشم و دلسوزی جرعه‌ای دیگر از لیوانش نوشید. من نه، من که به هیچ وجه.
آسیا فندکی روی میز جلوی مبل را برداشت و با انگشت شستش آن را روشن کرد. از صدای کلیک خوشش آمد و بدون آنکه متوجه باشد دارد کاریکاتوریست الکلی را دیوانه می کند چند بار تکرار کرد. کلیک، کلیک، کلیک. من بهتر است که دیگر بروم. فندک را به مرد داد و دنبال لباسهایش گشت. خانواده عزیزم به من مأموریت مهمی داده. باید با مادرم به فرودگاه بروم و به یک دوست مکاتبه‌ای آمریکایی خوش آمد بگویم. تو مگر دوست مکاتبه‌ای آمریکایی داری؟ یک چیزی شبیه به این. دختری که از آسمان افتاده. یک روز از خواب بیدار شدم و نامه‌ای در صندوق پست پیدا کردم. حدس بزن از کجا؟ سان فرانسیسکو، از دختری به نام آمی. میگوید که نادختری دایی من مصطفی است. ما تا به حال نمیدانستیم که او اصلاً چنین دختری دارد. باور میکنی؟ تازه فهمیدیم که زن او قبلا هم ازدواج کرده بود. خودش که هیچ چیز نگفته بود. مادر بزرگم وقتی شنید زنی که 20 سال پیش همسر پسرش شده شب زفاف باکره نبوده داشت سکته می کرد. نه آقا جان، باکره که نه، مطلقه بود. آسیا برای این که ترانه ای را که تازه شروع شده بود از دست ندهد سکوت کرد. ترانه It Ain't Me Baby با سوت ملودی را میزد و قبل از اینکه به حرفش ادامه بدهد تا یک جایی لبخانی کرد. I'm not the one you want, baby. I'm not the one you need. در هر صورت این آمی که از آسمان نازل شده نوشته که دانشجوی کالج دانشگاه آریزونا است و خیلی به شناخت فرهنگ‌های دیگر علاقه‌مند است و از این که یک روزی با ما آشنا شود خوشحال خواهد شد و خلاصه از همین چرندیات. آخرش تازه آب را می‌ریزد در خوابگاه مورچگان و میگوید هفته دیگر به استانبول خواهم آمد. میتوانم در خانه‌تان زندگی کنم؟ کاریکاتوریست الکلی 3 تکه یخ انداخت توی لیوان پر از راکی. وای چه جالب! اما گفته که چرا میخواهد حتما به اینجا بیاید؟ فقط به عنوان توریست؟ نمیدانم. آسیا زیر لبی و در حالی که داشت دنبال یک لنگ جورابش همه 4 طرف خانه را میگشت پاسخ داد اما چون دانشجوی کالج است شک ندارم که میخواهد در مورد اسلام و فشار بر زنان و یا سابقه پدرسالاری در خاورمیانه تحقیق کند. وگرنه چرا تصمیم گرفته در این دیوانه خانه زندگی کند؟ خانه‌ای پر از زن. در این شهر این همه هتل مناسب و ارزان پیدا می شود. حتما با هر کدام از ما درباره وضعیت زن در جهان اسلام مصاحبه خواهد کرد و تمام این کثافت‌ها. کاریکاتوریست الکلی جمله را برای او به پایان برد. آسیا که لنگه جورابش را پیدا کرده بود با پیروزی اعلام کرد دقیقاً و به سرعت برق و باد دامن و بلوزش را پوشید و به موهایش برس کشید. با خودت به کافه کندرا بیاورش. از اون میپرسم اما حتماً بیشتر دلش میخواهد به موزه برود. آسیا همانطور که غرغر میکرد چکمه چرمیش را به پا کرد. من حتماً باید مدتی را با او بگذرانم. خانواده‌ام از من خواستند که او را بگردانم تا محو زیبایی‌های استانبول بشود. می‌خواهند که بعد از بازگشت به آمریکا همه جا از شهر ما تعریف کند. با این که پنجره باز بود اما باز هم اتاق به شدت بوی ماریجوانا، راکی و سکس میداد. جانی کش هم می‌خواند. آسیا کیفش را برداشت و به سمت در رفت. اما وقتی که می‌خواست خارج شود، کاریکاتوریست الکلی راه را بر او بست. مستقیم توی چشمانش نگاه کرد. شانه‌هایش را گرفت و او را نرم به سوی خود کشید. دور چشمان قهوه‌ای تیرش حلقه کبود
و زیر آن کیسه‌ای متورم که معمولاً مخصوص آدم‌های الکلی و یا غمگین و یا هر دو با هم است دیده می‌شد. زیر لبی گفت: آسیای عزیز. و چنان لبریز از همدردی بود که تا به حال آسیا در او ندیده بود. با تمام زهری که در خودت داری و شاید اصلاً به همین دلیل به شکلی کاملاً مخصوص خویشاوند ذهنی من هستی، دوستت دارم. همان وقتی که برای اولین بار و با آن اوضاع خراب روحی به کافه کندرا آمدی، عاشقت شدم. نمیدانم این موضوع برای تو چه مفهومی دارد، اما من اعتراف می کنم. پیش از این که این خانه را ترک کنی باید بدانی که نه اینجا فاحشه خانه است و نه من تا به حال دختری را به اینجا آوردم. به اینجا می آیم تا بنوشم، کاریکاتور بکشم و افسرده شوم و یا افسرده بشوم و کاریکاتور بکشم و بنوشم و یا گاهی کاریکاتور بکشم، افسرده بشوم و بنوشم. فقط همین. برای یک لحظه آسیا که حیرت زده شده بود، همانطور که با یک دست به دستگیره چسبیده بود، در آستانه در ایستاد. چون نمیدانست با دست دیگر چه کند، آن را در جیب بلوزش فرو کرد و انگشتش به چیزی مثل خرده نان خورد. وقتی که دستش را دوباره درآورد، دید که چند دانه قهوه‌ای رنگ است. همان دانه هایی که پتیت ما برای جلوگیری از چشم بد در جیب او می‌گذاشت. حالا این را ببین. گندم. گندم. آسیا کلمات را در همه جهات پخش کرد. پتیت ما می‌خواست مرا از گزند چشم بد حفظ کند. دستش را باز کرد و دانه‌های گندم را به مرد داد. اما کمی بعد سرخ شد. انگار اسرار عاشقانه را فاش کرده باشد. آسیا با چهره‌ای گل انداخته و قلبی فشرده از تلخی که حالا دیگر با گستاخی نمی‌توانست کمی نرمش کند، در را باز کرد و با عجله قدم به خارج گذاشت. اما یک لحظه سر جایش ایستاد و دوباره برگشت. به نظر می رسید که می خواهد چیزی بگوید، اما به جایش مرد را محکم در آغوش کشید و بعد چنان دوان دوان از پله ها پایین رفت انگار بخواهد از چنگ همه دردهایی که شب و روز روحش را می آزردند فرار کند. این قسمت چلقوزه. تخت او یک تخت هم برای مهمان گذاشتند. موضوعی که باعث عصبانیتش شد. حالا تنها جایی که در خانه برای خلوت کردن با خود داشت تبدیل به اتاق دخترها شده بود. یا این کار را کرده بودند تا مثل همیشه به هر شکل ممکن عذابش دهند، یا اتاق چشمانداز بهتری داشت و می‌خواستند به این شکل مهمان را تحت تاثیر قرار دهند، و یا می‌خواستند امکانی برای نزدیکی دخترها در راستای دوستی بین المللی و درک متقابل ایجاد کنند. با اینکه آسیا کوچکترین علاقه‌ای نداشت که حریم خصوصیش را با یک غریبه تقسیم کند، اما نتوانست در حضور مهمان اعتراض کند و با بیمیلی رضایت داد. اما حالا دیگر تحملش داشت تمام میشد. انگار وجود دختر آمریکایی در اتاقش بس نبود که حالا خانواده کازانچی تصمیم گرفته بود برای شام خوردن به انتظار مهمان محترم بماند. هیچ کس، حتی سلطان پنجم هم تا این ساعت غذای درستی نخورده بود. با اینکه یک ساعتی میشد که شام حاضر و آماده سر میز بود و همه، حتی سلطان پنجم هم، سر جای خود نشسته بودند. تقریباً هر 20 دقیقه یک بار یکی بر میخواست تا سوپ عدس را گرم کند و خوراک گوشت را دوباره در فر بگذارد.
دیگ‌ها و تابه‌ها بین آشپزخانه و اتاق نشیمن در رفت و آمد بودند. هر بار با بلند شدن بوی غذا سلطان پنجم میاو ملتمسانه‌ای می‌کرد. همه آشفته بودند. به صندلی‌هاشان چسبیده بودند. صدای تلویزیون را کم کرده بودند و فقط به پچ پچ با هم حرف می‌زدند. چون همه‌شان به جز سلطان پنجم تا به حال از این و آن بشقاب به اندازه کافی چشیده بودند. در کل میشد گفت تا همین حالا هم بیش از یک شام معمولی خورده بودند. آسیا پرسید: شاید بیدار است و فقط به خاطر اینکه خجالت میکشد در رخت خواب دراز کشیده. بروم یه سرگوشی آب بدهم؟ خاله زلیحا که یک ابرویش را بالا کشیده بود گفت: تو همین جا می نشینی دختر خانم. بگذار دختر بیچاره بخوابد. خاله فریده که یک چشمش به صفحه تلویزیون بود و آن یکی به کنترل از راه دور گفت: باید بخوابد. این مربوط به اختلاف زمان می شود. نه فقط از جریان‌های اقیانوسی گذشته که مناطق زمانی مختلف را هم پشت سر گذاشته است. آسیا غر زد: باز هم خوب است که بعضی‌ها در این خانه می توانند تا هر وقت که دلشان خواست در بستر بمانند. درست در همین لحظه موسیقی متن شادی به گوش رسید و برنامه‌ای که همه در انتظارش بودند آغاز شد. مدل ترکی آپرنتیکه یا همان کارآموزی. در سکوت مطلق دیدند که دونالد ترامپ ساخت ترکیه چطور از پشت یک پرده ساتن براق دفتری شیک ظاهر شد که چشماندازی تماشایی به بوسفور داشت. بعد از نگاهی سریع و تحقیرآمیز به دو گروه شرکت کننده که منتظر دستورات او بودند، مرد تاجر اطلاعات لازم را در اختیار شرکت کنندگان گذاشت. هر کدام از دو تیم باید یک شیشه آب معدنی طراحی کنند. بعد راهی بیابند که 99 عدد از آن را در محله اعیان نشین به بالاترین قیمت و در کوتاه‌ترین زمان ممکن به فروش برسانند. آسیا اعتراض کرد: این چه چالشی است آخر؟ اگر راست میگوید باید همه شرکت کنندگان را به محله مذهبی شهر میفرستاد تا شیشه شراب قرمز بفروشند. خاله بانو گفت: آخ ساکت شو، و آه کشید. از لحن و روشی که خواهرزاده‌اش در مورد مذهب و سنت به کار می برد و مرتب آنها را مسخره می کرد خوشش نمی آمد. معلوم بود که در این زمینه آسیا به چه کسی رفته است. با مادرش مو نمی زد. اما اگر دشمنی با مذهب هم مثل سرطان پستان و یا مرض قند ارثی بود، اصلاً فایده‌ای داشت که او را به راه راست هدایت بکند؟ و دوباره آهی کشید. آسیا بی توجه به رنجی که خاله از دستش می کشید، شانه بالا انداخت و به حرفش ادامه داد: اما چرا نه؟ این که خیلی تازه تر و جذابتر از این تقلید ترکی بی‌معنی از آمریکاست. آدم باید همیشه امکانات جدید تکنیکی در غرب را با نشانه‌های مشخص فرهنگ خود بیامیزد. برای من این یک دونالد ترامپ ساخت ترکیه میشد. باید شرکت کنندگان را مثلا ناچار میکرد که در یک محله مسلمان نشین گوشت خوک بسته‌بندی شده بفروشند. بفرما، این میشود یک چالش واقعی و باعث شکوفا شدن بازار. قبل از این که پاسخی داده شود، در اتاق خواب باز شد و آن که بیرون آمد کسی نبود جز آرمانوش چکمکچیان. کمی ترس خورده، کمی منگ. یک شلوار رنگ و رو رفته جین و بلوزی بلند و گشاد به رنگ آبی تیره به تن داشت که اندامش را تا حد ممکن می پوشاند. وقت بستن چمدان به قصد ترکیه فکر کرده بود که چه لباسهایی انتخاب کند و تصمیم گرفته بود لباسهای ساده که توجه کسی را جلب نکند بردارد. نمیخواست محیط سنتی پیرامون را متوجه خود کند. به همین دلیل وقتی در فرودگاه
خاله زلیحا را با آن دامن کوتاه بیشرمانه و چکمه‌های بلند بیشرمانه تر دید، شوکه شد. بعد هم که خاله بانو با روسری و مانتوی بلند غافلگیرش کرد. فهمید که به شدت مذهبی است و روزی 5 بار نماز می‌خواند. این که دو زن با این همه تفاوت در قیافه و به احتمال زیاد شخصیتشان خواهرند و از آن گذشته زیر یک سقف هم زندگی می‌کنند، برای آرمانوش از آن معماهایی بود که حل کردنش مدتها وقت می‌برد. خاله بانو بانگ زد: خوش آمدی، خوش آمدی. اما اطلاعات زبانیش همینجا خاتمه یافت. خاله ها با نزدیکتر شدن دختر با نگرانی سر جایشان به این سو و آن سو می جنبیدند و در همان حال لبخند پت و پهنی هم به چهره داشتند. در کل وجود یک آدم بیگانه مضطربشان کرده بود. سلطان پنجم که بوی غریبه کنجکاوش کرده بود، چند بار دور آرمانوش گشت و بعد از بو کشیدن دمپاییش به این نتیجه رسید که چیز جالبی برای او نیست. آرمانوش با انگلیسی خیلی شمرده‌ای گفت: متاسفم، اصلا نمیدانم که چرا اینقدر خوابیدم. خاله زلیحا گفت: بدنت به استراحت نیاز داشت. آخر پروازی طولانی پشت سر گذاشتی. با اینکه لهجه شیرین ولی مشهود داشت و تأکیدها را روی سیلاب‌های غلط می‌گذاشت، اما در کل انگلیسیش به نظر خوب می‌آمد. گرسنه نیستی؟ امیدوارم از غذاهای ترکی خوشت بیاید. خاله بانو که می توانست واژه غذا را در هر زبانی تشخیص دهد، از جا بلند شد تا سوپ عدس را بیاورد و سلطان پنجم هم مثل رباط با میاوهای ملتمسانه به دنبالش راه افتاد. آرمانوش وقتی روی صندلی که برایش در نظر گرفته شده بود نشست، برای اولین بار نظری دقیق تر به اتاق نشیمن انداخت. با نگاهی سریع و تا حد ممکن بدون اینکه جلب نظر کند به دور و بر نگاهی انداخت و روی اشیاء خاصی بیشتر تمرکز کرد. ویترین چوب کنده‌کاری شده که پشت در شیشه‌ایش فنجان‌های لب طلایی، سرویس چایخوری و کلی عتیق‌جات قرار داشتند. پیانوی قدیمی کنار دیوار، فرش دست باف، پتوهای رنگارنگ بافتنی روی مبل، صندلی مخملی دسته‌دار و حتی تلویزیون. قناری توی قفس بسیار ظریفی که روی در بالکن آویزان بود. تابلوهای روی دیوار. یک منظره از طبیعت با رنگ روغن که زیباتر از آن بود که بتواند واقعی باشد. و یک تقویم مصور که هر ماه تصویری از دیدنی‌های طبیعی و یا فرهنگی ترکیه را نشان می‌داد. یک نماد برای دفع چشم بد. تصویری از آتاتورک در کت فراک که کلاهش را برای مردمی که خارج از تصویر بودند تکان می‌داد. تمام اتاق پر از یادگاری و رنگ‌های تند بود. آبی، قهوه‌ای، سبز تند و فیروزه‌ای و چنان جلوه‌ای داشت که آدم حس می‌کرد اتاق از جایی غیر از لامپ سقفی نور می‌گیرد. سپس آرمانوش با علاقه‌ای که با دیدن کاسه‌های روی میز بیشتر می‌شد به سفره نگاه کرد. چه غذاهای خوشمزه‌ای! چهرهش باز شد. همه غذاهای مورد علاقه من. می‌بینم برای من هموس درست کرده اید و بابا گانوش. بابا گانوش همان سس بادمجان با پنیر است. دلمه و نان خانگی چرک هم که پخته اید. خاله بانو که کاملا گیج شده بود، همانطور که داشت یک کاسه را که از آن بخار برمیخواست به اتاق می آورد و سلطان پنجم هم به دنبالش می آمد گفت: آه، تو ترکی بلدی؟ آرمانوش سر تکان داد، کمی جدی و کمی شوخی، انگار از این که نمی تواند انتظار جمع را برآورده کند متاسف است. نه زبان ترکی بلد نیستم، اما گمان کنم آشپزخانه ترکی را به خوبی بشناسم. خاله بانو که بخش دوم حرف را نفهمیده بود، در پی کمک به آسیا نگاه کرد.
اما او به نظر می رسید که علاقه‌ای به ایفای نقش مترجم نداشته باشد و تمام حواسش سر دومین وظیفه‌ای بود که دونالد ترامپ ترک برای شرکت کنندگان معین کرده بود. آنها حالا باید به دنیای نساجی می رفتند و برای بهترین تیم لیگ اول ترکیه تریکوی زردآبی طراحی می کردند. تیمی که می توانست بیشترین رأی را در میان بازیکنان به دست بیاورد برنده می شد. در این فاصله آسیا برای این هم آلترناتیوی پیدا کرده بود. اما نظرش را برای خودش نگه داشت. دیگر حال و حوصله حرف زدن نداشت. در حقیقت باید گفت که دختر آمریکایی خیلی بهتر از آنچه که او در انتظارش بود از کار درآمد. نه اینکه او به راستی در انتظار چیزی باشد، اما آسیا در ته دلش فکر کرده بود یا امیدوار بود دختری که برای استقبالش به فرودگاه می رود یک بلوند ابله باشد. به یک دلیل ناشناخته آسیا دلش می خواست سر به سر مهمان بگذارد، اما دلیلی به نظرش نمی رسید و مهمتر از آن انرژی چنین کاری را هم نداشت. در این لحظه فقط سعی می کرد فاصله‌اش را حفظ کند تا همه بفهمند که مهمان نوازی ترکی ربطی به شخص او ندارد. خاله فریده وقتی آرایش دختر را بالا پایین کرد و به این نتیجه رسید که خیلی ساده است، پرسید: خب حالا برای من تعریف کن، آمریکا چطور است؟ با تمام اصراری که آسیا برای حفظ فاصله داشت، باز این سؤال بیهوده برای از جا به در بردنش کافی بود. نگاهی تلخ به خاله انداخت. اما آرمانوش حتی اگر سؤال به نظرش مسخره هم آمده بود به روی خود نیاورد. او می دانست چطور با خاله ها و عمه ها کنار بیاید. در این زمینه کار تخصصی کرده بود. در حالی که گونه چپش از حمصی که در دهان داشت کمی باد کرده بود پاسخ داد: عالی! آنجا کشوری بزرگ است. می دانید که بر اساس این که کجا باشیم با انواع متفاوتی از آمریکا روبرو می شویم. ننه کلثوم بدون توجه به اطلاعات جدیدی که کلاً از آنها سر در نیاورده بود از دخترش خواست که حال مصطفی را بپرسد. آرمانوش گفت: حالش خوب است. خیلی کار می کند. و در عین حال گوش به صدای آهنگین خاله زلیحا سپرد که داشت کلمات او را ترجمه می کرد. خانه خیلی قشنگی دارند و 2 سگ. آنجا در صحرا عالی است و هوای آریزونا همیشه خوب است. می دانید که خوب و آفتابی. بعد از اینکه سوپ خورده شد و همه از پیش غذا امتحان کردند، ننه کلثوم و خاله فریده به آشپزخانه رفتند و با 2 دیس بزرگ برگشتند و آنها را که با قدم‌های هماهنگ رقصنده‌های معبد مصری حمل کرده بودند روی میز گذاشتند. آرمانوش گفت: ما پلو داریم. و خم شد تا محتویات را ارزیابی کند. ترشی هست و خاله ها که تحت تاثیر اطلاعات مهمان از غذاهای ترکی قرار گرفته بودند یک صدا گفتند: عالی! آرمانوش که تازه دیگه آخری را کشف کرده بود گفت: وای! ای کاش مادر بزرگم این را میدید. خیلی خوشمزه است. این دنده گوسفند. دوباره یک صدا گفتند: اوه عالی! و حتی آسیا هم احساس کرد که کمی از هیجان عمومی به او سرایت کرده. خاله جوریه پرسید: در آمریکا خیلی رستوران ترکی هست؟ آرمانوش به کندی پاسخ داد: در حقیقت من این غذاها را به این دلیل می شناسم که بخشی از آشپزخانه ارمنی هم به حساب می آید. او تصمیم داشت بعد از اینکه به عنوان آمی یک دختر آمریکایی در خانواده مصطفی شناخته شد، وقتی بیشتر همدیگر را شناختند، کم کم بخش دیگر هویت خود را هم به آنها بگوید.
اما حالا دیگر پیش آمده بود و او داشت با سرعت تمام به سمت اصل قضیه می رفت. آرمانوش حالا کمی نگران ولی مطمئن‌تر سر راست کرد و از این سر تا آن سر میز را از نظر گذراند تا واکنش آنها را ببیند. چهره خاله ها اما هیچ چیزی را نشان نمیداد و این باعث شد که آرمانوش توضیح بدهد: من ارمنی هستم، یعنی یک آمریکایی ارمنی. این بار کسی ترجمه نکرد. احتیاجی به این کار نبود. هر 4 خاله لبخند زدند. هر کس به نوعی. اولی مؤدبانه، دومی نگران، سومی کنجکاو و 4می دوستانه. تنها واکنش مشهود از سوی آسیا بود. او از تماشای برنامه کارآموز دست کشید و برای اولین بار با علاقه جدی مهمان را برانداز کرد. برایش روشن شده بود که شاید آرمانوش برای تحقیق در مورد اسلام و زن به اینجا نیامده است. که اینطور؟ آسیا برای اولین بار دهانش را باز کرد. آرنجش را روی میز گذاشت و خم شد. بگو ببینم، حقیقت دارد که گروه سیستم آف داون از ما متنفر است؟ باید عرض کنم که گروه سیستم آف داون یک گروه راک متال آمریکایی از کالیفرنیا است که همه اعضایش ارمنی هستند. آرمانوش که اصلاً خبر نداشت که او از چه چیزی حرف میزند فقط پلک زد. یک نگاه گذرا به میز برایش روشن کرد که در این بی اطلاعی تنها نیست. خاله ها هم با تعجب نگاه می کردند. چرا این گونه به من نگاه می کنید؟ یک گروه راک هستند که من دوستشان دارم. ارمنی هستند و می گویند که همهشان از ترک ها متنفر هستند و نمی خواهند که حتی یک ترک هم کارشان را دوست داشته باشد. به همین دلیل من کنجکاو شدم. آسیا شانه بالا انداخت. به شکلی آشکار از اینکه توانسته است آدم‌های تا این حد ساده لوح را روشن کند راضی بود. من چیزی از آنها نمی‌دانم. آرمانوش لبش را پاک کرد. یک باره خود را خیلی کوچک و ضعیف دید و بی‌پناه. تنهایی یک غریبه در سرزمینی بیگانه. خانواده‌ام اهل استانبول بودند، یعنی مادر بزرگم. با انگشت به پتیتما اشاره کرد. انگار برای مصور کردن بهتر قصه به آدمی سالخورده نیاز داشته باشد. بپرس که نام خانوادگیش چیست؟ ننه کلثوم که با آرنج به پهلوی آسیا میزد طوری پرسید که انگار کلید یک آرشیو مخفی در زیر زمین را داشته باشد که پرونده همه خانواده‌های قدیم و جدید استانبول در آن موجود است. آرمانوش وقتی که سوال را برایش ترجمه کردند پاسخ داد: چکمکچیان. اگر دلتان خواست می توانید مرا آمی صدا کنید، اما اسم کاملم آرمانوش چکمکچیان است. خاله زلیحا که یک دفعه متوجه چیزی شده بود چهرهش باز شد. همیشه این موضوع برایم جالب بود. ترک‌ها همیشه یک چی به آخر هر چیزی می‌چسبانند و از آن یک امکان شغلی می‌سازند. به نام خانوادگی ما که نگاه کنی می‌بینی کازانچی یا همان کازانساز و دیگساز و حالا می‌بینم که ارمنی‌ها هم همین کار را می‌کنند. چکمک، چکمکچی، چکمکچیان. چکمک همان چخماق است. آرمانوش با لبخند گفت: اینجا یک چیز مشترک داریم. چیزی در خاله زلیحا بود که از همان اول جذبش کرد. می توانست سر و وضعش باشد. با این حلقه دماغ و دامن خیلی کوتاه و کلی آرایش؟ شاید نگاهش. چیزی در نگاهش این اطمینان را به آدم میداد که او بدون قضاوت درک می کند. آرمانوش یک تکه کاغذ از کیفش درآورد. اینجا آدرس آن خانه را دارم. در این خانه مادر بزرگم شوشان متولد شد.
اگر به من برای پیدا کردنش کمک کنید، میل دارم یک بار آنجا را ببینم. در حالی که خاله زلیحا به دنبال آدرس روی کاغذ می‌گشت، آسیا دید که چیزی خاله فریده را نگران کرده است. نگاه‌های مضطربی که از لای در نیم باز بالکن به خارج می‌انداخت. شبیه کسی بود که در موقعیت خطرناکی گیر کرده و نمی‌داند از کدام طرف فرار کند. آسیا به پهلو خم شد و از بالای بخار پلو به خاله دیوانه‌اش رو کرد و گفت: هی! چه شده؟ خاله فریده هم به پهلو خم شد و از بالای بخار پلو و با برقی از جنون در چشمهای آبی خاکستریش پچ‌پچ کرد: من قصه ها در مورد ارمنی ها شنیدم که به خانه های قدیمی خود باز می گردند تا صندوقچه هایی را که پدر بزرگ هایشان دفن کردند از زیر خاک بیرون بیاورند و بعد دوباره در بروند. بعد چشم قره رفت و صدایش تیز شد: طلا و جواهرات. به نفس افتاد و برای چند لحظه سکوت کرد. کمی فکر کرد و تصمیم قطعی را گرفت: طلا و جواهرات. آسیا برای اینکه بفهمد خاله چه میگوید و چه میخواهد بگوید به کمی وقت نیاز داشت. خاله فریده برآشفته اضافه کرد: میفهمید چه میخواهم بگویم؟ این دختر پی گنج اینجا آمده. حالا داشت محتویات این گنجینه خیالی را بررسی می کرد و چهرهش از تصور ماجراجویی می درخشید و انعکاس گرم یاقوت را می شد در چشمانش دید. آسیا گفت: تو کاملا حق داری. برایت نگفتم که وقتی از هواپیما پیاده شد بیل به دست داشت و به جای چمدان یک چرخ دستی به دنبال خود می کشید؟ خاله با عصبانیت و دلخوری گفت: آه، ساکت شو، و دستها را روی سینه گذاشت و عقب نشست. خاله زلیحا که در این میان دلیل خیلی مهمتری برای مسافرت آرمانوش پیدا کرده بود پرسید: پس تو به اینجا آمدی تا خانه مادر بزرگت را پیدا کنی، اما چرا مادر بزرگتان را ترک کرده؟ آرمانوش منتظر چنین پرسشی بود و در این حال در پاسخ دادن تردید داشت. یعنی برای رو کردن دستش زود نبود؟ کدام قسمت از سرنوشتش را باید افشا می کرد؟ و اگر حالا نه، پس چه وقت؟ چرا باید اصلاً منتظر می ماند؟ لبی به استکان چای زد و با صدایی بیرمق پاسخ داد: آنها ناچار به رفتن شدند. اما همین که گفت صدایش قدرت گرفت. چانه را بالا داد و اضافه کرد: پدر مادر بزرگم هوانس استانبولیان یک شاعر و نویسنده مشهور است که در میان جامعه ارمنی از احترام ویژه‌ای برخوردار بود. خاله فریده با آرنج به آسیا زد: چه گفت؟ خودش فقط نصف جمله را فهمیده بود. آسیا زیر لبی گفت: میگوید که از یک خانواده سرشناس استانبولی می آید. آسیا چشم قره‌ای نه چندان طعنه‌آمیز آنطور که دلش می‌خواست نثار خاله کرد و دوباره گوش به حرف آرمانوش سپرد. میگویند مرد دانا و عالمی بود که تمام زندگیش را به مطالعه و اندیشه گذراند. مادر بزرگم میگوید که او را به یاد دارد. آرمانوش با لبخند شرمزده‌ای گفت: من هم خیلی مطالعه را دوست دارم. بعضی از شنوندگان لبخند زدند و وقتی کار ترجمه تمام شد همگی به لبخند او پاسخ دادند. آرمانوش با احتیاط گفت: اما متاسفانه اسم او در لیست سیاه بود. خاله جوریه پرسید: کدام لیست سیاه؟ در لیست روشنفکران ارمنی که باید نابود می شدند. رهبران سیاسی، شاعران، نویسندگان، روحانیان. در کل 334 نفر. اما آخر چرا؟ این را خاله بانو می‌خواست بداند، اما آرمانوش سؤال را نادیده گرفت.
نیمه شب 24 آوریل خیلی از شخصیت‌های معروف ارمنی که در استانبول زندگی می‌کردند دستگیر و به زور تحویل پاسگاه‌های پلیس شدند. همه‌شان لباس تر و تمیز به تن داشتند، انگار به مراسم رسمی دعوت شده باشند. یقه پیراهن‌هایشان سفید و کت و شلوارشان بسیار شیک بود. همه‌شان مردانی تحصیل کرده بودند. آنها را بدون کوچکترین توضیحی در پاسگاه نگه داشتند و بالاخره هم به آیاش یا چانقری تبعید شدند. دسته اول وضعیت بدتری از دسته دوم داشتند. هیچ کس از آیاش زنده بیرون نیامد. دیگران که به چانقری فرستاده شده بودند به تدریج کشته شدند. پدر بزرگ من جزو این دسته بود. زیر نظر سربازان ترک سوار قطار شدند. آنجا باید 5 کیلومتر تا شهر را با پای پیاده می رفتند. تا آنجا رفتار ماموران با آنها محترمانه بود، اما وقتی به راه افتادند سربازان با قنداق تفنگ و باتوم کتکشان زدند. موسیقیدان مشهورمان با دیدن چنین صحنه‌هایی عقلش را از دست داد. در چانقری آنها را به شرط اینکه شهر را ترک نکنند آزاد کردند. آنها هم همانجا اتاق اجاره کردند و با محلی‌ها به زندگی ادامه دادند. سربازان هر روز 2-3 نفرشان را به بهانه قدم زدن با خود به خارج از شهر می بردند و بعد از مدتی فقط سربازان باز می گشتند. یک روز هم پدر بزرگ مرا با خود بردند. خاله بانو که هنوز لبخند می زد به چپ و راست نگاه کرد. اول به خواهر و بعد به خواهرزاده که برایش ترجمه کنند. اما با حیرت دید که در چهره مترجم‌ها فقط وحشت موج می‌زند. مهم نیست. نمی‌خواهم با شرح جزئیات وقتتان را بگیرم. فقط این را بگویم که مادر بزرگ شوشان وقتی پدرش مرد 3 ساله بود. خواهری کوچک که 3 برادر داشت. خانواده سرپرستش را از دست داده بود. مادر بزرگم که بیوه شده بود وقتی دید که زندگی در استانبول با این شرایط برایش خیلی دشوار خواهد شد به دنبال پناهگاه به منزل برادرش سیواس رو آورد. اما هنوز در آنجا مستقر نشده بود که فرمان دیپورت صادر شد. تمام خانواده باید خانه و داراییشان را می‌گذاشتند و با هزاران نفر دیگر به سوی مقصدی نامعلوم شهر را با پای پیاده ترک می‌کرد. آرمانوش نگاهی پرسشگر به جمع انداخت و تصمیم گرفت که داستانش را تا انتها تعریف کند. آنها همینطور به راهپیماییشان ادامه دادند. مادر بزرگم در راه از دنیا رفت و کم کم دیگر بزرگسالان هم تاب نیاوردند و از پا در آمدند. از آنجا که بچه‌ها دیگر کسی را نداشتند از آنها مراقبت کند، هم دیگر را در آن معرکه فاجعه بار گم کردند. ماه‌ها بعد برادرها هم دیگر را به کمک یک مبلغ کاتولیک در لبنان پیدا کردند که این هم تقریباً چیزی مثل معجزه بود. تنها کسی که در میان خواهر برادرها دیده نمی‌شد، مادر بزرگ من شوشان بود. کسی از سرنوشت این بچه خبر نداشت. کسی نمی‌دانست که او را دوباره به استانبول برگرداند و به پرورشگاه سپردند. آسیا از گوشه چشم دید که مادرش او را به شدت زیر نظر دارد. اول فکر کرد شاید خاله زلیحا می‌خواهد که او در ترجمه بعضی چیزها را سانسور کند. اما بعد برایش روشن شد برقی که در چشمهای زیبای مادر است فقط علاقه به داستان آرمانوش می‌تواند باشد. شاید از خود می‌پرسید که دختر سرکشش تا چه اندازه آمادگی گفتن ماجرا را برای زنان کازانچی دارد. آرمانوش به آرامی اضافه کرد: برادر مادر بزرگ شوشان دقیقاً 10 سال وقت گذاشت تا خواهرش را پیدا کند. بالاخره این ایروانت عموی بزرگم بود که او را پیدا کرد و با خود به آمریکا و نزد باقی خانواده آورد.
خاله بانو سرش را به یک سو کج کرد و تسبیح کهرباییش را در میان انگشتان استخوانیش که هیچ وقت لاک نمی‌زد گرداند و زیر لب خواند: آنچه بر زمین است خواهد گذشت، اما در پیشگاه الهی باقی خواهد. آنها فقط به خاطر اینکه پای پیاده بودند از بین رفتند؟ آسیا پیش از آن که ترجمه کند نگاهی به مادر انداخت تا ببیند که نظر او چیست. خاله زلیحا ابرو را بالا کشید و سر تکان داد. سؤال که مطرح شد، آرمانوش پیش از پاسخ به نرمی دستی بر مدال فرانس فون عزیزی مادر بزرگ کشید. او دید که پتیت ما که چهرش حامل چین و چروک‌های 100 ساله است، از آن سوی میز با همدردی عمیقی نگاهش می کند. 2 دلیل به ذهن آرمانوش رسید. یا او داستان را اصلاً دنبال نکرد و در دنیای خودش بود، و یا آنقدر با دقت دنبال کرد که حالا داشت تجربهش می کرد و باز هم در دنیای خودش بود. آنها نه آب داشتند و نه غذا و نه فرصتی برای استراحت. مجبورشان می کردند که مرتب راه بروند. زنها که بعضی هاشان باردار بودند، بچه ها، سالخوردگان، بیماران و از پا افتاده ها. اینجا صدای آرمانوش شکست. خیلی ها از گرسنگی مردند. بعضی ها به قتل رسیدند. این بار آسیا همه را تا ته ترجمه کرد. خاله جوریه با عصبانیت، انگار که یک کلاس شاگرد شلوغ و بی‌تربیت را در برابر خود داشته باشد، پرسید: چه کسی چنین جنایتی را مرتکب شده؟ هرچند در خاله بانو ناباوری بیش از خشم به چشم می‌خورد، اما او هم چون خواهرش واکنش نشان داد. با چشمان گشاد ریشه های شال گردنش را می‌کشید، کاری که همیشه وقتی هیجان داشت می‌کرد و مثل همیشه زمانی از کشیدن ریشه های شال هم کاری بر نمی آمد، زیر لب دعا می‌خواند. آسیا گفت: خاله‌ام می‌پرسد که چه کسی این کار را کرده. آرمانوش بدون آنکه به ابعاد پاسخش فکر کند گفت: ترک‌ها این کار را کردند. خاله فریده با تنفر گفت: چه عمل شرم‌آوری! چه جنایتی! مگر انسان نبودند؟ خاله جوریه پاسخ داد: معلوم است که نبودند. بعضی ها هیولا هستند، نه انسان. و فکر نکرد که نتایج این حکم میتواند پیچیده تر از آن چیزی باشد که مطابق میل اوست. بعد از 20 سال تدریس تاریخ ترکیه چنان عادت کرده بود که میان گذشته و حال، یعنی امپراتوری عثمانی و ترکیه مدرن، مرزی غیر قابل نفوذ بکشد که حالا تمام این داستان را به عنوان یک ماجرای وحشتناک که مربوط به گذشته‌ای دور است تصور می‌کرد. ترکیه نوین در سال 1923 پایه‌گذاری شده بود و این داستان مربوط به پیش از آن بود. هر اتفاقی که پیش از شروع افتاده باشد مربوط به جایی دیگر و آدم‌هایی دیگر است. آرمانوش با حیرت به آنها نگاه می‌کرد. از یک سو خیالش راحت شده بود که اعضای خانواده آنطور که او نگران بود با این موضوع خیلی هم بد برخورد نکردند و از سوی دیگر مطمئن نبود که اصلاً موضوع را فهمیده باشند. البته آنها نه از اینکه به او اعتماد کنند سر باز زده بودند و نه با دلایل خودشان در مقابل او ایستاده بودند. با دقت به حرفهایش گوش دادند و حالا به نظر می رسید که متاسف هستند. اما همدردیشان تا چه حد بود و او چه انتظاری داشت؟ آرمانوش با کمی نگرانی از خود پرسید که اگر همینها را برای یک گروه روشنفکر تعریف می کرد چه اتفاقی می افتاد؟
به تدریج حس کرد که او شاید در انتظار یک اعتراف به گناه و یا حتی عذرخواهی بوده. این عذرخواهی اما صورت نگرفته بود. نه به این دلیل که خانواده احساس همدردی نداشت که از قرار داشت، بلکه به این دلیل که آنها بین خود و کسانی که این جنایت را مرتکب شده بودند ربطی نمی‌دیدند. او به عنوان ارمنی تجسم روح خلقش در طول نسل‌ها بود، در حالی که زمان برای یک ترک معمولی خطی بود که در جاهای مختلف قطع می‌شد. گذشته در یک نقطه مشخص تمام می‌شد و زمان حال آغاز می‌گردید و این وسط فقط گسست بود و فاصله و بس. اما تو که هیچ چیزی نخوردی. بیا عزیزم، راه به این درازی رو آمدی. حالا یک چیزی بخور. این را خاله بانو گفت تا به پدیده خوردن بپردازند. یکی از داروهایی که می‌دانست می‌تواند در برابر غصه کارساز باشد. خیلی خوشمزه است. ممنونم. آرمانوش دوباره چنگال را به دست گرفت. دید که برنج درست مثل پلوهای مادر بزرگ با کره و چلغوزه تفت داده شده و پخته شده است. خاله بانو گفت خب فقط بخور و سرش را با تمام قوا تکان داد. آسیا با قلب فشرده دید که آرمانوش چطور مؤدبانه پیشنهاد خوردن را پذیرفت. چنگال را برداشت و با یک تکه دنده کباب مشغول شد. اما او سرش را زیر انداخت. اشتهایش از بین رفته بود. نه اینکه داستان تبعید ارمنی‌ها را تازه شنیده باشد. چیزهایی در این مورد به گوشش خورده بود. نظرات موافق و مخالف. اما شنیدن یک گزارش از فردی حی و حاضر داستان دیگری بود. آسیا تا به حال هیچ جوانی را با حافظه‌ای چنین کهن ندیده بود. هرچند زیاد طول نکشید تا آن نهیلیستی که در وجود او زندگی می کرد قصه را کنار بزند. شانه بالا انداخت. ولش کن. دنیا در هر صورت افتضاح بود. گذشته و حال. اینجا و آنجا. همه سر و ته یک کرباسند. یا خدا اصلاً وجود نداشت یا دورتر از آن بود که بلاهایی را که داشت سرمان می آورد ببیند. زندگی حقیر، بیرحم و خیلی چیزهای دیگر بود که او اصلاً میل نداشت بداند. نگاه تیرش به تلویزیون افتاد. جایی که دونالد ترامپ ترکی داشت اعضای گروهی را که امتیاز کمتری آورده بودند تجزیه تحلیل می کرد. تریکویی که برای تیم فوتبال طراحی کرده بودند آنقدر بد بود که حتی مهربانترین بازیکنها هم حاضر به پوشیدنش نشدند. حالا یک نفر باید بازی را ترک می کرد. با فشار دکمه 3 بازیکن به جان هم افتادند و هر کس تلاش داشت دیگری را محکوم کند تا مجبور به ترک بازی نشود. آسیا که در خود فرو رفته بود لبخندی تحقیر آمیز زد. دنیا اینطور بود. تاریخ، سیاست، مذهب، جامعه، مسابقه، بازاریابی در بازار آزاد، جنگ قدرتی که هر کس دست بر گلوی دیگری می‌گذاشت تا سهمی از موفقیت را از آن خود کند. او چیزی از این سفره نمی‌خواست. از کل قضیه نمی‌خواست. کثافتکاری. او در حالی که همچنان صفحه تلویزیون را زیر نظر داشت، بعد از این که اشتهایش دوباره برگشت، صندلی‌اش را به جلو کشید و بشقابش را پر کرد. یک تکه بزرگ دنده کباب برداشت و شروع به خوردن کرد. یک بار که سر بلند کرد، نگاهش به نگاه خیره مادر افتاد و به سرعت چشم برگرداند. بعد از شام آرمانوش به اتاق دخترها برگشت تا به 2 نفر زنگ بزند. او شماره سان فرانسیسکو را گرفت. چشم در چشم پوستر جانیکش بر دیوار بالای میز کار. با هیجان گفت منم مامان بزرگ. بعد فوری ساکت شد. سر و صدای چیست؟ چیزی نیست عزیزم.
دارند لوله های حمام را تعمیر می کنند. همین چند روز پیش دایی دیرکان همه را به هم ریخت. مجبور شدیم لوله کش بیاوریم. حالا اما تو بگو در چه حالی؟ آرمانوش که منتظر چنین سؤالی بود در مورد موضوعات روزمره آریزونا حرف زد. هرچند که احساس خوبی نداشت. اما برای تسلی خودش فکر کرد که راهی جز این نیست. نمی توانست به مادر بزرگ شوشان بگوید من در آریزونا نیستم. در شهری هستم که تو در آن متولد شده ای. بعد از این که گوشی را گذاشت چند لحظه صبر کرد. به آرامی چند نفس عمیق کشید. تمام شجاعتش را جمع کرد و رفت سراغ تلفن دوم. تصمیم گرفت که با آرامش حرف بزند و صدایش شاد و امیدوار باشد. البته با شنیدن صدای نگران مادر فهمید که کار سختی خواهد بود. آمی عزیزم چرا زودتر زنگ نزدی؟ حالت چطور است؟ هوای سان فرانسیسکو چطور است؟ با تو خوب رفتار میکنند؟ بله مامان، حالم خوب است. هوای اینجا... آرمانوش از اینکه قبلا پیشبینی هوای سان فرانسیسکو را ندیده بود متاسف شد. خوب است. باد میوزد مثل همیشه. بله، من مرتب زنگ زدم اما تلفنت خاموش بود. چقدر نگرانت شدم آمی. آرمانوش گفت مامان خواهش میکنم گوش کن. و خودش هم از لحن مصممش حیرت کرد. مامان وقتی مرتب خانه مامان بزرگ زنگ میزنی معذب میشوم. بیا یک قراری بگذاریم باشد؟ من به تو زنگ میزنم و تو به من زنگ نمیزنی. خواهش میکنم. روز با سوءظن پرسید آنها از تو خواستند که این را بگویی؟ نه مامان، معلوم است که نخواستند. به خاطر خدا من دارم از تو خواهش میکنم. روز شرط را پذیرفت، البته با بیمیلی. شکایت داشت که وقتی برای خودش نمیماند و تمام وقتش میان کار بیرون و کار خانه تقسیم شده است. اما بعد صدایش شاد شد و گفت که در حراجی یک مغازه لوازم خانگی با مصطفی توافق کردند که کابینت‌های آشپزخانه را عوض کنند. روز با هیجان پرسید بگو نظرت چیست؟ با چوب آلبالو موافقی؟ فکر می‌کنی مناسب آشپزخانه من باشد؟ بله مامان، من گمان می‌کنم خوب است. من هم همینطور دخترم. و اگر چوب بلوط تیره باشد چه؟ البته کمی گرانتر است اما کلی کلاس دارد. کدامش به نظر تو بهتر است؟ نمیدانم مامان. بلوط تیره بهتر به نظر میرسد. روز آهی کشید. باشد، ولی کمک بزرگی نیستی ها. آرمانوش وقتی که گوشی را گذاشت نگاهی به دور و بر انداخت و غریبی عمیقی احساس کرد. فرش‌های ترکی، چراغ مطالعه آنتیک، مبلمان نامأنوس، کتاب‌ها و مجلاتی که به زبانی دیگر حرف می‌زدند. یک دفعه دچار وحشتی شد که بعد از دوران کودکی تجربهش نکرده بود. وقتی که آرمانوش 6 ساله بود، یک بار وسط بیابان آریزونا بنزین ماشین مادر تمام شد. 1 ساعت منتظر ماندند تا یک ماشین دیگر سر رسید. روز انگشتش را بالا برد و کامیون ایستاد. سرنشینانش 2 مرد گنده و یغر با چهره‌هایی زشت و ناجور بودند. بدون یک کلمه حرف سوارشان کردند و به پمپ بنزین بعدی رساندند. وقتی رفتند روز آرمانوش را به خود چسباند و در حالی که لب زیرینش می‌لرزید گفت آه خدای من، اگر آدم‌های خبیثی بودند چه می‌شد؟ آنها می‌توانستند ما را بدزدند و به ما تجاوز کنند و بعد بکشند. هیچ کس جسدمان را پیدا نمی‌کرد.
چطور توانستم چنین ریسکی بکنم؟ با اینکه اوضاع آنچنان هم الان دراماتیک نبود، اما آرمانوش احساسی شبیه آن داشت. او در استانبول بود و در خانه غریبه ها زندگی می کرد، بدون آنکه خانواده‌اش خبر داشته باشد. چطور توانسته بود چنین تصمیم عجولانه‌ای بگیرد؟ اگر آدم‌های خبیثی باشند چه می شود؟ پوست پرتقال. روز بعد آسیا کازانچی و آرمانوش چکمکچیان صبح زود عمارت را ترک کردند تا خانه محل تولد مادر بزرگ شوشان را پیدا کنند. محله بدون دردسر پیدا شد. یک محله زیبا و شیک در بخش اروپایی شهر. اما خانه دیگر وجود نداشت. یک آپارتمان مدرن 5 طبقه سر جایش بالا رفته بود. یک ماهی سرای تر و تمیز تمام همکف را به خود اختصاص داده بود. پیش از آن که وارد شوند، آسیا به تصویرش در شیشه نگاهی انداخت. موهایش را مرتب کرد و با نارضایتی پستانهایش را بررسی کرد. چون هنوز وقت صرف غذا نشده بود، کسی در رستوران دیده نمی‌شد، جز چند پیش خدمت که داشتند اثرات شب قبل را از زمین پاک می‌کردند و یک آشپز که در آشپزخانه چنباتمه زده بود و داشت زیر ابری از بخارات اشتها آور پیش غذا و مزه درست می‌کرد. آسیا با یکی حرف زد و در مورد سرگذشت خانه پرسید، اما پیشخدمت‌ها تازه از دهکده‌ای کردنشین در شمال شرقی به اینجا آمده بودند و آشپز با اینکه مدت‌ها بود در استانبول زندگی می‌کرد، به یاد نمی آورد که خیابان در گذشته چگونه بوده است. آشپز که در لحنش کمی اقتدار هم حس می‌شد، در حال پاک کردن یک ماهی تن گفت: از خانواده‌های قدیمی استانبول فقط عده کمی باقی ماندند. استانبول زمانی برای خودش دنیایی بود. آشپز حالا داشت فلس‌های ماهی را پاک می‌کرد. ما یک عالم همسایه یهودی داشتیم، همسایه یونانی و همسایه ارمنی. وقتی که پسر بچه بودم همیشه ماهی را از ماهیگیر یونانی می‌خریدم. آرایشگر مادرم ارمنی بود، صاحب کار پدرم یهودی. با هم قاطی بودیم. آرمانوش رو به آسیا کرد و گفت: از او بپرس که چرا دیگر اینطور نیست. چون استانبول دیگر یک شهر نیست. آشپز این را گفت و بعد در چهرهش حالتی از هوشیاری دیده شد که خبر از اعلام ادعایی با ابعاد وسیع می‌داد. به نظر می‌رسد که استانبول یک شهر است، اما نیست. یک کشتی عظیم است. ما داریم در یک کشتی زندگی می‌کنیم. آشپز سر ماهی را نگه داشته بود و استخوان‌های پشت را به راست و چپ تکان می‌داد. آرمانوش برای یک لحظه احساس کرد که ماهی تن از جنس چینی است و هر لحظه امکان دارد بیفتد و بشکند. اما چند لحظه بعد مرد موفق شد که تمام استخوان‌ها را صحیح و سالم از ماهی بیرون بکشد. در حالی که رضایت از چهرهش مشهود بود ادامه داد: ما همه مسافریم. گروه گروه می آییم و می رویم. یهودی ها می روند، روس ها می آیند. محله‌ای که برادرم در آن زندگی می کند پر از مولداوی هاست. فردا اینها بروند یک گروه دیگر می آیند. از آشپز خداحافظی کردند و برای آخرین بار نگاهی به ماهی انداختند که همچنان دهانش باز و منتظر پر شدن بود. وقتی که از رستوران بیرون آمدند و قدم به دنیای جادویی بوسفور گذاشتند که زیر آفتاب زمستانی می درخشید، آسیا سرخورده و آرمانوش آزرده بود. آنها دست را حفاظ چشم کردند، نفس عمیق کشیدند و در همان لحظه فهمیدند که بهار در راه است.
چون کار دیگری نداشتند در محله قدم زدند و از هر دست فروشی که سر راهشان بود چیزی خریدند. ذرت پخته، صدف پر شده، حلوا شکری و سر آخر هم یک پاکت تخمه آفتابگردان. هر کدام از این هله هوله ها موضوع جدیدی را پیش می کشید. آنها در مورد هر چیزی که امکان داشت صحبت کردند به جز نکاتی که زنها در موردش حرف می زنند. یعنی سکس، مرد و پدر. آرمانوش گفت از خانواده‌ات خوشم می آید. زنده هستند. آخ، واقعا؟ آسیا دستش را بلند کرد و دستبندهای بیشمارش را به صدا درآورد. یک دامن بلند خاکستری سبز هیپیوار با گلهای قرمز مایل به قهوه‌ای به تن داشت. کیف 40 تکه و کلی زینت‌آلات، گردنبندی از گویهای شیشه‌ای، دستبند و تقریباً در هر انگشت یک حلقه نقره‌ای. در کنار او آرمانوش با کت و شلوار لی خیلی ساده به نظر می رسید. آسیا گفت یک روی دیگر هم دارد. عذاب علیمی است در خانه‌ای پر از زن به دنیا آمده باشی که همه‌شان تو را در حد خفه کردن دوست بدارند. در خانه‌ای که به عنوان تنها بچه ناچاری از همه بزرگترهای دور و بر پخته تر باشی. من از آنها بابت فرستادنم به یک مدرسه درجه 1 ممنونم و باز هم ممنونم که به احتمال زیاد امکان رفتن به بهترین دانشگاه را برایم فراهم خواهند کرد. مشکل اینجاست که من باید به آن جایی برسم که آنها خودشان در زندگی نتوانستند. میفهمی چه میگویم؟ آرمانوش به خود گفت بهتر از آن که تصورش را بکنی. به همین دلیل من باید جان بکنم که تمام آرزوهای اونها یک جا برآورده شود. در 6 سالگی یادگیری زبان انگلیسی شروع شد که البته اگر در همین حد میماند اشکالی نداشت. سال بعد برایم معلم خصوصی گرفتند که زبان فرانسه را یاد بگیرم. 9 ساله بودم که 1 سال مرا برای تعلیم ویولون فرستادند، در حالی که معلوم بود نه علاقه‌ای به این کار دارم و نه استعدادش را. بعد یک قصر یخ در نزدیکی خانه‌مان باز شد و خاله ها تصمیم گرفتند که من قهرمان اسکیت روی یخ بشوم. رویایشان این بود که من با دامن براق کوتاه همراه با سرود ملیمان خیلی با وقار روی یخ دور خودم بچرخم. باید کاتریناویت ترکیه می شدم. اما به جای آن پشت سر هم لیز خوردم و به جای چرخیدن روی پاشنه پا با کون روی یخ فرود آمدم. هنوز هم خراشی که فلز زیر کفش اسکیت روی یخ ایجاد می کرد پشتم را می لرزاند. آرمانوش فقط برای رعایت ادب نزد زیر خنده که با تصور همراهی آسیا با قهرمان رقص یخ جهان کار آسانی نبود. بعد دوره‌ای رسید که باید قهرمان ماراتون می شدم. اگر به سختی تمرین می کردم حتما می توانستم دونده درجه 1 شوم و نماینده ترکیه در مسابقات المپیک باشم. لعنت بر شیطان! تا به حال در ماراتون زن دونده‌ای با پستانهای به این بزرگی دیده ای؟ این بار دیگر آرمانوش جلوی خندش را نگرفت. همه این ورزشکاران من نمیدانم چطور بالاتنه به صافی سنگ مرمر دارند. شاید هورمون‌های مردانه می‌خورند که سینه‌هایشان رشد نکند. زنانی مثل من برای ورزشکار شدن خلق نشدند. قوانین فیزیک زیر پا گذاشته می شود. پیکر یک آدم به سمت جلو حرکت می کند و طبق قانون شتاب سرعتش زیاد می شود.
تغییرات سرعت به همان نسبت بر نیرویی که بدن را به جلو می‌راند تأثیر می‌گذارد و این وسط چه بر سر پستان‌ها می‌آید؟ تصورش را بکن، آنها هم سرعتشان زیاد می‌شود، اما در جهتی نامشخص خودشان به بالا و پایین می‌جهند که در تحلیل نهایی روی سرعت اثر معکوس می‌گذارد. همان قانون ماند و در کنارش قانون گرانش. به این ترتیب شانسی برای من باقی نمی ماند. چقدر آبروریزی بود! اینجا آسیا با هیجان گفت: خدا رو شکر که این مرحله به پایان رسید. بعد از آن نوبت کلاس نقاشی و طراحی شد و متاسفانه به کلاس باله هم فرستاده شدم که تا همین چند روز پیش که مادرم فهمید از کلاس در میروم و کوتاه آمد. آرمانوش با آشنایی کامل کسی که بخشی از زندگیش را از زبان دیگری میشنود سر تکان داد. او هم این عشقهای خفه کننده را با عمه‌هایش تجربه کرده بود، اما ترجیح میداد حالا در موردشان حرف نزند. به جایش پرسید: یک چیز را نفهمیدم. آن خانمی که با او به فرودگاه آمده بودی، خانم با حلقه بینی. آرمانوش پقی زد زیر خنده، اما به سرعت جلوی خودش را گرفت. آن مادرت بود، نه؟ اما تو مامان صدایش نمی کنی. اینطور نیست؟ آسیا در حالی که اولین سیگار آن روز را روشن می کرد گفت: همین طور است. این موضوع برای خودم هم کمی گیج کننده است. در این فاصله فهمیده بود که آرمانوش از سیگار بدش می آید. هرچند هنوز داشت روی شناخت دختر کار می کرد، اما او برایش به دسته دختران خوب و مؤدب تعلق داشت. آسیا از این می ترسید که وقتی در زندگی آرمانوش کشیدن یک سیگار چیزی در حد کفرگویی باشد، پس چطور با باقی عادات بد او کنار خواهد آمد؟ آسیا دود سیگار را در جهت عکس و تا حد امکان با فاصله از آرمانوش فوت کرد، اما باد آن را مستقیم به سمت خودشان بازگرداند. آسیا پاسخ داد: یادم نمی آید کی، در چه سنی خاله گفتن به مادرم را آغاز کردم. شاید از همان اول. صدایش بلندتر از زمزمه نبود، اما چشمانش می درخشید. می بینی من با خاله هایم که همه می خواستند نقش مادر را بازی کنند بزرگ شدم. تراژدی زندگی من در این است که تنها فرزند 4 زن هستم. خاله فریده، همانطور که حتما خودت هم فهمیده ای، کمی خلوچل است و اصلاً ازدواج نکرده. شغلهای جور و جوری داشت. هر وقت در حالت نشاط باشد، فروشنده خارق العاده است. خاله جوریه یک زمانی ازدواج موفقی داشت، اما همسر و شوق زیستن را با هم از دست داد. پس از آن معلمی است که با دل و جان تاریخ ترکیه را تدریس می کند. بین خودمان باشد، من گمان می کنم که از سکس خوشش نمی آید و هر گونه نیاز جنسی حالش را به هم می زند. و حالا به مسن‌ترینشان خاله بانو می رسیم. او نمک این دنیاست. روی کاغذ هنوز شوهر دارد، اما به ندرت شوهرش را می بیند. ازدواجش یک تراژدی بود. 2 پسر دوست داشتنی داشت که هر دو را از دست داد. مردان این خانواده نفرین شدند. عمرشان به دنیا نیست. آرمانوش که نتوانسته بود موضوع را به درستی بفهمد، فقط به طور نامحسوس آه کشید. من خواست خاله بانو را که به درگاه خدا پناه برده به خوبی درک می کنم. آسیا در حالی که به مرواریدهای شیشه‌ای گردنبندش دست می کشید ادامه داد: اما نکته اینجاست که از لحظه تولد در محاصره 4 خاله مامان یا مامان خاله بودم.
یا باید به همهشان مامان می گفتم و یا مادرم را خاله زلیحا می نامیدم که این یکی در عمل ساده تر بود. از این بابت آزرده نشد؟ آسیا توجهش به یک کشتی باری صورتی در آبهای آزاد جلب شد. دیدن کشتی‌هایی که در بوسفور رفت و آمد می‌کردند برایش جالب بود. با علاقه کارکنان کشتی را در نظر مجسم می‌کرد و دوست داشت از نگاه آنها به شهر بنگرد. از نگاه دریانوردانی که برایشان بندری وجود نداشت که در آن کشتی را ترک کنند و نیازی هم به آن احساس نمی‌کردند. آزرده؟ نه. او در زمانی که مرا باردار بود فقط 19 سال داشت. هرچند به نظر غریب بیاید، اما من با مامان نگفتن خاطرش را آسوده می کردم. همه خاله هایم بودند و به این ترتیب داغ گناه بر پیشانی مادرم در چشم مردم یک جورهایی نامحسوستر می شد. مادر خطاکاری نبود که انگشت نمای همه باشد. دقیق تر بگویم، احساس می کنم یک دوره حتی تشویق شدم که او را خاله صدا کنم و بعد تغییر وضعیت دیگر ساده نبود. آرمانوش گفت به نظر من که دوست داشتنی است. بعد کمی سردرگم پرسید منظورت چه خطایی است؟ خب بدون داشتن شوهر بچه دار شدن. مادر من. آسیا برای پیدا کردن کلمه مناسب دماغش را خاراند. او بزگر خانواده است. میدانی؟ جنگجوی انقلابی که یک بچه نامشروع به دنیا آورده. یک تانکر نفتکش روسی هنگام عبور موجهای کوچکی را به ساحل فرستاد. یک کشتی بزرگ که حامل نفت بود. من فهمیدم که پدری در کار نیست، اما حدس زدم که شاید مرده و یا چیزی در این حدود. آرمانوش با تته پته گفت متاسفم. آسیا گفت اما تو حق داری. و برقی از خشم در چشمش درخشید. من هم دقیقاً همینطور احساس می کنم. می خواهم بگویم که اگر پدرم مرده بود یک بار برای همیشه موضوع تمام می شد. بیش از همه این خشمگینم می کند که هر کسی می تواند باشد. وقتی که نمی دانی پدرت چه کسی هست، فانتزی هر سوراخی را پر می کند. شاید هر روز او را در تلویزیون می بینی و یا صدایش را در رادیو می شنوی، یا شاید یک بار جای او را دیده باشم. تصور می کنم که شاید سوار همان اتوبوس من شده باشد، یا استادی که بعد از درس با او حرف زدم، و یا عکاسی که به تماشای نمایشگاهش رفتم و یا همین دست فروش. تو صاف و ساده نمی توانی درک کنی. شخص مورد توجه او یک مرد لاغرندام و سیبیلو بین 40 و 50 سال بود. در جعبه شیشه‌ای روبرویش انواع و اقسام خیارهای ریز و درشت قرار داشت که مرد با کمک یک آب میوه‌گیری برقی آبشان را می گرفت و به مشتری می داد. وقتی دید که دخترها نگاهش می کنند، نیشش باز شد. آرمانوش فوری سر برگرداند، ولی آسیا با نگاهی تند و تیز او را به مبارزه دعوت کرد. مادرت هیچ وقت برایت نگفت که پدرت چه کسی است؟ مادرم موجودی استثنایی است. هرگز چیزی را بروز نمی دهد مگر اینکه دل خودش بخواهد. او سرسخت‌ترین و خودرأی‌ترین زنی است که من دیدم. فکر می کنم که باقی اعضای خانواده هم نمی دانند پدرم چه کسی است. شک دارم که مادرم برای کسی تعریف کرده باشد. حتی اگر چیزی هم بدانند به من نمی گویند. هیچ کس به من نمی گوید. من را خودی نمی دانند. از اسرار وحشتناک خانوادگی هیچ وقت نباید سر در بیارم.
تمام تلاش و کوشششان برای محافظت از من به اینجا ختم می شد که مرا از جمع خود کنار گذاشتند. آسیا یک تخم آفتابگردان شکست و پوستش را به بیرون تف کرد و بعد از مدتی تبدیل به بازی متقابل شد. آنها مرا از زندگیشان کنار گذاشتند و من هم از آنها فاصله گرفتم. در همین لحظه هر دو قدمهایشان را آهسته کردند. آنجا در دریا حدوداً 800 متر دورتر از آنها یک مرد در کنار دیگر مسافران روی قایق موتوری کوچکی ایستاده بود. در یک دست سیگاری که تازه روشن کرده بود و در دست دیگر دسته‌ای از بادکنک‌های زرد، نارنجی و قرمز تند داشت. شاید یک بادکنک فروش خسته بود. پدر چندین بچه که برای بازگشت به خانه راه میانبر را انتخاب کرده بود. از این سو به آن سو و خود نمی‌دانست که با آبشاری رنگی در یک دست و ابری از دود روی موجهای آبی چه منظره بی‌نظیری ایجاد کرده است. آرمانوش و آسیا حیرت زده از این منظره عالی در سکوت کنار هم ایستادند و آنقدر به آن قایق موتوری نگاه کردند تا از نظر ناپدید شد. آسیا پرسید: یک جایی بشینیم؟ انگار دیدن آن منظره خیلی خسته‌اش کرده باشد. در همان نزدیکی یک قهوه‌خانه محقر پیدا کردند. آسیا به محض اینکه یک میز خالی پیدا کردند و چیزی برای نوشیدن سفارش دادند پرسید: چه نوع موزیکی را دوست داری؟ آسیا چای سفارش داده بود و آرمانوش کلالایت با یخ. این سوال باید به او برای شناختن بیشتر طرف مقابل کمک می‌کرد. برای آسیا موزیک مهمترین حلقه تماس با باقی دنیا بود. کلاسیک، موسیقی محلی، موسیقی ارمنی و جاز. آرمانوش ادامه داد: و تو چی؟ من یک کمی متفاوت. آسیا بدون آنکه دلیلش را بداند سرخ شد. یک زمانی فقط چیزهای سنگین گوش می دادم. پانک راک، پست بانک، ایندستریال راک، دث متال، دارک ویو، کمی اسکا و کمی گوتیک، از این قبیل چیزها. آرمانوش که بر طبق عادت از این قبیل چیزها را نوع منقرض شده ای از موسیقی می دید که فقط نوجوانهای راه گم کرده و بزرگ سالان سرگردان به آن دلبسته بودند گفت: آه، راستی؟ بله، اما از مدتی پیش به جانی کش بند کردم و دیگر هیچ. از آن وقت به بعد چیز دیگری گوش نمی کنم. از کش خوشم می آید. چنان دپرسیونی را منتقل می کند که دیگر احساس دپرسیون نمی کنم. یعنی اصلاً موسیقی اینجا را گوش نمی کنی؟ موسیقی ترکی، پاپ ترکی. پاپ ترکی؟ اصلاً و ابدا. آسیا چنان با هیجان دستش را تکان داد که انگار بخواهد یک فروشنده دورگرد را از خود دور کند. آرمانوش احساس کرد که وارد مرزهای ممنوعه شده و دیگر سؤال نکرد. شاید ترک ها دچار تنفر از خود باشند. اما همان وقت آسیا استکان چایش را کنار زد و اضافه کرد: خاله فریده اینها را دوست دارد. یعنی اگر بخواهم راستش را بگویم بعضی وقتا دقیقاً نمیدانم که چه چیزی برایش جالبتر است: موسیقی یا آرایش موی خواننده. وقتی که آرمانوش دومین لیوان کوکای لایتش را هم به نصفه رساند از آسیا پرسید که چه نوع کتاب‌هایی را دوست دارد، چون برای او ادبیات مهمترین حلقه ارتباطی با باقی جهان بود. کتاب‌ها، بله، زندگیم را نجات دادند. من مطالعه را خیلی دوست دارم، فقط رمان نباشد. یک گروه دختر و پسر شاد و شلوغ
که یک دفعه وارد کافه شده بودند روی میز روبروی آسیا و آرمانوش نشستند. به محض نشستن شروع به مسخره کردن همه چیزهای دم دستی کردند. به کیسه پلاستیک قرمز، به ویترین با نوشابه‌های اندک، به غلط‌های املایی و انشایی در بخش انگلیسی صورت غذا، به نوشته I love استانبول روی تیشرت گارسون‌ها خندیدند. آسیا و آرمانوش صندلی‌هایشان را کمی به هم نزدیک کردند. من فلسفه می‌خوانم، بیشتر از همه فلسفه سیاسی. بنجامین، آدرونو، گرامشی، کمی ژیژک و بیش از همه دلوز. چیزهایی از این قبیل. از چیزهای انتزاعی خوشم می‌آید. گمان کنم فلسفه را دوست دارم، مخصوصاً اگزیستانسیالیسم. آسیا سیگار بعدی را گیراند و از پس دود پرسید و تو چی؟ آرمانوش لیست بلندی از نویسندگان را نام برد که به طور عمده از روسیه و اروپای شرق بودند. آسیا کف دستش را به سمت بالا چرخاند که موقعیت جفتشان را نشان بدهد. وقتی پای مهمترین مسئله تو هم در میان باشد، آنچنان در بند ملیت نیستی. لیست کتاب‌هایت زیاد به نظر ارمنی نمی آید. آرمانوش ابروهایش را کمی بالا کشید و گفت ادبیات برای رشد و نمو به آزادی نیاز دارد. سرش را تکان داد. ما سهم زیادی از آن نداشتیم تا ادبیات ارمنی ببالد و خودی نشان بدهد. موافق نیستی؟ آسیا احساس کرد که وارد مرزهای ممنوعه شده و دیگر سوال نکرد. شاید ارمنی‌ها دچار دلسوزی برای خود باشند. نوجوانهای میز مقابل شروع کردند به بازی پانتومیم. هر بازیکنی که نوبتش میشد باید برای تیم خودش عنوان فیلمی را که تیم مقابل به او گفته بود اجرا می‌کرد. یک دختر ککومکی با حرکات پانتومیم سعی داشت عنوان فیلمی را که به او گفته بودند به گروه خود نشان دهد. هر حرکتی که می‌کرد دیگران می‌زدند زیر خنده. عجیب بود که یک بازی در اصل کاملا آرام چقدر می‌تواند سر و صدا ایجاد کند. شاید به دلیل همین سر و صدای پشت سر بود که آرمانوش تصمیمش را برای زیر پا نگذاشتن حریم خصوصی از یاد برد. موسیقی مورد علاقت خیلی غربی است. چرا به صدای ریشه های ملی خودت گوش نمی کنی؟ آسیا با حیرت گفت منظورت چیست؟ ما جزئی از غرب هستیم. آرمانوش پاسخ داد نه، شما جزئی از غرب نیستید. ترکیه جزئی از خاورمیانه است، اما هر روز آن را انکار می کند و اگر گذاشته بودید که ما هم در وطنمان بمانیم، امروز به جای آن که یک خلق آواره و در تبعید باشیم، جزئی از خاورمیانه بودیم. و یک دفعه احساس ناراحتی کرد. دلش نمیخواست که لحنش اینقدر تند باشد. آسیا لبش را گزید، اما فقط جواب داد منظورت چیست؟ منظور من یوغ پانتورکیسم و پان اسلامیسم سلطان حمید است. منظورم کشتار سال 1909 و آوارگی سال 1915 است. متوجه شدی؟ اصلاً هیچ وقت در مورد نسل کشی ارمنی ها چیزی به گوشت خورده؟ آسیا شانه بالا انداخت. من تازه 19 سالم شده. جوانان پشت سر جیغ و داد می کردند. دخترک ککومکی که در موعد مقرر نتوانسته بود وظیفش را انجام دهد، جایش را به بازیکن بعدی داد. یک جوان باریک و خوش قیافه که سیب آدمش با هر حرکتی بیرون میزد. جوان سه انگشتش را بالا برد و نشان داد که عنوان فیلم از 3 حرف تشکیل شده و اول رفت سراغ آخرین کلمه. هر دو دستش را به آسمان برد و دور چیزی گرد و خیالی حلقه کرد. آن را بو کشید و فشار داد. افراد تیم خودش سر در نیاوردند و تیم مقابل زد زیر خنده.
این یعنی یک نوع عذر و بهانه است؟ آرمانوش به چشمهای آسیا نگاه کرد. چطور میتوانی اینقدر ایندیفرنت باشی؟ از آنجا که آسیا معنی این کلمه را نمیدانست، برایش اهمیت چندانی نداشت که آن را به او نسبت بدهند تا در فرهنگ لغات معنایش را پیدا کرد. همانطور که از گرمای آفتاب که برای مدتی کوتاه از پشت ابرها درآمده بود لذت می‌برد، سکوت کرد. سکوتی که به نظر خودش طولانی آمد. بعد زیر لب گفت: تو به شدت تحت تأثیر تاریخ و قصه هایش هستی. تو نیستی؟ آرمانوش جمله را کشید. در صدایش ناباوری با تحقیر در هم آمیخته بود. آسیا خیلی کوتاه پاسخ داد: به چه درد من می‌خورد؟ چرا باید چیزی در مورد گذشته بدانم؟ یادآوری بار سنگینی بر دوش است. آرمانوش سر برگرداند و نگاهش روی نوجوانها ثابت ماند. با چشمهای تنگ شده به حرکات پانتومیم پسر نگاه کرد. آسیا هم سر برگرداند و توجهش به بازی جلب شد و تا به خود بیاید پاسخ درست را گفت: پرتغال. جوانان در حالی که به سمت این دو خانم جوان برگشته بودند زدند زیر خنده. آسیا تا بناگوش سرخ شد. آرمانوش لبخند زد. به سرعت حساب میز را پرداختند و دوباره به خیابان بازگشتند. وقتی که به مسیر دریا رسیدند آرمانوش پرسید: کدام فیلم عنوان پرتغال را دارد؟ پرتغال کوکی گمان کنم. آها. آرمانوش با سر تایید کرد و گفت: و آنچه که مربوط به تأثیرپذیری از تاریخ می شود. و سعی کرد که به افکارش نظم بدهد. باید بفهمی که تاریخ ما با همه دردی که در خود دارد چیزی زنده است و ما را به هم پیوند می زند. و من ادعا می کنم که این یک امتیاز است. منظورت چیست؟ این احساس تداوم یک امتیاز است. خودت را جزئی از گروهی می‌بینی که به شدت با هم پیوستند. و آسیا ادامه داد: از حرفم برداشت نادرستی نکن. می‌بینم خانواده‌ات چه گذشته دردناکی داشتند و آرزویشان برای حفظ خاطرات در هر شرایطی را درک می‌کنم. می‌خواهند که رنج گذشتگان به فراموشی سپرده نشود. اما درست در همین جا راه ما از هم جدا می شود. تو به سمت حفظ خاطرات می روی در حالی که من ترجیح می دهم مثل پتیت ما باشم بدون خاطره. چرا اینقدر گذشته به نظرت وحشتناک می آید؟ آسیا با حرف آرمانوش مخالفت کرد. اینطور نیست. و در حالی که باد بازیگوش استانبول دامن بلند و دود سیگارش را به این سو و آن سو می کشاند یک لحظه ایستاد. من فقط صاف و ساده نمی خواهم کاری به کار گذشته داشته باشم. آرمانوش پافشاری کرد. معنا ندارد. آسیا بعد از سکوتی طولانی گفت: شاید، اما باید صادق باشیم. کسی مثل من نمیتواند خودش را با گذشته تنظیم کند. میدانی چرا؟ نه اینکه گذشتم دردناک باشد و یا نسبت به آن بی‌تفاوت باشم، بلکه به این دلیل که چیزی درباره‌اش نمیدانم. فکر میکنم که دانستن حوادث گذشته خیلی بهتر از بیخبری در مورد آن است. در چهره آرمانوش نشانه‌هایی از سردرگمی ظاهر شد. اما تو که گفتی هیچ علاقه‌ای به شناخت گذشته نداری. حالا داری چیز کاملا متفاوتی میگویی. آسیا پرسید: راستی؟ خب بگذار طور دیگری بگویم. در رابطه با این موضوع نظرات متفاوتی در ذهنم است. و بعد نگاه بازیگوشی به همراه خود انداخت، ولی بعد لحنش جدی شد. تنها چیزی که درباره گذشته می‌دانم این است که یک جای کار خراب بوده و درست در همین مورد اطلاعاتی به دست نمی‌آورم. برای من تاریخ از همین امروز شروع می‌شود. تداومی در کار نیست. می‌فهمی؟ تو خودت را جزئی از گذشتگانت می‌دانی و من حتی پدرم را نمی‌شناسم. شاید هیچ وقت اسمش را ندانم. وقتی که در این مورد فکر می کنم دیوانه می شوم.
به همین دلیل از خودم میپرسم که چرا میخواهی رازها را عیان کنی؟ نمیبینی که گذشته چیزی جز یک دور باطل و شیطانی نیست؟ مثل یک حلقه است که ما را به درون خود میکشد و میگذارد که مثل یک همستر توی یک دایره بچرخیم و مرتب بچرخیم. همانطور که از خیابان‌های پیچ در پیچ می‌گذشتند، محلات تغییر شکل می‌دادند و استانبول برای آرمانوش تبدیل به شهر هزار تو می‌شد. تبدیل به شهرهایی داخل یک شهر. از خود پرسید آیا جیمز بالدوین هم وقتی اینجا بود همین احساس را داشت؟ ساعت 3 بعد از ظهر خسته و گرسنه وارد رستورانی شدند که آسیا اعلام کرد بهترین دونر مرغ استانبول را دارد و باید یک بار امتحانش کرد. هر کدام یک دونر و یک لیوان دوغ گرفتند. آرمانوش بعد از کمی سکوت زیر لب گفت باید اعتراف کنم که استانبول مدرن‌تر از آن است که انتظارش می‌رفت. مدرن‌تر و کمتر از آنچه من نگرانش بودم سنتی است. خب این را باید برای خاله جوریه تعریف کنی. از خوشحالی پر در می آورد. حتما به من برای این که کشورم را به این خوبی نمایندگی کردم مدال افتخار می دهد. برای اولین بار از زمانی که همدیگر را دیده بودند با هم زدند زیر خنده. آسیا گفت یک جایی هست که دوست دارم تو را با خودم ببرم. یک کافه کوچک که ما مرتب آنجا جمع می شویم. کافه کندرا. آرمانوش با هیجان گفت واقعاً؟ نویسنده مورد علاقه من است. چرا اسمش را این گذاشتند؟ آخ، این یک بحث تمام نشدنی است. یعنی هر روز یک تئوری جدید در این رابطه کشف می شود. در راه بازگشت به خانه آرمانوش دست آسیا را گرفت، فشار داد و گفت تو مرا به یاد یک دوست می اندازی. مدتی به آسیا نگاه کرد. انگار چیزی بداند و نتواند به زبان بیاورد. بعد اما گفت من کسی را نمی شناسم که اینقدر دقیق، اینقدر همدرد و با این همه تا این اندازه صریح و اینقدر مشتاق بحث و درگیری لفظی باشد غیر از یک نفر. تو مرا به یاد یک دوست خیلی عجیب و غیر عادی می اندازی. بارون باغداساریان، شما در خیلی از زمینه‌ها شبیه همدیگر هستید. خویشاوندی روحی دارید. واقعاً؟ آسیا که این اسم کنجکاوش کرده بود پرسید چه شده؟ به من بگو چرا میخندی؟ معذرت میخواهم. از این بازی‌های سرنوشت خنده‌ام گرفته است. آخر در میان همه کسانی که میشناسم این بارون ساغداریان کسی است که اتفاقاً از همه بیشتر احساسات ضد ترکی دارد. وقتی که زنان خانواده کازانچی بالاخره به رخت خواب رفتند، آرمانوش با لباس خواب از تخت بیرون آمد. چراغ خواب ظریف بالای سر را روشن کرد و رفت سراغ لپتاپ و سعی کرد تا آنجا که می شود سر و صدا نکند. تا به حال به این فکر نکرده بود که آنلاین شدن چقدر سر و صدا تولید می کند. اسم رمز را داد تا وارد کافه قسطنطنیه بشود. کجا بودی؟ ما از فرط نگرانی داشتیم دیوانه می شدیم. حالت چطور است؟ از هر طرف سؤال بود که بر سرش می بارید. خانم روح من در تبعید نوشت حالم خوب است، اما خانه مادر بزرگ را پیدا نکردم. سر جایش یک آپارتمان زشت مدرن ساختند. صاف و ساده ناپدید شده. هیچ نشانی، ردی، علامتی و خاطری از یک خانواده ارمنی که در شروع قرن گذشته در آن عمارت ساکن بودند به جا نمانده. لیدی پاکوکسیرامارک نوشت متاسفم. کی برمیگردی؟
خانم روح من در تبعید پاسخ داد تا آخر این هفته که میمانم. تقریباً یک ماجراجویی است. شهر فوق‌العاده است. بعضی از جنبه‌هایش آدم را به یاد سان فرانسیسکو می‌اندازد. خیابان‌های سربالایی، مه دائمی، باد دریا و چهره‌های غیرعادی، درست در جایی که اصلاً منتظرش نیستی. 1000 توی درست و حسابی. به نظرم یک شهر واحد نمی آید، بلکه شهرهایی در دل یک شهر است. از آن گذشته غذاهایش عالی است. برای ارمنی ها که مثل بهشت است. آرمانوش وقتی فهمید چه نوشته، نطقش کور شد و به سرعت اضافه کرد: یعنی اگر فقط خوردنی ها را در نظر بگیریم. های خانم روح من در تبعید، تو میخواستی برایمان گزارش جنگی بفرستی. حالا مثل ترک ها حرف میزنی. نکند ترکیزه شده ای. اینطور است؟ این همان آنتی شاورما بود. آرمانوش نفسی عمیق کشید. درست برعکس. من هیچ وقت ارمنی تر از الان نبودم. اگر میخواستم ارمنی بودن خود را به راستی تجربه کنم، باید اول به ترکیه می آمدم و ترک ها را می شناختم. خانواده‌ای که با آنها زندگی می کنم خیلی جالبند. کمی دیوانند، اما این شاید خاصیت همه خانواده ها باشد. در هر صورت اینجا تا حدی سورئال است. غیر منطقی بودن در دستور کار قرار دارد. احساس می کنم وسط یکی از رمان‌های گابریل گارسیا مارکز هستم. یکی از خواهرها خالکوبی می کند. آن یکی فالگیر است. یکی دیگر معلم تاریخ ترکیه و خواهر آخری در کل خل و چل. و یا آنطوری که آسیا می گوید تمام روز سرگرم دیوانگی است. باورتان نمی شود. لیدی پاکوکسیرامارک پرسید: آسیا دیگر کیست؟ دختر خانه است. یک دختر جوان با 4 مادر و بدون پدر. شخصیتی است برای خودش، پر از خشم، طعنه و طنز. می توانست یکی از چهره‌های داستایوفسکی باشد. آرمانوش از خود می پرسید که پس بارون باغداساریان کجاست؟ آیدی همزیستی حقیرانه می خواست بداند: خانم روح من در تبعید، با کسی در مورد نسل کشی صحبت کرده ای؟ بله، بارها، اما کار بسیار دشواری است. زنها با علاقه و تأسفی صادقانه به داستان من در رابطه با خانواده هم گوش کردند. اما اتفاق دیگری نیفتاد. برای ترک ها گذشته دنیای دیگری است. دختر ساپوس گفت: اگر با زنها به جایی نرسی که تکلیف مردها دیگر روشن است. خانم روح من در تبعید نوشت: من تا به حال فرصت گفتگو با مردان ترک را پیدا نکردم. بعد از نوشتن تازه به فکرش افتاد. اما آسیا می‌خواهد مرا به کافه‌ای ببرد که خودشان مرتب در آن جمع می‌شوند. فکر کنم آنجا با چند مرد هم آشنا بشوم. آلکس استاویکا گفت: اگر خواستی با آنها عرق خوری کنی، مراقب خودت باش. الکل بدترین بخشای انسان را رو می کند. فکر نکنم که آسیا اهل مشروب باشد. او مسلمان است، اما به جایش مثل ماشین دودی سیگار می کشد. لیدی پاکوکسیرامارک نوشت: در ارمنستان هم مردم خیلی دود می کنند. من تازگی در ایروان بودم. سیگار این ملت را نابود می کند. آرمانوش با نگرانی روی صندلی جابجا می شد. او کجاست؟ چرا نمی نویسد؟ اصلاً به فکرش بوده؟ اگر جملات بعدی روی صفحه درخشان مانیتور ظاهر نمی شدند، آرمانوش با همین سوالات خود را عذاب می داد. خانم روح من در تبعید، حالا که در ترکیه هستی به پارادوکس جاننثاران فکر کرده ای؟ این خودش بود. او. آرمانوش یک بار دیگر نوشته را خواند و تایپ کرد. بله، ولی دیگر نمیدانست چطور ادامه بدهد. وقتی که او تردیدش را دید ادامه داد:
خیلی عاقلانه است که با این خانواده خوب کنار می آیی و من باورت می کنم که می گویی آنها آدمهای خوشقلب و در عین حال جالبی هستند. اما به این نکته توجه کرده ای که فقط تا وقتی دوستشان هستی که هویت خودت را انکار کنی؟ ترک‌ها در تمام طول تاریخ اینطور بودند. آرمانوش غصه‌دار لبش را جمع کرد. از آن سوی اتاق آسیا سرفه‌ای کرد. ناآرام بود و با خود حرف می‌زد و ناله می‌کرد. به نظر می‌رسید که کابوس می‌بیند. معلوم نبود چه می‌گوید، ولی هرچه بود چندین بار تکرارش کرد. ما ارمنی‌ها چیزی نمی‌خواهیم جز این که درد و سوگمان را به رسمیت بشناسند. شرط اولیه برای یک رابطه انسانی صادقانه. ما به ترک‌ها می‌گوییم نگاه کن، ما عزاداریم. ما تقریباً 100 سال است که عزاداریم، چون نزدیکان خودمان را از دست داده ایم. از خانه‌هایمان رانده شده ایم، از سرزمینمان، چون با ما مثل حیوانات رفتار شده است و مانند گوسفند سرمان را بریدند. حتی یک مرگ محترمانه را از ما دریغ کردند. حتی تمام عذابی که پدر بزرگها و مادر بزرگهایمان کشیدند به اندازه انکاری که از پس آن آمد دردناک نبود. ترک‌ها اگر در مقابل این حرفها قرار بگیرند به نظر تو چه پاسخی خواهند داشت؟ هیچ. تنها یک راه برای دوستی با ترک‌ها وجود دارد. درست به اندازه خودشان فراموشکار و نادان باشی، چون آنها گذشته را به رسمیت نمی شناسند. از ما هم انتظار دارند که به گذشته پشت کنیم. در همان لحظه یکی آهسته به در زد و چندین بار تکرار کرد. آرمانوش خود را در صندلی جمع کرد و قلبش فرو ریخت. به طور غریزی صفحه کامپیوتر را بست و زیر لب گفت بله. در باز شد و خاله بانو به اتاق قدم گذاشت. حالا یک روسری صورتی باز بر سر و یک رب دوشامبر بلند و بیرنگ به تن داشت. برای نماز صبح بیدار شده و دیده بود که چراغ اتاق دخترها روشن است. خاله بانو با ناراحتی برای تمام کلمات انگلیسی که به ذهنش نمی آمدند شروع کرد به ادا و اشاره. انگار داشت پانتومیم بازی می کرد. سرش را تکان داد، ابرو را در هم کشید و لبخند زنان با انگشت تهدیدش کرد که همه با هم برای آرمانوش این معنا را داشت: داری خیلی درس میخوانی، اینقدر به خودت فشار نیاور. بعد خاله بانو دستش را با بشقاب جلو آورد و با ایما و اشاره به او گفت که بخورد. اینقدر روشن بود که احتیاجی به ترجمه نداشت. با لبخند به شانه آرمانوش زد. بشقاب را کنار لپتاپ گذاشت. بیرون رفت و در را پشت سر خود بست. در بشقاب 2 پرتقال پوست کنده و پر شده قرار داشت. آرمانوش دوباره لپتاپ را روشن کرد و همانطور که پرهای پرتقال را به دهن می‌گذاشت به این فکر کرد که در جواب بارون باغداساریان چه بنویسد. این قسمت بادام. در 5مین روز اقامت بالاخره آرمانوش از آداب صبحگاهی در عمارت کازانچی سر درآورد. روزهای کاری صبحانه ساعت 6 صبح آماده می شد و تا ساعت 9:30 روی میز می ماند. در این فاصله سماور یک بند می جوشید و هر ساعت یک قوری چای تازه دم می آمد سر سفره. اعضای خانواده به جای این که همه با هم دور میز جمع شوند، هر کدام بر اساس ساعت کار یا حال و هوای خودشان می آمدند. بنابراین در روزهای هفته صبحانه برعکس شام که یک اتفاق همزمان بود به قطار روزانه شباهت داشت که اینجا و آنجا می ایستد تا مسافران سوار و پیاده شوند. تقریباً همیشه این خاله بانو بود که میز را می چید، چون برای نماز صبح برمیخواست. هنگامی که صدای مؤذن از نزدیکترین مسجد به گوش می رسید،
بشتابید برای نماز. خاله بانو برمیخاست و زیر لب زمزمه میکرد: بله، همین است. بعد به حمام میرفت تا خود را برای نماز آماده کند. صورتش را میشست، دستها را تا آرنج و پاها را تا مچ. گاهی آب مثل یخ سرد بود، اما او اهمیت نمیداد. با خود می گفت: روح آدم باید بلرزد تا بیدار شود. روح باید بلرزد. این هم که باقی خانواده در خوابند برایش اهمیتی نداشت. او با خلوصی 2 برابر نماز می گذاشت تا آنها هم مشمول بخشش شوند. آن روز هم خاله بانو وقتی مؤذن 2 بار بانگ زد الله اکبر، چشمانش را باز کرد و رب و شام رو روسریش را برداشته بود، اما برخلاف همیشه احساس می کرد که بدنش سنگین است، خیلی سنگین. مؤذن بانگ می زد: من گواهی می دهم که خدایی جز الله نیست. خاله بانو باز هم نمی توانست از جا برخیزد. حتی وقتی شنید نمازگزاران برخیزید و به سوی عافیت بیایید، باز هم نتوانست بیش از نیمی از بدنش را از تخت جدا کند. به نظر می رسید که خون نیمی از بدنش ناپدید شده و فقط یک گونی سنگین و نرم باقی مانده است. بشتابید برای نماز. نماز از خواب بهتر است. خاله بانو با کمی عصبانیت از خود پرسید: چه اتفاقی برایتان افتاده؟ چرا نمیگذارید از جایم بلند شوم؟ 2 جن که روی شانه هایش نشسته بودند به هم نگاهی انداختند و عسل بانو از روی شانه راست گفت: از من نپرس، او کسی است که موجب گرفتاری می شود. همانطور که اسم نشان میداد، عسل بانو خوبه بود، کسی که دنبال عدالت است. او چهره دوستانه و درخشان داشت، تاجی به رنگ آبی، صورتی و قرمز بر سرش و گردنی نازک و شاهانه داشت. پایین گردن آنجا که باید پیکرش شروع می شد، ابرکی به چشم می خورد. بدون باقی بدن به نظر می رسید که سر روی یک پایه قرار دارد که هیچ اشکالی هم نداشت. برعکس زنان آدمیزاد، کسی از زن جن انتظار داشتن اندامی زیبا نداشت. خاله بانو به عسل بانو اعتمادی 100% داشت. از آن جنهای کافر نبود، بلکه خوب و فرمانبردار بود. از آنها که ارتداد مرضی که بسیاری از جنها از آن رنج میبرند را کنار گذاشته و به اسلام گرویدند. عسل بانو معمولاً به مساجد و اماکن مقدس سر میزد و قرآن را به خوبی میخواند. در طی سالها او و خاله بانو خیلی به هم نزدیک شده بودند. البته این موضوع به هیچ وجه در مورد شازده زهرمار صادق نبود که از جنس دیگری ساخته شده بود و از جایی می آمد که در آن باد همیشه زوزه می کشید. شازده زهرمار حتی برای یک جن هم خیلی سن و سالدار بود. به همین دلیل بیشتر از آنچه که نشان میداد قدرت داشت، چون همانطور که همه میدانند جنها هرچه سنشان بالاتر رود قدرتشان هم افزایش پیدا می کند. حضور شازده زهرمار در خانه کازانچی ها فقط یک دلیل داشت. خاله بانو سالها پیش در روز آخر چله نشینی او را به دام انداخته بود. از آن زمان او را در اختیار داشت و هیچ وقت هم طلسم را از خود جدا نمی کرد. به دام انداختن یک جن کار چندان ساده‌ای نبود. اول باید نامش را بدانی، نام واقعیش را. بازی خطرناکی است، چون اگر جن نام آدمیزاد را زودتر از آن که آدمیزاد نام او را پیدا کند بر زبان آورد، آن وقت آدمیزاد برده و او ارباب می شود. حتی اگر کسی نام را هم پیدا کند و جن را در اختیار بگیرد، دلیلی ندارد که بتواند همیشه اقتدار خود را بر جن تحمیل کند. در تمام طول تاریخ بشریت فقط حضرت سلیمان موفق شد با دستان توانای خودش جن یا یک دسته از آنان را مطیع محض کند.
اما حتی او هم برای این کار به یک حلقه جادویی نیاز داشت. چون که کسی توان رقابت با سلیمان بزرگ را ندارد، این احمقانه است که یکی بیاید و ادعا کند که یک جن را تحت تسلط خود گرفته و خاله بانو به هیچ وجه احمق نبود. با اینکه شازده زهرمار بیش از 6 سال در خدمتش بود، او همچنان روابطشان را چون قراردادی مدتدار می‌دید که گاهی باید تمدید شود. هیچ وقت با او به بیرحمی و یا تحقیر برخورد نمی کرد. می دانست که جنها برخلاف آدمیزاد اگر در حقشان ظلمی شود هرگز از یاد نخواهند برد. بی‌عدالتی از خاطرشان پاک نمی شد. مثل یک منشی دقیق هر حادثه ای را با تمام جزئیات در ذهن حفظ می کردند تا وقتی لازم شد بروند سراغش. به همین دلیل خاله بانو حقوق زندانی را رعایت می کرد و به خود اجازه سوء استفاده از قدرتش را نمی داد. در عین حال می توانست به شکلی دیگر برای خود امتیاز به دست آورد. پول، جواهرات و شهرت بخواهد. اما این کار را هم نکرد. می دانست که همه اینها خواب و خیال است و هنری که جنها به خوبی از پسش برمی آیند. این را هم می دانست که هر ثروت بادآورده‌ای یعنی دزدیده شدن آن از دیگری. می دانست که در طبیعت خلأ مطلق وجود ندارد و سرنوشت انسانها مثل ردیفهای بافتنی با هم مرتبط است. این طور شد که خاله بانو با توجه به همه اینها از خواستن امتیاز مالی سرباز زد. به جای آن فقط تقاضای یک چیز داشت: دانش و اطلاعات درباره حوادث فراموش شده، آدمهای ناشناس، دعوا بر سر مسائل مالی، معماهای حل نشده، مشاجرات خانوادگی و اسراری که هنوز به خاک سپرده نشده بودند. همه چیزهایی که برای کمک به مشتریانش به آنها نیاز داشت. وقتی که یک خانواده خیلی وقت پیش مدرک مهمی را گم می کرد، می آمد سراغ خاله بانو تا بداند که کجا باید به دنبالش بگردد، یا زنی که گمان می کرد طلسمش کردند می خواست شخصی که این بلا را بر سرش آورده بشناسد. یک بار زن حامله ای را که یک بار بیمار شده بود و حالش روز به روز بدتر می شد آوردند. وقتی که خاله بانو با جنهایش مشورت کرد، از زن حامله خواست که به همراه همسرش برود زیر درخت لیموی خانهشان که بار نمیداد. آنجا کیسه کوچک سیاهی پیدا خواهد کرد که داخلش یک تکه صابون زیتون است با خراشی که زن حسود همسایه روی آن انداخته و این گونه طلسمش کرده بودند. خاله بانو البته اسم همسایه حسود را فاش نکرد تا دعوا و مرافعه به راه نیفتد. چند روز بعد خبر رسید که زن حامله به سرعت بهتر شده و حالش حالا کاملا خوب است. از آن وقت خاله بانو از شازده زهرمار در این جور امور کمک می گرفت. فقط با یک استثناء. یک بار از او برای امری شخصی کمک خواست. رازی کاملا محرمانه برای خودش. پدر آسیا کیست؟ شازده زهرمار جوابش را داد. پاسخ چنان وحشتناک بود که او با این که می دانست یک جن اجازه دروغ گفتن به ارباب خود را ندارد، با سرسختی از باور آن سرباز زد. آنقدر مقاومت کرد تا یک روز قلبش هم به آنچه ذهنش از مدتها پیش می دانست گواهی داد. از آن وقت به بعد خاله بانو دیگر آن آدم سابق نشد. مرتب از خودش می‌پرسید وقتی میوه تلخ دانش برای آنها که می‌دانند چیزی جز درد و رنج نیست، دانستن چه فایده‌ای دارد؟ و حالا سالها بعد از آن زمان دوباره خاله بانو می‌خواست از شازده زهرمار تقاضایی شخصی کند. دلیل کندی آن روز صبح هم همین بود. افکار ضد و نقیضی که در مغزش میچرخیدند او را در برابر جن زیر یوغ بندگی ضعیف کرده بودند و او با کلکی تازه روی شانه چپ ارباب سنگین و سنگین تر می شد. یعنی باید تقاضای شخصیش را از شازده زهرمار مطرح می کرد با این که آن دفعه آنقدر اذیت شده بود؟
یا شاید دیگر وقتش شده بود که طلسم را باز کرده و جن را برای همیشه آزاد کند. با کمک عسلبانو می توانست به عنوان پیشگو وظایفش را انجام دهد. البته دامنه قدرتش کمتر می شد، اما اشکالی نداشت. یعنی به اندازه کافی بزرگ نبود. یک بخش از وجود خالبانو او را از دانستن اسرار برحذر می کرد و دردی را که دانستن با خود به همراه دارد گوشزد می کرد. یک بخش دیگر مثل همیشه کنجکاو و تشنه دانستن بیشتر بود. شازده زهرمار از این کنکاش اطلاع داشت و انگار لذت هم می برد. با هر تردیدی فشار او بر شانه بیشتر می شد و بار فکر و خیال را 2 برابر می کرد. خالبانو فرمان داد از شانه‌ام برو پایین و دعایی را که قرآن برای مواقع رویارویی با جنهای مزور توصیه کرده بود خواند. یک دفعه شازده زهرمار در کمال فرمانبرداری به گوشه‌ای جهید و گذاشت که او از پا برخیزد. می‌خواهی رهایم کنی؟ شازده زهرمار که فکرش را خوانده بود ادامه داد یا می‌خواهی از قدرتم استفاده کنی و به اطلاعات مشخصی برسی؟ کلمه‌ای از میان لب‌های نیمباز خالبانو بیرون آمد که به بلی و نه شبیه نبود. بیشتر به آه میمانست. احساس می‌کرد در برابر دنیای درندشتی که دور و برش را گرفته، در برابر آسمان و تردیدی که دارد روحش را می‌خورد، چه اندازه تنهاست. شازده زهرمار با لحنی تحریک‌آمیز پرسید: می‌توانی سؤالی را که از زمان آمدن دختر آمریکایی و داستان خانواده‌اش اینقدر فکرت را مشغول کرده بپرسی؟ نمی‌خواهی بدانی که حرف‌هایش درست است؟ نمی‌خواهی کمکش کنی که حقیقت را پیدا کند؟ یا می‌خواهی قدرتت را برای مشتری‌ها نگه داری؟ و چشمان سیاهش با برق تبالودی درخشید. من می‌توانم برایت بگویم. به اندازه کافی عمر کردم که بدانم. من آنجا بودم. خالبانو داد کشید: تمامش کن. احساس کرد که چطور معده‌اش پیچ می‌خورد و زهراب صفرا گلویش را می‌سوزاند. من نمی‌خواهم بدانم. کنجکاو نیستم. من به روزی که در مورد پدر آسیا پرسیدم نفرین می‌فرستم. ای کاش نپرسیده بودم. وقتی نمی‌شود گذشته را تغییر داد، دانستن به چه دردی می‌خورد؟ زهری است که همیشه در جان آدمی می‌ریزد. نه می‌توان بالا آورد و نه می‌توان مرد. من نمی‌خواهم بدانم که چه اتفاقی افتاده. تو اصلاً چه می‌دانی؟ برای خودش هم معما بود که چرا این سؤال آخری از دهانش درآمد. می‌دانست که شازده زهرمار بهترین کسی است که می‌تواند درباره گذشته آرمانوش به او اطلاعات بدهد، چون او به دسته جن‌های غول‌بیابانی تعلق داشت که از خطرناکترین و در عین حال با تجربه ترین جن‌ها در زمینه فرجام دردناک بودند. سربازان بدشانسی که فرسخ‌ها دور از خانه به چنگال دشمن گرفتار و کشته می‌شدند، کوهنوردان یخزده در کوه و کمر، طاعونی‌های تبعیدی به صحرا، مسافرانی که راهزنان جان و مالشان را گرفته بودند، کاشفانی که به ناکجا آباد رسیده بودند، جنایتکارانی که با کشتی به جزایری نامعلوم فرستاده شده و در انتظار مرگ بودند. غول‌بیابانی‌ها همه‌شان را دیده بودند. آنها هنگامی که یک لشکر کامل داشت قلع و قم می‌شد، دهکده‌ها محکوم به گرسنگی می‌شدند تا بمیرند و یا کاروان‌ها به دست دشمن می‌افتادند، حضور داشتند. غول‌بیابانی‌ها به چشم خود دیدند وقتی که ارتش هراکلیوس قیصر بیزانس به دست سربازان مسلمان تارومار شد و یا وقتی طارق بن زیاد رو به سربازانش بانگ زد: پشت سرتان دریا و روبرویتان دشمن، به کجا پناه خواهید برد آه سربازانم؟ و پس از آن به اسپانیا حمله برد و هر کسی سر راهش قرار داشت
نابود کرد و یا در نبرد تور که شارل مارتل 3000 عرب را به قتل رساند و یا آن زمان که حشاشین مست و مدهوش از حشیش وزیر مشهور ناظم الملوک را کشتند و حکومت وحشت برقرار کردند تا اینکه هولاکوی مغول آمد و خاندانشان را برباد داد. بیشتر از همه به این شهرت داشتند که سرنوشت آنها را که در بیابان بی آب و علف گرفتار آمده بودند به تصویر بکشند. هر جا که کسی می‌مرد بدون آن که قبری از او به جا بماند، آنها به سرعت خود را به جنازه می‌رساندند. اگر لازم بود می‌توانستند خود را به صورت گیاه، تخت سنگ و یا جانوران در بیاورند. از همه بیشتر لاشخور. آنها ماجرا را از گوشه و یا از بالا زیر نظر داشتند. گاهی هم به سراغ کاروانها می رفتند. ذخیره ارتش را که برای زنده ماندن به آن نیاز داشتند می رو بودند. زائران را در سفرهای زیارتی به وحشت می انداختند. زیر گوش آنان که محکوم به اعمال شاقه بودند سرود وحشتناک مرگ را زمزمه می کردند. آنها تماشاگر لحظاتی از زندگی بشر بودند که هیچ گزارشی و هیچ شاهدی از آن در دست نبود. غول بیابانی ها شاهدین زشت ترین بلایایی بودند که بشر بر سر هم نوع خود می آورد. به همین دلیل خاله بانو می دانست که اگر به راستی خانواده آرمانوش در سال 1915 به سفر مرگ فرستاده شده باشند، شازده زهرمار حتما خبر دارد. شازده زهرمار همانطور که روی لبه تخت نشسته بود و داشت از سرگردانی خاله بانو لذت می برد، کمی بلندتر گفت: می خواهی چیزی بپرسی؟ من آن وقت لاشخور شده بودم. و با لحنی تلخ، تنها لحنی که می شناخت ادامه داد: من همه چیز را دیدم که چطور رفتند. زنها و بچه ها. من بالای سرشان در پرواز بودم. در آسمان آبی بالای سرشان می چرخیدم و منتظر بودم تا به زانو در بیایند. خاله بانو فریاد زد: دهانت را ببند. نمیخواهم بشنوم. یادت نرود که اینجا من سرور تو هستم. شازده زهرمار عقب کشید. بله بانوی من، هرچه شما بخواهید. تا هر وقت که طلسم مرا به گردن دارید اینطور خواهد بود. اما اگر خواستی بدانی که در سال 1915 چه بر سر خانواده این دختر آمده، فقط به من بگو. حافظه‌ام را به تو خواهم داد بانوی من. خاله بانو از جا برخاست و لبش را گاز گرفت. میخواست هر طور شده مصمم جلوه کند. نباید جلوی شازده زهرمار ضعف نشان میداد. همانطور که سعی میکرد محکم باشد، هوای بیرون به بوی غبار و ماندگی آلوده شد. انگار در اتاق چیزی در حال گندیدن باشد یا لحظه کنونی به سرعت در باقی مانده گذشته سقوط کرده بود و یا گندیدگی گذشته از جایی به اکنون و حال نفوذ کرده بود. درهای درونی زمان در انتظار باز شدن بودند، برای اینکه همچنان بسته بمانند و هر چیزی سر جای خود قرار بگیرد. خاله بانو قرآن مقدس را که در جلد مروارید دوز شده‌ای توی پاتختی قرار داشت به دست گرفت. نیت کرد و صفحه‌ای را گشود و خواند: من به تو از رگ گردن نزدیکترم. آهی کشید. خدایا، تو از رگ گردن به من نزدیکتری. در این وضعیت دشوار یاریم کن. یا دعایم کن که بیخبر بمانم و یا قدرت تحمل واقعیت را به من بده. هر چه خواست تو باشد با دیده منت میپذیرم. اما خواهش میکنم مرا ناتوان و در عین حال واقف بر حقیقت ننما. پس از این دعا خاله بانو از رخت خواب بیرون آمد. ربد و شامرش را پوشید و پاورچین به سمت حمام رفت. نگاهی به ساعت روی تاقچه انداخت. 7:45. یعنی این همه مدت در رخت خواب مانده بود و با شازده زهرمار و با وجدان خودش در جنگ و جدال بود. به سرعت سر و رو و دست و پا را شست.
روسری نازک مخصوص نماز را به سر کرد و آماده اقامه نماز شد. اگر امروز خاله بانو دیرتر از همیشه میز صبحانه را آماده کرده باشد، آرمانوش آخرین نفری بود که متوجه این موضوع شد. بعد از آن که دیشب تا دیر وقت آنلاین بود خوابید. دلش می‌خواست که سیر خواب شود. در رخت خواب وول می‌خورد. پتو را تا زیر گلو بالا می‌کشید و بعد تا زیر سینه پایین می‌آورد و با تمام وجود سعی می‌کرد دوباره به خواب برود. پلک‌های سنگینش را که باز کرد، آسیا را دید که پشت میزش نشسته و کتاب می‌خواند و با هدفون موزیک گوش می‌کند. آرمانوش با صدای بلند پرسید: چه چیزی گوش می‌کنی؟ آسیا داد زد: های، جانی کش. آها، معلوم است دیگر. خب، چه می‌خوانی؟ آسیا با همان صدای بلند و لحن محکم پاسخ داد: مرد بی منطق، بررسی درباره فلسفه اگزیستانسیالیسم. این هم کمی بی منطق نیست؟ چطور میتوانی هم موزیک گوش کنی و هم روی فلسفه اگزیستانسیالیسم تمرکز کنی؟ آسیا اشاره کرد: با هم به خوبی جور در می آیند. هر دو، هم جانی کش و هم فیلسوف اگزیستانسیالیست، در جستجوی روح آدمی هستند و نارضایتیشان را از آنچه پیدا می کنند اعلام می دارند. پیش از آن که آرمانوش بتواند در مورد پاسخ فکر کند، کسی به در زد و از دخترها خواست که برای صرف صبحانه بروند. دیدند میز صبحانه هنوز جمع نشده، ولی همه صبحانهشان را خوردند. ننه کلثوم و پتیتما رفته بودند پیش آشنایان. خاله جوری راهی مدرسه شده بود و خاله زلیها هم رفته بود به سالن خالکوبی. خاله فریده در حمام داشت موهایش را به رنگ قرمز مسی در می آورد و تنها خاله حاضر در اتاق نشیمن به نظر خیلی دلخور و بی‌حوصله می آمد. آسیا پرسید: چی شده؟ جنها جات گذاشتند؟ خاله بانو به جای جواب به آشپزخانه رفت و طی 2 ساعت بعد همه شیشه ها و سبزیجات را در قفسه این طرف و آن طرف کرد و کف را سابید. بیسکویت کشمش و گردو درست کرد. همه میوه های پلاستیکی روی تاقچه را شست و لکه خردل خشک شده روی گاز را با جدیت تمام پاک کرد. وقتی که دوباره به اتاق نشیمن بازگشت، دخترها را دید که همچنان سر میز صبحانه نشستند و در حال مسخره کردن سریال دنباله‌دار نفرین عشق سکرآورند که مدتها بود از تلویزیون پخش میشد. به جای آن که به او بر بخورد که دخترها دارند چیزی را که او خیلی دوست داشت مسخره می کنند، به شدت حیرت کرد، چون اولین بار بود که زمان سریال محبوبش را از یاد برده بود. فقط یک بار در دوران چله نشینی این اتفاق افتاده بود و حتی در آن زمان هم خدا او را ببخشد. از خود پرسیده بود که چه اتفاقاتی در سریال افتاده، حالا چه پیش آمده بود. ذهنش اینقدر مشغول بود. خودش هم نمی‌فهمید که چقدر سرگشته است. یک دفعه خاله بانو دید که 2 دختر از روی صندلی‌هایشان نگاهش می‌کنند و احساس ناراحتی کرد. شاید حالا که سریال تمام شده بود، او در معرض مسخره بازیشان قرار داشت. اما آسیا داشت به چیز دیگری فکر می‌کرد. آرمانوش سوال می‌کند که می‌توانی برایش با ورق فال بگیری؟ خاله بانو با آرامش پرسید: چرا می‌خواهد؟ بگو که او دختری زیبا با آینده‌ای روشن است. فقط کسانی که آینده‌ای ندارند باید از آینده اطلاع پیدا کنند. آسیا بدون آنکه ترجمه کند پافشاری کرد: پس فال فندق بگیر. خاله بانو با تأسف گفت: دیگر این فال را نمیگیرم. تجربه نشان داد که روش خوبی نیست. آسیا به انگلیسی رو به آرمانوش گفت: خاله من پیشگوی مثبتی است، میدانی؟ پیش از هر پیشگویی میزان اشتباه را به شکل علمی اندازه‌گیری می‌کند. و بعد دوباره با لحنی جدی به ترکی ادامه داد: خب پس برایش فال قهوه بگیر. این چیز دیگری است. خاله بانو که هیچ وقت نمی‌توانست فال قهوه را رد کند، رضایت داد: این را همیشه می‌توانم بگیرم. قهوه دم کردند.
برای آرمانوش تلخ و برای آسیا با شکر فراوان، هرچند که او اصلاً نمیخواست فال قهوه بگیرد. او به کافئین علاقه داشت و نه به سرنوشت خودش. وقتی که آرمانوش قهوه‌اش را نوشید، نلبکی را روی فنجان گذاشت و محکم نگاه داشت و هر دو را به طور افقی چرخاند، طوری که ته فنجان آهسته پایین بیاید و طرحی بیندازد. بعد از 20 دقیقه وقتی که کف فنجان سرد شد، آن را برگرداندند و خاله بانو بر طبق حرکت عقربه‌های ساعت شروع به خواندن کرد. یک زن نگران می‌بینم. آرمانوش آهی کشید. باید مادرم باشد. عمیقاً نگران است. تمام مدت به تو فکر می‌کند و تو را خیلی دوست دارد، اما روحش ضربه دیده. در شهری با پلهای سرخ زندگی می‌کند. آب، دریا، باد و مه. خانواده‌ای می‌بینم. سرهای زیادی دیده می‌شود. آدم‌های زیاد. عشق و محبت زیاد و خوراک زیاد. آرمانوش با کمی دست پاچگی از این که دستش رو شده سر تکان داد. خاله بانو گفت بعد و از خبر بدی که در ته فنجان دیده بود گذشت. گلهایی در دوردست که به زودی در یک گور ریخته خواهند شد. فنجان را در میان دستهای گوشتالودش چرخاند. جملات بعدی بلندتر از حدی که قرار بود از دهانش خارج شد و همه را متعجب کرد. اوه، اینجا یک مرد جوان است که تو برایش خیلی اهمیت داری، اما چرا پشت پرده؟ یا چیزی مثل پرده؟ قلب آرمانوش ایستاد. آسیا به خنده گفت می تواند مانیتور باشد؟ و سلطان پنجم پرید روی زانویش. خاله بانو مخالفت کرد. من توی فال قهوه مانیتور نمی بینم. در دنیای ماورای طبیعی او از تکنولوژی خبری نبود. خاله بانو خیلی رسمی به فکر فرو رفت. فنجان را 2 سانتیمتر چرخاند و کمی مکث کرد. حالا به نظر نگران می آمد. دختری همسن تو را می بینم، با موهای سیاه فرفری و سینه های درشت. آسیا خندید. خیلی ممنون خاله جان، پیامت را گرفتیم. احتیاجی نیست که در هر فنجانی فک و فامیل خودت را داخل کنی. اسمش پارتی بازی است. خاله بانو کاملا بی حرکت نشسته بود و پلک میزد. اینجا یک طناب است. یک طناب ضخیم و محکم که در انتهایش چیزی مثل کمند دیده می شود. شما 2 دختر به زودی با یک نوار محکم به هم متصل می شوید. من یک باند معنوی می بینم. با اینکه دخترها منتظر باقی پیشگویی بودند، خاله بانو دیگر حرفی نزد. فال را تمام کرد و فنجان را روی نلبکی گذاشت و تویش آب سرد ریخت تا خطوط پیش از آن که کسی حال چه با قصد خوب یا بد بتواند نگاهی به آن بیندازد محو شود. این امتیاز فال قهوه بود. برعکس سرنوشتی که به دست خدا نوشته می شود، خطوط فال قهوه را هر وقت دلمان خواست می توانیم محو کنیم. برای رفتن به کافه کوندرا سوار کشتی شدند تا آرمانوش بتواند شهر را با تمام شکوه و عظمتش ببیند. مسافران هم مثل کشتی کمی کند و خواب‌آلود بودند که البته وقتی کشتی بزرگ به دریای لاجوردی رسید به سرعت بر اثر باد تر و تازه از میان رفت. سر و صدای مردم یک بار اوج گرفت و بعد تبدیل به یک همهمه یک نواخت شد. صدایی در میان صداهای دیگر، موتور خارجی کشتی، موج و جیغ و داد مرغان دریایی. آرمانوش با رضایت دید که مرغان دریایی بی‌حوصله ساحل دارند دنبالشان می آیند.
تقریباً همه مسافران داشتند به آنها سمیت می‌دادند. این حلقه خوشمزه کنجدی که پرندگان گوشتخوار نمی‌توانستند به راحتی از آن صرف نظر کنند. یک خانم چاق و چله و شیک با پسر نوجوانش روی نیمکت روبروی آنها نشسته بود، کنار هم اما در دو دنیای متفاوت. آرمانوش می توانست در چهره زن بخواند که علاقه‌ای به وسایل حمل و نقل عمومی ندارد و از جمعیت خوشش نمی آید و بیمیل نیست که کل این مسافران بدلباس را به دریا بریزد. چشمان پسر اما از پشت قاب ضخیم عینکش نشان می‌داد که از این برخورد از بالای مادر شرمگین است. آرمانوش با خود گفت که شبیه شخصیت‌های کتاب فلانری اوکنر هستند. یک دفعه آسیا پابرهنه پرید وسط. کمی درباره این بارون برایم تعریف کن. قیافش چطور است؟ چند سالش است؟ آرمانوش سرخ شد. در نور روشن خورشید زمستانی که از میان ابرهای ضخیم میتابید، چهره یک زن جوان عاشق را داشت. نمیدانم. من که او را از نزدیک ندیدم. ما دوستان مجازی هستیم. گمان کنم که من هوش و شور و اشتیاقش را تحسین میکنم. اوه، دلت نمیخواهد که او را از نزدیک ببینی؟ آرمانوش پس از آن که از بوفه کوچک ولی شلوغ کشتی یک سیمیت خرید و با تکه‌ای از آن به نرده عرشه تکیه داد و در انتظار نزدیک شدن مرغ دریایی ماند، اعتراف کرد: هم آره و هم نه. آسیا با لبخند گفت: احتیاجی نیست که منتظر بمانی تا بیایند. یک تکه را پرت کن بالا و درست در همان لحظه یک مرغ دریایی آن را میقاپد. آرمانوش همین کار را کرد. یک مرغ دریایی معلوم نشد از کجا آمد و لقمه لذیذ را برد. میخواهم بیشتر در موردش بدانم و در این حال نمیخواهم او را عمیقاً بشناسم. وقتی با کسی هستی جاذبه جادوییش از دست میرود. طاقتش را ندارم که این اتفاق در مورد او بیفتد. او برایم خیلی اهمیت دارد. سکس داستان دیگری است. آنقدر پیچیده. حالا دیگر داشتند به مرز تابوها نزدیک می شدند. در حقیقت نشانه خوبی بود. نشانه نزدیکی قدم به قدم. آسیا گفت: جادویی. واقعاً چه کسی به جادو نیاز دارد؟ قصه لیلی و مجنون؟ یوسف و زلیخا؟ پروانه و شمع یا گل و بلبل؟ متدهای عشقبازی از راه دور؟ جفتگیری بدون تماس؟ عشق افلاطونی، نردبان عشق که باید از آن بالا رفت تا خود و دیگری به کمال برسد. برای افلاطون هر تماس جسمی و جنسی بد و توهین‌آمیز بود، چون هدف عشق زیبایی است. مگر سکس زیبا نیست؟ به نظر افلاطون نیست. او میل داشت به بالاتر دست یابد. اما اگر از من بپرسی، گمان کنم مشکل افلاطون مثل خیلی دیگر این بود که هیچ وقت درست حسابی با کسی نخوابیده بود و سکس نکرده بود. آرمانوش با حیرت به دوستش نگاه کرد. من فکر می کردم که تو فلسفه را دوست داری آسیا. بعد به تتپته افتاد بدون آن که بداند چرا چنین حرفی زده. آسیا قبول کرد. من برای فلسفه اهمیت بسیاری قائلم، اما دلیل نمی شود که با فلاسفه هم نظر باشم. این یعنی به این معناست که تو از طرفداران عشق افلاطونی نیستی؟ آسیا ترجیح میداد در این مورد اطلاعاتی ندهد. نه اینکه سؤال بی پاسخی باشد، از عواقب پاسخ خود می ترسید. آرمانوش دختر مؤدب و صادقی بود که او نمیخواست وحشت زده اش کند. چطور میتوانست برای آرمانوش توضیح بدهد که با 19 سال سن با مردان زیادی آشنایی داشته و از این بابت کوچکترین احساس گناهی ندارد؟ و از آن گذشته چطور میتوانست واقعیت را بگوید بدون آن که به تأثیر نامطلوبی که در مورد عفت و عصمت دختر ترک در ذهن یک غریبه میگذاشت فکر نکند؟ این طرز برخورد
در مورد مسئولیت ملی برای آسیا کازانچی کاملا جدید بود. تا به حال احساس نکرده بود که جزئی از یک جامعه است و تصمیم هم نداشت که چنین کاری بکند. ولی میدید که دارد ادای کسی را در میآورد که یک شبه میهن پرست شده. چطور میتوانست از قید هویت ملی آزاد شود و همان خود واقعی و گناهکارش را به نمایش بگذارد؟ می توانست برای آرمانوش بگوید که به باور او فقط وقتی می شود مردی را شناخت که با او سکس داشته باشی، که فقط در رخت خواب آن بخش پیچیده و تقریبا نامرئی انسان به چشم می آید و درست برخلاف نظر مردم سکس در حقیقت بیش از آن که مادی باشد طبیعتی معنوی دارد. چطور می توانست افشا کند که روابط پرشماری داشته تا از گفتن این که ارتباطش با مردها خیلی خیلی زیاد بود احتراز کند و در این حال نگوید می‌خواسته از آنها انتقام بگیرد و خودش هم نمی‌دانسته به چه دلیل. دوستان مرد زیادی داشت، پشت سر هم و گاهی هم با چند نفر در یک زمان. روابط با چند مرد در یک زمان که معمولاً پایان دردناکی داشتند و اسراری که روی هم انبار می شدند و او با دقت آنها را از حریم خانه کازانچی دور نگه می داشت. می توانست افشایشان کند؟ می توانست به راستی اجازه دهد که او از برج عاجش به روح آسیا نظری بیندازد؟ می توانست نزدش اعتراف کند که یک بار سعی کرده خودش را بکشد؟ تجربه‌ای نامطلوب که از آن 2 درس اساسی گرفت. اولان که قرص‌هایی که خاله دیوانه‌اش می‌خورد آدم را نمی‌کشد و دومان که اگر کسی قصد خودکشی داشته باشد پیش از همه باید فکری برای دلیلش بکند که در صورت نجات یافتن در برابر چرا که از همه سو روان است چیزی در دست داشته باشد. و می توانست اعتراف کند تا امروز هم پاسخی برای این سوال پیدا نکرده جز آن که برای دنیای پیرامون زیادی جوان، احمق، خشمگین و مشتاق بوده. هیچ کدام از این حرفها برای آرمانوش معنایی خواهد داشت؟ از اینها گذشته می توانست حدس بزند که او این اواخر پیشرفت‌هایی در زمینه ثبات و آرامش داشته و حالا دارد فقط با یک رابطه زندگی می کند. هرچند با مرد متأهلی که سنش 2 برابر اوست و فقط گاه و بیگاه همدیگر را می بینند تا با هم بخوابند و سکس کنند، سیگار ماریجوانا را با هم قسمت کنند و پناهگاهی برای تنهایی خود داشته باشند. چطور می توانست به آرمانوش بگوید که او اگر صادق باشد یک افتضاح به تمام معناست؟ به همین دلیل آسیا به جای پاسخ سیدیمنش را از کوله بیرون آورد و اجازه گرفت که ترانه‌ای گوش کند. فقط یکی. یک پرس جانی کش، درست همان چیزی بود که او در این لحظه به آن نیاز داشت. یکی از گوشی‌ها را به سمت آرمانوش دراز کرد. او با احتیاط گرفت و پرسید: کدام ترانه جانی کش را گوش می‌کنیم؟ Dirty Old Egg, Sucking Dog. عنوانش همین است؟ تا به حال نشنیده بودم. و بعد شروع شد. اول یک پیش درآمد بیحال و بعد ملودی‌های کانتری در متن جیغ و داد مرغان دریایی و زبان ترکی. That dirty old egg-sucking dog, egg-sucking dog. با هم گوش می کردند. اما آرمانوش از تفاوتی که میان اطراف و ترانه وجود داشت چنان گیج شده بود که نمی توانست از آن لذت ببرد. کم کم داشت برایش روشن می شد که این ترانه درست مثل آسیاست، پر از تناقض و خشم و بدون کوچکترین هارمونی با محیط اطراف، احساساتی، مهاجم و همیشه در 2 قدمی انفجار. وقتی که به پشتی تکیه داد، همه پس زمینه تبدیل به زمزمه‌ای خواب‌آور شد. تکه‌های سیمیت در هوا ناپدید می شدند. جادویی در نرمه باد نهفته بود.
کشتی به آرامی می رفت و روح همه ماهی هایی که زمانی در میان این آبها زندگی می کردند همراهشان در لاجوردی غلیظ دریا شنا کنان می آمدند. I'm gonna stomp your head in the ground if you don't stay out of my hen house. با تمام شدن ترانه به بندر رسیدند. بعضی از مسافران پیش از آن که لنگر بیاندازند از کشتی بیرون پریدند. آرمانوش با حیرت به این حرکات آکروباتیک نگاه کرد و از مهارت‌های مردم استانبول برای هماهنگ شدن با سرعت شهر متعجب شد. 15 دقیقه بعد در لقلقوی کافه کندرا با صدای گوشخراش باز شد و آسیا کازانچی با لباسهای هیپیوار و یک مهمان که شلوار جین و پلیور ساده‌ای به تن داشت وارد شدند. آسیا گروه همیشگی را در جای همیشگی و حالت همیشگی پیدا کرد. آسیا اعلام کرد: سلام بر همگی، این آمی است، دوستی از آمریکا. همه یک صدا گفتند: سلام آمی، به استانبول خوش آمدی. اولین بار است که اینجا هستی؟ و بعد سوالات پشت سر هم ردیف شد. از اینجا خوشت آمده؟ غذاهای ما خوشمزه است؟ تا کی میمانی؟ دوباره بر میگردی؟ همه خیلی گرم با او سلام و علیک کردند ولی خیلی سریع به همان کرختی جان سخت همیشگی برگشتند، چون هیچ عامل مزاحمی نمیتوانست ریتم کندی را که در کافه کندرا حاکم بود به هم بزند. کسی که به دنبال سرعت و تغییر میگشت باید از آنجا بیرون میرفت. خیابان از هر موضوعی پر بود. اینجا ملال اجباری و تکرار همیشگی حکم می‌راند. موضوع زوم کردن، تکرار و وسواس بود. این مکان مال کسانی بود که نمی‌خواستند با تصاویر بزرگتر، اگر چنین چیزهایی وجود داشته باشد، سر و کار پیدا کنند. در مکث‌های کوتاه میان پرسش‌ها، آرمانوش فضا و مردم را نظاره کرد و به شکلی غریزی فهمید که این اسم از کجا می‌آید. برخورد دائمی میان واقعیت مبتذل و فانتزی گولزنک، تصور مردم بیرون در برابر ما در این داخل، بافت رویاگونه محل و بالاخره چهره عبوس مردانی که با سرگردانی فکر می‌کردند چه تصمیمی بگیرند و میان تحمل بار مغشوش روابط عاشقانه یا رو آوردن به سبکی تحمل ناپذیر واقعیات نیمه کاره معطل مانده بودند. همه اینها یادآور صحنه‌هایی از رمان کندراست. خودشان البته نمی‌توانستند بفهمند. آنقدر که آن وسط گیر افتاده بودند، آنقدر که جزئی از ماجرا بودند. مثل ماهیانی که از میان عینک تار آب پیرامونشان نمی‌توانستند وسعت دریا را حدس بزنند. مقایسه کافه با یکی از صحنه‌های کندرایی در آرمانوش علاقه جدی ایجاد کرد. نکات دیگری هم به نظرش رسید، از جمله این که همه اعضای گروه با هم انگلیسی حرف می‌زدند، هرچند با لهجه و اشکالات گرامری. در کل به نظر می رسید تغییر زبان از ترکی به انگلیسی برایشان دشوار نیست. اولش آرمانوش گذاشت به حساب اعتماد به نفسشان، اما در پایان کار حدس زد که موضوع ربط چندانی به اعتمادشان به دانستن زبان انگلیسی ندارد، بلکه بیشتر به عدم اعتمادشان به هر زبانی مربوط می شود. آنها حرف می زدند، ولی چنان برخورد می کردند که انگار هر چه بگویند بدون ارتباط به این که چیست و چطور گفته می شود نخواهد توانست منظور اصلیشان را کاملا توضیح دهد. انگار زبان فقط لاشه متعفنی باشد پر از کلمات توخالی که مدت هاست از درون پوسیدند. آرمانوش متوجه شد که اکثریت قاطع تصاویر جاده‌های قاب گرفته بر دیوار مربوط به کشورهای غربی و یا مکانهای استوایی است. فقط اندکی از آنها با چیزهایی مربوط می شد که هنوز وجود خارجی داشتند.
نمیدانست معنایش دقیقاً چیست، اما شاید اینجا فرار به دنیای فانتزی ختم میشد، یا به غرب و یا به کشورهای دوردست استوایی. یک فروشنده دورگرد لاغر و سبزه بدون آنکه توجه گارسون را جلب کند که به احتمال زیاد بیرونش می‌کرد وارد شد. سینی بزرگ پر از بادام با پوست داشت که روی یخ گذاشته بود. چنان داد زد بادام که انگار دارد با ناامیدی اسم آدمی را که دنبالش می‌گشت صدا می‌کند. کاریکاتوریست الکلی همچنان گفت اینجا، که انگار نامش را صدا کرده باشند. بادام دقیقاً با چیزی که در حال نوشیدنش بود تناسب داشت. آبجو. در آن زمان از گروه الکلی‌های ناشناس خارج شده بود. نه به خاطر وابسته بودن به الکل، بلکه بیشتر به این علت که نمی‌دانست چرا باید روی خود اسم الکلی بگذارد در حالی که واقعیت نداشت. به نظرش صادقانه نمی آمد. به جای آن تصمیم گرفت خودش در نقش استاد راهنما بازی کند. امروز به طور مثال فقط 3 لیوان آبجو می نوشید. چون حالا یکی را نوشیده بود میماند 2 تای دیگر. بعد از آن تمام می کرد. بله، به همه هم اطمینان می داد که اینقدر دیسیپلین دارد که بدون کمک و دلسوزی افراد متخصص از عهده‌اش برآید. با چنین تصمیم قاطعی 4 پیمانه بادام خرید و وسط میز جمع کرد تا هر که خواست بردارد. در همین حال افکار جور و جوری از مغز آرمانوش می‌گذشت. گارسون‌های دراز و لاغر و به نظر سرگشته‌ای را می‌دید که سفارش‌ها را یادداشت می‌کردند و تا حدودی از اینکه مردم این همه مشروب الکلی سفارش می‌دادند متعجب بود. به یاد اظهار نظر دیشبش در مورد مسلمانان و مشروب افتاد. یعنی باید به دوستان مجازی کافه قسطنطنیه در مورد علاقه ترک‌ها به مشروب اشاره‌ای می‌کرد. در کل چقدر از جریانات اینجا را باید به آنها می‌گفت. گارسون چند دقیقه بعد با 1 لیوان بزرگ آبجوی کف کرده برای کاریکاتوریست الکلی و 1 تنگ شراب قرمز برای بقیه آمد. همانطور که داشت آن مایع قرمز تند را در گیلاس‌های ظریف شرابخوری می‌ریخت، آرمانوش فرصتی برای بررسی افراد حاضر پشت میز پیدا کرد. فهمید زن عصبی که کنار مرد قوی هیکل دماغ کوفته‌ای ولی در عین حال فرسنگ‌ها دور از او نشسته باید همسرش باشد. بعد از نظاره کردن زن کاریکاتوریست الکلی و خودش به مقاله نویس همجنسگرا، شاعر خیلی بی استعداد، سناریو نویس غیر ناسیونالیست فیلم‌های اولترا ناسیونالیستی و غیره رسید و بی اختیار بیش از دیگران نگاهش روی زن موسرخی ماند که روبرویش نشسته بود و به نظر نمی رسید که از اعضای گروه باشد، ولی یک جوری به آنان مربوط می شد. زن موسرخ از آن تیپ‌های گوشی به دست بود. یک سره با تلفن صورتی براقش ور می رفت. بی دلیل بازش می کرد و این دکمه و یا آن دکمه را فشار می داد. SMS می فرستاد و یا دریافت می کرد. و خلاصه تمام مدت با این دستگاه کوچک مشغول بود. گاه و بیگاه خودش را به سمت مرد ریشو می کشید و لبهایش را به گردن او می مالید. از قرار دوست دختر جدید سناریو نویس غیر ناسیونالیست فیلم های اولترا ناسیونالیستی بود. من دیروز خالکوبی کردم. این جمله آنقدر غیر منتظره گفته شد که آرمانوش اولش متوجه نشد که مخاطب مخصوصی دارد و شاید اصلاً به او گفته شده است یا نه. اما یا از سر بی‌حوصلگی و یا شاید نزدیکی با تنها فرد جدید گروه غیر از خودش موجب شد که به راستی دوست دختر جدید سناریو نویس غیر ناسیونالیست با او حرف بزند. می‌خواهی ببینی؟ یک ارکیده وحشی به سرخی جهنم دور نافش حلقه زده بود. آرمانوش گفت چه باحال! زن با چاپلوسی خندید. مرسی! و لبش را با دستمال کاغذی پاک کرد، در حالی که چیزی نخورده بود. در همان زمان آسیا هم داشت زن را نظاره می کرد، اما با تحقیر بیشتری در نگاه. در برخورد با این زن که برای اولین بار می دید، مثل همیشه 2 امکان پیش رو داشت.
می توانست برای متنفر شدن از او صبر کند و یا میانبر برود و فوری از او متنفر شود. راه دوم را انتخاب کرد. آسیا به پشتی تکیه داد. در حالی که گیلاس را با شست و انگشت اشاره گرفته بود، به مایع قرمز نگاه کرد. حتی وقتی شروع به حرف زدن کرد، نگاه از گیلاس بر نداشت. آسیا گفت: وقتی که آدم فکرش را می کند، سنت خالکوبی چقدر قدیمی است؟ ولی جمله‌اش را تمام نکرد. به جایش جمله جدیدی شروع کرد. در شروع دهه 90 باستانشناسان در ایتالیا جسدی را پیدا کردند که خوب مانده بود. بیش از 5000 سال از عمرش می‌گذشت و 57 خالکوبی داشت. قدیمی ترین خالکوبی های جهان. آرمانوش پرسید: واقعاً؟ چه چیزهایی را آن وقتها خالکوبی می کردند؟ به طور عمده حیوانات بودند. نمادهایشان به احتمال زیاد الاغ، گوزن، جغد، قوچ و طبیعتاً مار. من فکر می کنم مار هنوز هم از خالکوبی های مورد علاقه است. دوست دختر جدید سناریو نویس با شور و شعف گفت: غیر قابل تصور است. 5000 سال. آسیا گفت: اما یک خالکوبی هم دور ناف روی جسد پیدا نشد. و بعد هر دو زدند زیر خنده. همدیگر را بوسیدند و پچ پچ کردند. بیرون در پیاده رو چند تا میز بود. یک زوج عبوس که به داخل نگاه می کردند روی یکی از آنها نشستند. کمی بعد زوج دیگری با سر و روی جدی و عصبی به زوج اولی اضافه شد. آرمانوش به این مشتریها که او را به یاد آدمهای کتاب فیتزجرالد می انداخت با کنجکاوی نگاه می کرد. می شود گفت که ما علاقه داریم خالکوبی را با اصالت، نبوغ و مدرنیته پیوند بزنیم. اما خالکوبی دور ناف به راستی یکی از سنت‌های دیرینه بشری است. باید به شما یادآور شوم که در اواخر دهه 90 گروهی از باستانشناسان غربی یک جسد مومیایی پیدا کردند که مربوط به شاهزاده‌ای مصری بود. نام این شاهزاده آمونت بود. می توانید حدس بزنید چرا این را گفتم؟ او یک خالکوبی داشت. و حالا بگویید کجا؟ و در همان حال آسیا به سمت سناریو نویس برگشت و مستقیم به چشمانش نگاه کرد و گفت: دور ناف. سناریو نویس که از این همه اطلاعات به حیرت افتاده بود، چشمهایش را تنگ کرد. دوست دختر تازه‌اش هم وقتی پرسید: اینها را از کجا می دانی؟ معلوم بود که تحت تأثیر قرار گرفته. کاریکاتوریست الکلی بدون آن که به آسیا نگاه کند اعلام کرد: مادرش یک سالن خالکوبی دارد. بعد در صندلی خود فرو رفت و با تمام قوا در برابر میل به بوسیدن لب‌های خشمگین او مقاومت کرد. در مقابل میل به سفارش مجدد آبجو مقاومت کرد. در برابر میل به بازی نکردن نقش مردی که نبود مقاومت کرد. هیچ کس متوجه حال روز او نشد جز یک نفر. آرمانوش گرمای نگاهش را وقتی چشمش به آسیا بود دید و احساس کرد که عاشق آسیاست. اما به نظر می رسید آسیا در حال و هوای دیگری است. آماده برای حمله جدید به دوست دختر جدید سناریو نویس غیر ناسیونالیست فیلم های اولترا ناسیونالیستی. با سر و روی جدی به سمت او خم شد و گفت: خالکوبی اما می تواند خیلی خطرناک باشد. آسیا چند لحظه ای صبر کرد تا خطرناک تأثیر خود را بگذارد. برای این کار باید تمام ابزارها با دقت ضدعفونی شوند. اما در عمل هیچ وقت نمی شود 100% مسئولیت ایجاد کرد که می تواند موجب مشکلات جدی شود. فکرش را بکنید. در اغلب اوقات با سوزن جوهر را به زیر پوست منتقل می کنند. کلمه سوزن چنان تهدیدآمیز به زبان آمد که همه افراد دور میز به خود لرزیدند. فقط کاریکاتوریست الکلی که دختر را با برقی از شیطنت در چشمانش زیر نظر داشت
از این نمایش کمال لذت را می برد. آسیا ادامه داد: سوزن با سرعت حدوداً 3000 بار در دقیقه وارد پوست شده و بعد خارج می شود. سیگاری برداشت و برای توضیح صحنه چندین بار آن را به درون جعبه برد و بیرون آورد و بعد روشنش کرد. دوست دختر سناریو نویس سعی کرد به این حرکت آشکار جنسی لبخند بزند، اما نگاه آسیا بر حذرش داشت. مسمومیت خونی و هپاتیت 2 از بیماری‌های کشنده‌ای هستند که می‌شود در یک سالن خالکوبی دچارش شد. کسی که خالکوبی را انجام می‌دهد باید هر بار یک سوزن بسته‌بندی شده را باز کند، دستهایش را با آب و صابون بشوید و ضد عفونی کند و باید دستکش یک بار مصرف دستش باشد. اما بین خودمان بماند، چه کسی این همه را رعایت می‌کند؟ دوست دختر جدید که در صدایش اثری از دست پاچگی بود به ترکی گفت: همه را رعایت کردند، هم سوزنها آکبند بود هم دستهاشان پاکیزه. آسیا رها نکرد و به انگلیسی ادامه داد: خیلی خوب، آفرین، اما متاسفانه کافی نیست. پس جوهر چه می شود؟ می دانی که این فقط سوزن نیست که باید هر بار عوض شود، بلکه جوهر است. هر بار باید جوهر تازه استفاده شود. دوست دختر جدید که به نظر می رسید اساسی نگران شده گفت: جوهر؟ آسیا با کمال اطمینان تایید کرد: بله، دقیقاً جوهر. بسیاری از عفونت‌هایی که بعد از خالکوبی پیش می آید از جوهر است. یکی از شایع‌ترین امراض استافیلوکوکوس آروئیس هستش که متاسفانه. اینجا چینی به پیشانی انداخت و گفت: میگویند امراض شدید قلبی به همراه دارد. با اینکه دوست دختر جدید سناریو نویس غیر ناسیونالیست فیلم‌های اولترا ناسیونالیستی تمام سعیش را می‌کرد که خودش را نبازد، اما با شنیدن این اخبار مثل مرده رنگش سفید شده بود. آسیا با قیافه‌ای نگران که امیدوار بود قانع کننده باشد گفت: قبلش رفته بودی دکتر؟ دوست دختر جدید گفت: نه، نرفته بودم. و چهرهش حالا جدی به نظر می رسید. دور لبها و چشمش چینهای جدیدی به وجود آمده بود. واقعا نرفتی؟ حالا زیاد هم مهم نیست، نگران نشو. آسیا دستی به چانش کشید. به احتمال زیاد چیزی پیش نمی آید. و بعد به پشتی صندلی تکیه داد. آرمانوش و کاریکاتوریست الکلی لبخند زدند و باقی هیچ واکنشی نشان ندادند. کاریکاتوریست الکلی که تصمیم گرفته بود در بازی مشارکت کند، با رضایتی پنهانی به سمت آسیا برگشت و گفت: اما اگر بخواهد میتواند آن را از بین ببرد، مگر نه؟ امکانش که هست. بله، امکانش هست. جواب مثل تیری بود که از کمان در رفته باشد. هرچند روند کار بسیار دردناک است، در هر صورت آدم را وحشت زده می کند. باید یکی از این 3 راه را انتخاب کرد: عمل جراحی، لیزر و یا پوست کشی. با گفتن این حرف آسیا یک بادام برداشت و پوستش را کند. همه افراد، حتی آرمانوش، ناخودآگاه با وحشت به بادام نگاه کردند. آسیا که از عکس‌العمل مخاطبان کاملا راضی بود، بادام را در دهانش گذاشت و در کمال آسودگی آن را جوید. چشمان دوست دختر جدید همانطور که آسیا را در حال جویدن نگاه می کرد، بزرگ و بزرگتر می شد. من به شخصه روش 3 را توصیه می کنم، نه اینکه از آنهای دیگر بهتر باشد. باید یک دکتر پوست عالی و یک جراح خوب پیدا کرد. خیلی خرج دارد، اما چاره چیست؟ برای هر معاینه باید کلی پول داد. حتی اگر خالکوبی از بین برود، زخمش میماند. حالا از تغییر رنگ پوست حرفی نمیزنیم. اگر بخواهی از شرش خلاص شوی، باید عمل جراحی زیبایی بکنی و آن هم حتی جواب 100% نمیدهد.
آرمانوش برای اینکه نزند زیر خنده باید خودش را نیشگون می گرفت. همسر کاریکاتوریست الکلی با لبخندی خسته گفت: چرا با هم نمی نوشیم؟ و چه کسی بهتر از آقای نوک انگشت شست؟ اسمش چه بود؟ سشه. آسیا حرفش را تصحیح کرد: سشتی. و دوباره به روزی که از فرط عصبانیت نطق قرایی درباره باله برای گروه کرد لعنت فرستاد. بله سشتی. شاعر خیلی بی استعداد خندید و برای آرمانوش توضیح داد: اگر او نبود رقصندگان باله احتیاجی به رقصیدن روی نوک شست پا نداشتند. میدانستی؟ یکی دیگر اضافه کرد: واقعا چه فکری توی سرش بود؟ و همه خندیدند. شاعر خیلی بی استعداد از پس همهمه معمول کافه پرسید: حالا تو برای ما بگو از کجا می آیی آمی؟ آسیا که هنوز آماده ایجاد تشنج بود گفت: در اصل آمی خلاصه شده آرمانوش است. او یک آمریکایی ارمنی تبار است. کلمه ارمنی در کافه کندرا موجب حیرت هیچ کس نشد، اما ارمنی آمریکایی تبار مقوله دیگری بود. ارمنی مشکلی نبود، همان فرهنگ، همان مشکلات، اما آمریکایی ارمنی تبار یا ارمنی آمریکایی تبار نشان از کسی داشت که از ترک ها متنفر است. همه سرها به سمت آرمانوش برگشت. نگاهشان نشان از علاقه توأم با نگرانی داشت. انگار او هدیه‌ای باشد پیچیده در کاغذ کادوی رنگارنگ با محتوای نامعلوم. در جعبه ممکن بود هدیه‌ای متناسب با بسته‌بندی باشد، اما امکان وجود بمب هم همان اندازه وجود داشت. آرمانوش شانه‌هایش را صاف کرد. انگار داشت خودش را برای ضربه آماده می‌کرد. اما اعضای گروه از مشتریان قدیمی کافه کندرا بودند و آنچنان آهنگ کند کافه در آنان اثر گذاشته بود که امکان برآشفتن طولانی مدت وجود نداشت. اما آسیا نگذاشت که جو آرام شود و در میان انداختن 2 بادام در دهان پرسید: می دانستید که خانواده آرمانوش اهل استانبول بودند؟ در سال 1915 بلاهای زیادی سر این خانواده آوردند. خیلی هایشان در مسیر تبعید درگذشتند. از گرسنگی، خستگی، خشونت. سکوت مطلق. هیچ کس اظهار نظری نکرد. زیر نگاه نگران کاریکاتوریست الکلی آسیا حلقه را تنگ تر کرد. اما پدر بزرگش را قبل از همه کشتند. بیشتر از همه به این دلیل. آسیا به سمت آرمانوش برگشت. هرچند مخاطبانش بیشتر جمع بود و نه او، که یک آدم روشنفکر بود. به کندی 1 جرعه شراب نوشید و گفت: قضیه از این قرار است. روشنفکران ارمنی را پیش از همه نابود کردند که جامعه ارمنی مغز متفکر و پیشاهنگ نداشته باشد. مدت زیادی طول نکشید تا سکوت شکسته شود. چنین اتفاقی نیفتاده. سناریو نویس غیر ناسیونالیست فیلم های اولترا ناسیونالیستی به شدت سرش را تکان داد. از این موضوع ما چیزی نشنیدیم. پوکی به پیپش زد و از میان پیچ و تاب دود به چشمهای آرمانوش نگاه کرد. صدایش را پایین آورد و با همدردی زمزمه کرد: برای خانواده‌ات به شدت متاسفم. همدردیم را اعلام می کنم. اما باید این را بفهمی که شرایط جنگی بود. از هر 2 طرف کشته می شدند. می توانی تصورش را بکنی چند ترک به دست چریک‌های ارمنی کشته شدند؟ هیچ وقت به آن سوی قضیه نگاه کرده ای؟ شرط می بندم که نکرده ای. پس درد و رنج خانواده‌های ترک چه می شود؟ همش تراژدی است. اما باید در نظر بگیریم که داریم در مورد سال 1915 حرف میزنیم و نه 2005. زمانه دیگری بود.
خدای من، هنوز جمهوری ترکیه هم ایجاد نشده بود. ما حکومت عثمانی را داشتیم، دوران پیش از مدرنیسم و تراژدی‌های پیش از مدرنیسم. آرمانوش لبهایش را چنان محکم روی هم فشار داد که سفید شدند. او آنقدر جواب برای این حرفها داشت که نمیدانست از کجا شروع کند. چقدر آرزو داشت که بارون باغداساریان اینجا بود و همه چیز را میشنید. مکث آرمانوش را آسیا فوراً با اعتراضش پر کرد. آها، من فکر می‌کردم که تو ناسیونالیست نیستی. سناریو نویس غیر ناسیونالیست فیلم‌های اولترا ناسیونالیستی اعلام کرد: خب هنوز هم نیستم. و صدایش 2-3 گام بالاتر رفت. برای این که خودش را کنترل کند شروع به بازی با ریش خود کرد. اما برای واقعیات تاریخی احترام قائلم. مردم را شستشوی مغزی می کنند. دوست دختر جدید سناریو نویس که سعی داشت معشوقش را حمایت کند خودش را انداخت وسط بحث. در ضمن دلش می‌خواست به خاطر بحث خالکوبی انتقام بگیرد. حالا آرمانوش و آسیا نگاهی با هم رد و بدل کردند. در همین لحظه گارسون آمد و تنگ خالی شراب را با پر عوض کرد. آرمانوش به آهستگی گفت: از کجا می‌دانی؟ شاید شما هم شستشوی مغزی شده باشید. آسیا تکرار کرد: دقیقاً، تو از کجا خبر داری؟ در مورد سال 1915 چه می‌دانی؟ چند کتاب درباره این موضوع خوانده‌ای؟ چند نظر متفاوت را در این مورد شنیده‌ای و با همدیگر مقایسه‌شان کرده‌ای؟ کدام تحقیقات؟ کدام ادبیات؟ شرط می‌بندم که هیچ چیزی نخوانده‌ای. اما مطمئنی؟ مگر جز این است که هرچه جلویمان می‌گذارند قورت می‌دهیم؟ کپسول‌های اطلاعات غلط. هر روز یک مشت. شاعر خیلی بی استعداد حرفشان را قطع کرد. من هم همین عقیده را دارم. سیستم کاپیتالیستی احساسات ما را نابود می کند و ما را به دنیای فانتزی سوق می دهد. این سیستم مسئول سرخوردگی دنیاست. فقط شعر می تواند نجات بخش باشد. سناریو نویس غیر ناسیونالیست پاسخ داد: ببین، برعکس بخش بزرگی از ترک‌ها من در رابطه با کارم خیلی در این مورد تحقیق کردم. من مرتب کتاب‌های تاریخی می‌خوانم. حرف من بر اساس شایعات و یا اطلاعات نادرست نیست. درست برعکس، من به عنوان یک صاحب نظر حرف می‌زنم. یک جرعه شراب نوشید و ادامه داد: ادعای ارمنی‌ها بر اساس مبالغه و بزرگنمایی است. بله، بعضی حتی آنقدر پیش می‌روند که مدعی‌اند ما 2 میلیون ارمنی را کشته‌ایم. هیچ تاریخدان اهل منطقی چنین ادعایی را جدی نمی‌گیرد. آسیا اعتراض کرد: 1 نفر هم زیاد است. باز هم گارسون معلوم نیست از کجا سر و کله‌اش با یک تنگ جدید و نگاهی نگران پیدا شد. کسی سفارشی ندارد؟ به جای جواب کاریکاتوریست الکلی که سهمیه 3 آبجوش تمام شده بود شستش را بالا برد. او که تصمیم داشت روی تصمیمش بماند حالا دیگر به شراب رو آورده بود. سناریو نویس غیر ناسیونالیست گفت: میخواهم نکته ای را برایت توضیح بدهم آسیا. حتما درباره محاکمات ننگین جادوگران در سالم شنیده ای. نکته جالب این است که همه زنان متهم به جادوگری اعترافات مشابهی کردند و حرکات مشابهی انجام دادند. از جمله این که همه‌شان در زمان مشخصی بیهوش شدند. یعنی دروغ می گفتند؟ ادا در می آوردند؟ نه، دچار هیستری گروهی شده بودند. آرمانوش که به زحمت می توانست جلوی خشمش را بگیرد پرسید: این چه معنایی دارد؟ آسیا بدون آنکه جلوی خشمش را بگیرد وارد بحث شد. بله، این چرندیات چه معنایی دارد؟
سناریو نویس گذاشت تا لبخندی از چهره عبوسش بگذرد. چیزی مثل هیستری گروهی وجود دارد. من نمیگویم که ارمنی‌ها هیستری دارند و یا چیزی در این مایه. منظورم را غلط نفهمید. این به طور علمی ثابت شده که یک گروه از مردم می توانند باورها، افکار و یا حتی حرکات جسمی اعضایشان را دستکاری کنند و به نفع خودشان تغییر بدهند. تو یک داستان را چندین و چند بار می شنوی و بدون آنکه متوجه بشوی تمام آنها را درونی می کنی. از آن لحظه به بعد دیگر داستان یک نفر دیگر نیست. دیگر حتی یک داستان هم نیست، بلکه واقعیت است. واقعیت محض. شاعر خیلی بی استعداد اشاره کرد. انگار آدم جادو شده باشد. آسیا دستش را فرو کرد توی موها و آسوده به پشتی تکیه داد و ابری از دود را فوت کرد. حالا من به تو میگویم که هیستری چیست. تمام سناریوهایی که تا به حال نوشته‌ای، همه قسمت‌های تیمور شیردل، همان ترک قوی هیکل و هرکول مانندی که در نبرد با بیزانس‌های ابله از این چاله به آن چاله می‌افتد و از همه هم جان سالم به در می‌برد، من به این میگویم هیستری. و وقتی آن را تبدیل به سریال تلویزیونی می‌کنی و به این ترتیب میلیون‌ها نفر را پای تلویزیون‌ها می‌نشانی تا چنین پیام وحشتناکی را درونی کنند، تبدیل به هیستری گروهی می‌شود. این بار مقاله نویس همجنسگرای نهان وارد بحث شد. بله، همه این قهرمانان مرد سالار بیمزه ترکی که تو ساخته‌ای تا غربی‌ها را با آن مسخره کنی، در خدمت دستگاه دیکتاتورسازی هستند. سناریو نویس غیر ناسیونالیست که لبه زیرینش از فرط خشم می‌لرزید پرسید: ملت، شما چه‌تان شده؟ شما که می‌دانید این چرندیات ربطی به من ندارد. می‌دانید که این برنامه‌ها فقط و فقط برای سرگرمی است. آرمانوش تمام سعیش را می‌کرد تا جو را بهتر کند. با اینکه می‌دانست بارون باغداساریان به شدت با او مخالف است، اما مطمئن بود که اختلاف بیشتر کمکی به پذیرش نسل کشی نخواهد کرد. به دیوار روبرو اشاره کرد و گفت: آن قاب را آنجا می‌بینید؟ تصویر جاده در قابی به رنگ هویج؟ آنجا آریزوناست. جاده است که من و مادرم وقتی خیلی کوچک بودم معمولاً از آن می‌گذشتیم. شاعر خیلی بی استعداد زمزمه کرد: آریزونا. انگار این نام برایش معنای یک جور اوتوپیا را داشته باشد. اما آسیا ولکن معامله نبود. این درست همان نقطه اصلی است. کاری که تو می‌کنی بدتر از بد است. اگر به کاری که می‌کردی ایمان داشتی، اگر ذره‌ای به فیلم‌هایت باور داشتی، آن وقت باز هم نظراتت را زیر سوال می‌بردم. اما صداقتت را نه. تو این سناریوها را برای توده مردم می‌نویسی. می‌نویسی و می‌فروشی و کلی پول به دست می‌آوری. بعد میایی در این کافه روشنفکری سنگر می‌گیری و همانها را مسخره می‌کنی؟ چه ریاکار! هرچه رنگ بود از چهره سناریو نویس رفت و آنچه به جا ماند نگاهی سخت و تقریباً یخبسته بود. واقعاً فکر می‌کنی که هستی که می‌توانی در مورد ریاکاری با من حرف بزنی، دختر خانم حرامزاده؟ چرا به جای آن که اعصاب ما را خراب کنی نمی‌روی دنبال پدرت؟ خواست گیلاس شرابش را بردارد، اما احتیاجی به این کار نشد، چون درست در آن لحظه گیلاس شرابی به سویش در حرکت بود. کاریکاتوریست الکلی از جا پرید، گیلاسش را برداشت و به سمت سناریو نویس پرتاب کرد که در فاصله مویی از هدف به یک قاب برخورد کرد. شراب ریخت ولی گیلاس نشکست. کاریکاتوریست الکلی وقتی دید به هدف نزده، آستینش را بالا زد. سناریو نویس که تقریباً نصف کاریکاتوریست الکلی و درست به اندازه او مست بود، موفق شد در برابر ضربه جا خالی بدهد.
بعد از آن در حالی که در خروجی را زیر نظر داشت خودش را به یک گوشه رساند. آمدنش را ندید. مقاله نویس همجنسگرای نهان از سر صندلی پرید و تنگ در دست به همان گوشه حمله ور شد. لحظه‌ای بعد سناریو نویس با پیشانی خونی نقش زمین گشت. همانطور که مثل مجروح جنگی دستمال کاغذی خونین را روی سر می فشرد، اول به مقاله نویس و بعد به کاریکاتوریست و سر آخر به نقطه‌ای از اتاق خیره ماند. اما به هر حال کافه کندرا یک کافه راحت و ملال‌آور روشنفکری است که در آن نبض زندگی بالاخره به هر شکلی به زدن ادامه می‌دهد. محل کتککاری مست‌ها که نیست. قبل از آن که خون پیشانی سناریو نویس بند بیاید، دیگران برگشته بودند سر همان کاری که قبل از کتککاری در حال انجامش بودند. بعضی شکلک می ساختند، عده‌ای در حین نوشیدن شراب یا قهوه از هر دری حرف می زدند و عده‌ای دیگر به قاب عکس‌های روی دیوار خیره شده بودند. خب دوستان گل، این هم یک قسمت بسیار جذاب و زیبای دیگه از کتاب حرامزاده استانبولی. از رادیو شبانه جایی است برای شنیدن صدای همه شما.